به نام خداوند بخشنده و به نهایت مهربان. سلام و درود هموطنان عزیز. با شما هستم عبدالخلیل وصیف در برنامه درخش حق. امروز درباره رحمانوف میخواهیم کمی صحبت بکنیم. رحمانوف دیکتاتور هست آیا نه؟ برادران عزیز، اگر چاپلوس باشه یگان طرفدار رحمانوف باشه، همین سوال حتما از اونها پرسیده می شود. به همین خاطر در این سوال باید جواب داشته باشه. اگر در سوال جواب نمیده، من نمیگذارم که شما اینجا بیای فکر نظرهای خودتان بگی و برین. این چیزا من رها نمیدونم برای شما. به همین خاطر وقتی که سوال تان میکنن یا موضوع را یک انسان میگذاره، باید در همون موضوع صحبت کرد. غیر از این خاموش میشه، یگان محل دیگه میای در یگان برنامه که آزاد باشه میتونی که بیای فکر نظرها یا که چیزی بخوای همون چیزها را بیای بفرمایی. به همین خاطر من برای چی میگم که رحمانوف دیکتاتور است؟ برای که وقتی که یک انسان میگه که مثال دیکتاتور است، باید دلیل داشته باشه که رحمانوف دیکتاتور است. من میخوام به طرز کوچگی به شما برسانم که رحمانوف چه خیلی دیکتاتور است. رحمانوف اگر نوارهاش هست، بسیار انسانهایی که رحمانوف هم میشناسند در چند سخنرانیاش گفتگیه که اگر به سیاست جوانا بگیم خوش بشوند، به سیاست کار بگیرن، در نزد قانون جواب میتین. اینا تنها دیکتاتورها میگویند این سخنها را. غیر این دیگر یگان انسانها این کلمه را نمیگن. برای که من طلب دارم که مردم را انتخاب کنه. وقتی شما من انتخاب کنه، باید من گویم که در سیاست پیش گرفته من کار نگیره که در نزد قانون جواب میده. من کی میشم؟ منم یک دیکتاتور دیگه. به همین خاطر رحمانوف دیکتاتور است. رحمانوف خائن است. واقعا زمین تاجیکستان فروختگی این قشد برای بگیم که خیتای فروخت، ولی قیگش نامعلومه. نه ای طرف قرغیزها معلومه که مرزیمو در گجا قرار داره. در کدام چی با مسئله ها را روشن حل نمیکنن برای شهروندای تاجیکستان که شهروندای قرغیزستان. ولی شما مردم شریف تاجیکستان کمی ولی انتظار باشه، ولی بشینه. رحمانوف میروه سر قدرت. من میخواهم این چیزا، نمیخواهم یک کسی دیگه میخواه یا که نمیخواه. بیمارم من نباشم، یگان انسان دیگه میوه مبارزه میبره. یا که رحمانوف نباشه، اگر شما فکر میکنه که دیگه تمام تاجیکستان زمین میکشه، چیکارش میکنه؟ نه. یک چیز دانسته بگیره که بعد سری رحمانوف ما حتما ملت تاجیک به قرغیزها یک میزنیم. برای که سرنوشتی سرحد معلوم است، معلوم نیست. به همین خاطر باید ما طلب بکنیم این چیزا که حکومت باید برای رسانوی بکنه که امروز در پروتکل همون 44 شان چی ها را امضا کردن. به همین خاطر باید مردم تاجیک طلب باید بکنه. من خواهش میکنم برادرای عزیز بروی کمی صحبت کنیم. من شما به چهره بگیم که دعوتان نمیکنم، بروی فکر نظرهاتون بگین. همین خیلی که شما در روی رحمانوف گفته، شما اگر در این ویدیوها در این برنامه های مخالفین اگر میای اشتراک میکنه، همین خیلی که شما در روی رحمانوف گفته. رحمانوف امروز داره خوابش نمیبره. امروز ما هم در تاجیکستان نام ما هم برآمده است که یک آدم برآمده است به نام درخش حق. میخواسته است که بیاید همون 500 سامانی بتیه و سوید بتیه و امروز خودشان دارن پروپاگاندا را میبرن، خودشان ما را رکلام میکنن. یعنی در تاجیکستان اینترنتی خوب نیست، در تاجیکستان
мардум шароит надора ки интернет бикуна, моро 3 соат 5 соат бидроя гӯш бикуна. худчон моро реклама мекунанд. пасон мардуме ки русия меоянд, намедонам аврупо меоянд, туркия меоянд, намедонам қазоқистон мераванд, ӯ инсонҳо пасон медроянд, тамошо мекунанд, мебинанд ки мо воқеан хоинем ё ки ватандӯст. вақте меояд мебинад ки як инсон мехоҳад ки барои ватанаш як кор бикуна, пешниҳод дора, идеяи нав. бародарои азиз, агар шумо аҳамият додагӣ бошед, соли 2004-2005 сол Nokia Beeline, Motorola, Siemens ҳамин хели телефонҳо буданд. ҳозир iPhone-ай, Samsung-ай, ҳазорон модели дигаре ки дар дунё якум ҷора мегиранд, ҳама мехоҳад ки ҳамон чиза бихара. Раҳмонов ба мисли ҳамун Samsung-ай, ба мисли Motorola, ҳамун Nokia Beeline-ай вақташ тамом шудааст. бояд як чизи нав биёяд дар Тоҷикистон, як системаи нав бояд дар Тоҷикистон биёяд. ба ҳамин хотир хоҳиши ман ҳамин аст ки бародарои азиз, дар барномаҳои мо иштирок кунед, бимонед, лайкотона падилид бикунед, ба ёру дӯстотон бифиристен наворҳои моро, бироем фикри назарҳотона бигӯем. бародарои азиз, ин муҳим аст. вақте ки фарзанд агар гирья накунад, модараш ӯро шир наметиҳад. ба ҳамин хотир мо фарзандои Тоҷикистонем. то вақте ки дарди дилмона нагуфтем, чӣ мушкилӣ дорем, агар ҳакумат нагӯем мо ҳамчизро, ҳакумат барои мо ягон кор намекунад. вақте ки мегӯй, пас он ҳукумат айпасд мешавад, як корот менам, ё ки гуфти Раҳмонов безарарат мегардонанд, ё ки мегиранд кӯмакат мекунанд воқеан. ба ҳамин хотир бозам як бори дига даъват мекунам бародарои азиз, моро таи 200 нафар тамошо дора, бимонед лайкотона бозам падилид бикунед. касоне ки тоза ворид шудагиай, хоҳиш мекунам бародарои азиз, обуна шавед дар канали мо. дастгирии шумо пешравии мо аст бародарои азиз. хоб инҷо дар студио одамҳо зиёданд. савол чунин аст бародарои азиз, хоҳиш мекунам ай мавзӯъ берун наре. вақте ай мавзӯъ берун мере, агар ашҳадии мухлиси манӣ мебарорамад, дар савол якум ҷавоб метӣ, ба фикри назартам мегӯй, пас он худоҳофизӣ мекунем. хоб Анасҷон, салому алейкум. Салому алейкум. ва алейкум ассалом. бародари азиз, савол фаҳмиде савола ё ки нафаҳмиде? Не, намене нав дуромадам гӯш кардам. Савол табте барда. Раҳмонов диктатор ҳаст о ё не? Барои чӣ диктатор боша? саволи рӯз дае ки ман мехоҳам имрӯз ай так-таки мардум бифаҳмам ки Раҳмонов диктатор аст ё ки не. фикри назари та шаҳрванди Тоҷикистони ту метавонӣ ки тарафдориш кунӣ, метавонӣ ки танқидиш кунӣ. дар ин чиз озод аст дар давлати демократӣ. Бародар, ман шумо да як савол метавам. мана якум савол ҷавоб метӣ, ба фикри назарта мегӯй, баъд агар савол дошта бошӣ, пас он савол метӣ. ту мана бигӯ ки Раҳмонов диктатор ҳаст ё ки не. Тамом. Нестай, охи барои чӣ боша? хай охи ҳам бигӯ ки нестай, тамом, ягон мушкилӣ нест. Нестай, бифармо. Не, нестай бародар. Раҳмонов диктатор набудааст. биё бифармо. шумо ҳамин барои чӣ бародар ҳамат ҳамин фақат Раҳмонова сиёҳ мекунед? ай пешравӣ, ай ободӣ ватан гап намезанед, фақат айнами гапҳои қабеҳ. бародари азиз, Раҳмонов дора имрӯз пешравиёша дар телевизор нишон додааст. мо дидастем ки пешравиёш чие? ба тарбуз, ба ангар, ба харбзаву ба каду селфи дора. мардум самолёт рост карда судиянд, танкаву БТР соз карда судиянд, мардум канъон парида судиянд. гуфти ҳамин хидмо мо ҳадафи шумо чие бародар? чие? ҳадафи шумо чие? оли бидро 25 барнома бидро ай сар тамошо ку,
بعد بیا میفهمی که هدف من چیه. نه خدا هدف نگهدار. تر ما همه قشا فهمیدیم. خدا نگهبانه دی خیلی سوالای دمان خیلی وقتی انسان سوال میتین ندونی که یک آدم هدفش چیه میبروید زیدی رحمانوف گپ میزنه شما ندونی. من حیران میشم به خود همین چیز. من میخوام رئیس جمهور باشم در تاجیکستان. من میخوام که یک حزب تاسیس دادم. میخوام که بیام به مردمم سوید بتیم تا سینی 18 ساله 500 سومانی بتیم. خیلی که رحمانوف میگه که 600,000 مهاجره. من میخوام در تاجیکستان در همین 4 سال 300,000 جای کاری تاسیس بتیم که دست مینا کار بکنه. من انا چیزا میخوام. بو ایو قفا برا یکم برنامه بدرو تماشا که برنامه‌های من در برنامه‌های مخالفین بدرو تماشا بکه من چی هدف دارم. بعد میفهمی من دای سوالات دیگه نمیخوام که 10 بار جواب بدم. خب برادر کامیرا تا بکش برای که من شما را نمیتونم میگه قبول کرده. خب مبارزی راه حق. سلام علیکم. و علیکم بر سلام مکه انشالله که سازم خوبه اینجا. الحمدلله خوبیم برادر عزیز. سوال فهمیدگی به فکرم یا که یک بار دیگه انشالله بگم. نه در کار نیست. نشاطی اگر رامونوف بگیم که دیکتاتور هست و یا نیست. رامونوف 100% دیکتاتوره. ما حتی میتونم که بگم برای چی رامونوف برای چی دیکتاتوره. آزادی سخن نیست یک власть همش در ته دست خودش دو яким ход, дуюм мисол бачаш, сеюм духтараш и так далее. Гуфти гапо якай Муҳаммад Иқбол ки 7 духтар 7,000 домод. ҳамин диктатория охира намемона яче чира бигӣ мардум ҳама да ғарибӣ мисол муҳоҷират ай ватан дур я чӣ бигем ака ҳамонов 100% диктатора ҷои кор нест. барои ҳамаира бародарам гуфта наметавонам барое ки чоплус баромад мегӯяд ободӣ биген дар куҷои ҳамун ободие ки ҳамин чоплус мегӯяд ку бигӯя ҳама агар من ҳаминҷо боша انسان‌ها میخوام که تیز барота برادر баҳс از نگاه кунем. کده. من میخوام که این خیلی انسان‌ها تیز برارم شنو میان تنها سری مردم دارن گرنگ میکنن همین قضیه تمام. من دیگه نخواستمش که بگم که تو بیا دکزت بکی که رحمانوف دیکتاتور نیست. من برای که میدونم که موضوع هم میکشم میبره در چون گجا میزنه به همین خاطر گفتم بیا خدا مبتیه با یک کسی دیگه. агар ки ҳамун чӣ ном дора ободие ки ба ҳамун чанд доме ки сохтагианд дар душанбеву дар дигар ноҳияву и ноҳияе ки дар душанбе наздика и ободии давлата нишон наметиҳад. ободии давлата да я завод сохтан да я чие ки мисол надуздидани моликияти давлат надуздидани пуло дар обшорҳои шахсӣ бурдан дар ин нишон медиҳад ки тоҷикистон бояд завод дошта бошад бояд муҳоҷират ҳамин ақаллият ҳамин 50% ҳамун муҳоҷирот дар тоҷикистон бошанд шутоби дар тоҷикистон кор кунанд. ман дар тоҷикистон дар 600 сомон кор мекардам серамно намерасид маҷбур будам бурам кор кунам. баъде ки партофтум кора рафтам қатъи мисол амакиём вақте рафтам кор кардам хай стройка вақте кор кардам як камтар корум мисол барор гирифт. а так вақте кора мекунӣ 600 сум 700 сум 1000 сум ҳамин хепула ӯ дар тоҷикистон дар як моҳ худату агар расход кунӣ қариб 3000 сомон 4000 сомонӣ расход мекунӣ дар ягон ҷо тоғӣ намегирад. ақаллан мисол ойлик боша вақте кор кунӣ ақаллан 4000 сомонӣ боша мешавад. завод сохтан дар кораи ободонӣ я фабрика сохтан дар кораи ияи ободӣ я ферма сохтан дар кораи ияи ободӣ
як чие ки кардан дар кора ки мисол ҳамин ҳар яке чие ки меброяд ҳамин дар тобистон худаш шавад. Тахтае ки меброяд бояд дар тобистон худаш чӣ карда шавад, коли ҳам пухтаву чиз баъд гирифта дига дар отода хеле мисол чунумра додан дар кора. бале бародари азиз, ташаккури зиёд. Ростиш намехоҳам ки зиёд инсонҳоро бихапам, барое ки бисёри инсонҳо бигем жалоба карда шуданд ки моро 3 дақиқа вақтшон бите, касе набоша дигарша қабул ки. Ба ҳамин хотир бародари азиз вақт иншаалло ки бо устод ака ба шиш зиёд як чи мегумтонам, агар ки мисол ҳамин тавсия агар ки бипазирем хеле хуб меша. ҳамин дар барномаҳотон бисёри одамо вақте медроянд, мисол яхе одамо мехонанд номи мавзӯъро, ҳаминро меша ки дар ҳамун вақте рақами чиро менависем дурахш як ҳамин номи мавзӯъро мисол кӯтоҳ карда бинависем хеле хуб мешавад. дар ҳамун аввали чи бисёр одамо мисол вақте медроянд чи дар картинкар нишон медиҳад, мисол меша ки поёнда бихонанд номи мавзӯъ чист. ҳаминро гуфтам бигумтонам. баъд нашоти ҳамун телеграмтон азиз, ман имрӯз каме вақт нашид, ростиш каме вақт нашид, ман бояд ин чиза тиёр мекардам. мутаассифона нашоти ҳамун телеграмтон барои чиз дига монд. иншаалло ки баъди барнома иншаалло ки мегузоремш. нашоти ҳамун телеграмтон агар ки боша телеграмтон ман галасои рӯй кардам, гуфтам ҳамун группа дорам тунда шояд мара давоят кунам. иншаалло ки мешавад. унҷо чандин одамҳо нависаги, ҳоли як хел инсонҳоро як ҳафта шудааст ки қариб ҷавобшон надодам, барое ки бисёр инсонҳо айнан қариб як ҳафта шудааст. иншаалло ки гӯш менем бародари азиз. хуб худо нигаҳбонат. хоб иҷо аяла обрем. аллоҳ. салому алайкум. салому алайкум. ва алайкум салом. чӣ ба мекишӣ бародар мебурорӣ? кира киштем? на ма дуромадам қатъи суҳбат кардӣ, савдон гирифтӣ бировардӣ. Диктатурӣ инам ина шумо нестай ки инам хитон фақат гап мезанена, намемонӣ мардум гап. ака бес ту мехоҳӣ ки биё исбот ка ки Раҳмонов диктатор нест. биё охир диктатор шуморо меган. барои чӣ ина хитон фақат сухан мекунӣ намемонӣ? бес ту мегӯ ки Раҳмонов диктатор нест. ту метонӣ ки камерата гирон кунӣ суҳбат кунем. барои чӣ ман қатъи ба камера суҳбат кунам? барое ки ту медонӣ ки Раҳмонов як диктаторай, як хоинай, мебара пага тирмат мена. ба ҳамин хотир метарсӣ ки ба чеҳра бирои гап занӣ. шумо хитонку просто дами мардум ҷавонора ку гумроҳ кардесен, шантаж мекунед, мепартоед дар сайтотон. ҳамира медонед? худованд бес омин бигӯ. худованд касе ки касе манам бошам, касе ки набоша сари мардума тову метияву мера дар Тоҷикистон ягон кашокаш мена, ягон чине ҳамин қилаки ягон залале меёра ба ҳамин ҷомеа. худованд хорш кина меша. омин бигӯ. бародар гӯш кана ки ту мегӣ ки ман сари вазифа биём. бигӯ ки касе ки дар ватани ман хиёнат мекунаву хиёнат карданияй, худованд хор залилш кина. омин бигӯ. омин. тамом. гӯш ки бародар, ту мегӣ ки ман сари вазифа биём. ту мана гуфтӣ ки шумо мегира шантаж менем. ман кия шантаж кардам? хайр ту кади накарди сайтотон бисёра ман намедонам кад айки айче. бародар ҳамин як каси қатъитон ба лицо гап мезанад. холат меган агар дидӣ язна гуфтан агар шумо бифаҳме ки як инсон дар кадом ҳизби ҳаракатай, кадом дар гиҷоай, кадом шахсои мустақиланд, шумо якум бифаҳме, пасон биёй суҳбат кунем. али ҳамин дарун тикток медрӯӣ, бовар ка ҳамин суратҳои шумо хитон мондагиад, сайтҳои нами шогирдотонан киян чиян мондагиад, ҳамин кадоме ки бародарои мо гап мезанад ҷавоно, суратҳошон айпага мебин дар сайтҳои ҳаваиё мондагиад. валлоҳ қасам мехӯрам, валлоҳ биллоҳ песам. значит ки ман мухлис доштам, не?
مرا در تیک توک کسی نشر میکرده است молодец دست شیر نکنه من طرفداری هم خیلی برادرایی که ویدیوهای من کوتاه ببرن در بگیم که در همو تیک توک در دیگر سایت ها بگیرم بپرتن من پول راست اجازه دادگیم من فقط نام قطعی همی صورتی که در اواتار کم ایستادگی همین اجازه نمیتیم که یگان کس بگیره یا که نام درخشی حقا یا که درخشان تیوی را قطعی نامو کلاون صورتم کسی میگیره من همون سایت بلاک میکنم برای که این برندی من میخوام که به همین نوم برم پیش تمام کسی که میگیره من اون سایت ظلمت میکنم تمام به همین خاطر برادر عزیز رحمانوف دیکتاتورای نختغامته نه دیگرا را مایلی گوش که برادر یک سوال میشم که رحمانوف زمین سرزمین تاجیکستان فروخت این سرزمین تاجیکستان ای پدرش موندگی نبود به رحمانوف که رحمانوف بیا بفروشش خواهین من نیستم من یک وطن دوستم میفهمی تو وطن دوستی برادر ما ترا قبول کردم اینا تو میگه که من سر وظیفه بیام ما جوانا رو 500 سوم میتم جوانا را نه تا سینی 18 ساله را جوان تا 45 ساله جوان های خیلی دپوستین تا سینی 18 ساله را بگذار گپی تو برادر همه عشقی مادر خیده نگاه نمیکنی که هم 500 سوم همون مادر خیده در روان میکنی دلت با مادر مادری من مسوزه که تو همه جوانا را میگی که تا سینی 18 را مادری من در خط کوچه برآمده تلبندگی کرده مادری من گیشنه های که تو همین سوال من نکرده مادری تو برادر مادری تو مادر ما میشوه وقتی که مادر تو سخن میکنه عشق و میبینم کو فهمیدی این گپا نگو یگان مادر تاجیک همش یک مادر حساب میشه برادر ای بچه مادری تو مادری من نیست مادری من مادر تو شیده نمیتونه برادر یک خودت اینه خبس اهمیت که مادر تو چی میگه برادر نگاه که میای میگو که تو با مادر تا چون نکردی انسان ها فرزندشون ایدیس میتین اکشون زنشون خونهشون ماشینشون وطنشون همه چی ایدیس میتین که چی بسازه سیستم میفهمی چیه من مادر ما برای ایوبی کال رفته خچه یوریست اعلان کرده که در اونجا گفته که من گرنیم گرفته ویدیوش کرده برادر یک چیه که در ولی گوش که ولی به من گفت تمام کنه من وقت بیتیم گپ زن خب گوش میگه که اما ایوب بابا پرس که چخیلی زندگیمو میگه فهمیدی یگان محل نه پیش من که چی بات مادر اخته یگان کو من یگان چی نکردم تا هم 2018 نزدر منم میکردن دستگیری میکردن یاردم میکردن من یگان چی واقعا کردگی نیستم در حق پدر و مادرم نیکی من میخوام یک کار بکنم برای میلتم بکنم میفهمی فهمیدم برادر انسان ایبری همه چیزش میگذره میخواه که بیای برای میلت سویت بیاره این سویت هم میخواه که 24 ساعت در تاجیکستان در ناحیه دور دست ترین تاجیکستان ناحیه 5 ناحیه بگیم شهری توز و قبادیان برای سویت 24 ساعت باشه سبب در چیه که امروز ما سهمیه دادیم همون عکسی را خریدیم امروز سویت نداریم که رحمانوف چند بار شد بس گوشانی ملکا و بشیر یوچش قسم میخوره که من به شما سویت میارم سویت افسانوی میشوه نه سویت های نه هیچی خیلی بیو اکسیون با زمان میشه برادر یگان چی هدهن نیسته همش با مرور زمان میشه برادر ای بچه در 32 سال نشید دیگه اجداد نکی یگان چی آخه چه برادر دست تو تاجیکی را میفهمی من گفتم که در 4 سال میام تاجیکستان پول سویت میتیم تا سین 18 سالش 500 سومونی میتیم 300,000 جای کاری تاسیس میتیم که ده سمینه کار بکنه میفهمی من در 4 سال همین کارا میکنم رحمانوف چوه در 32 سال نکرد بایم باورش داری که
раҳмону батра свет миёра, раҳмону батра ҷои кор миёва. бародар инаме ман худам як шаҳрванд тоҷикистоном, шукрунаи Аллоҳ мекунам ада ҳам Тоҷикистон 100% нем хали ҷавоб мегум ки ҳаме одаме ки бига кор кунам ризқ рӯзиша миёва. ӯ маъноеро надора ки ба иқаи сарвари давлат ҷаноби олӣ меган ҳама ита ута мегӯян. шарт несте ки ҷаноби олӣ ҳар ятаи шуморо бига бихӯре хорена, ҷаноби президенти Тоҷикистону ман ҳар ятаи шуморо мехӯронам мепӯшонам. ин гап ӯ маъноеро надора ки шуморо хорену ҷанобиёро бихӯрона бупӯшона. ҳаракат ки худованд гуфта айти ҳаракат айма баракат. раҳмонов барои чӣ гуфт ки ман ба уҳда мегирам, ҳамин конститутсияи дисти шамон гуфт ки ман нами қаг нон ёвем ҳама каса мехӯремаш, ман ба уҳда мегирам озодӣ ва ҳамаи ҳамин зиндагии шуморо ман ба уҳда мегирам. чӯ имрӯз омадай дар самолети 90 миллион доллара бахша харида метавона, картежҳои мошин, аспои наверӯҳош, аспои фарзандош, бизнесҳои духтарош, бизнесҳои домодош, хисрбачаҳош. раҳмонов шими кастум надошт, тай яктаву калушу муза омадагиай. имрӯз иқа миллиардо айгиҷоан, имрӯз дорад мана тара ҳақмона хӯрда содиян. ман мехоҳам ки ти я бародари тоҷикма ки бародари азиз, раҳмонов диздай, раҳмонов ҳаққи моро хӯрда содай, биё мо ҳаққи худмона талаб кунем. охир нигоҳ ки бародар ҳақта талаб мекунӣ, майли гапи ту ҳақта талаб мекунӣ, чӣ ҳақ дорӣ ту талаб мекунӣ? ин ҳамеша бугӯ. мо ҳеҷ ҳақ надорем. конечно надорӣ. чӣ дар ҷомеа ту чӣ кор кардае ки ту ҳақ талаб мекунӣ? ман корома нишону тием чико менӣ? ба чеҳра меброи гап мезанӣ? нишон те мебром гап мезанам мардаку. биё камерата гиром ки ман тарам нишон медим. ҷеда ҳама чизо ҳастанд меброрам нишон медим. биё камерата гиром. охе ту нишон те ту чӣ кор кардагӣ? на ҳози гап зан баъд нишон те ман тарам нишон метавам. бира ноҳияи Қабодиён, деҳаи Гизари боло, бира бина унҷа Усталбош наван ё не? бира бина унҷа а 1.5 километр зиёд сими свет кашидагия ё ки не? бира бин ки ҳози латок рехтастоян ҳамин шаву рӯз. ин ҳамин 1-2 ҳафтаода бояд раҳ асфал шава. ҳамина давлат ки кардеса ҳавая? ки кардеса? ки кардеса? мо карда судем. ман карда судам. бародар як чиз дигар мегум, як чиз дигар мегум. ман мебарам чеҳра қати гап мезанам. биё. ту гуфтаси ки ман нишон метавам. видеоҳои ҳамун ноҳияра батра нишон метавам. биё. гӯш ки бародар дар қишлоқи морам ҳамин хел сталба кардан, роҳ соз кардан, ҳама халқ кард, дастгири халқаи. ана ки нигах вақте ки халқ ҳамин чиза мекуна, раис ҷумҳур дамо чӣ дар корай? вақте ман раҳма худам соз кунам, усталбама часпонам, сими света 1.5 километр бикашам. раис ҷумҳур да чӣ дар корай? ман налог метиям ё ки налог намегирай мо? вақте мо ягон корро мекунем, мега шумо 1 сол ним сол ай налог озод амикали мега? хоб мега Раҳмонов ки шумо ай налог озод вақте ҳамин корро менӣ? ами 5 сол чизора соҳибкорора ай налог озод карда буд. соҳибкор дига чияе? одамои шаҳрвандои оддӣ, камбағали деҳот ҳамин корро мекунанд. а ягон чӣ имтиёзшон метия? хай аки шаку намедонам. вақте ки Раҳмонов намена, мо маҷбурем ки ман мошин дорам 30-40 ҳазор доллара, намехоҳам дараи гравили брава, мехоҳам асфалш кунам, барои ки давлат наменаш. ман дилем месӯзам мошинна бифурӯшам. бародар маҷбурам ки ман асфал кунам. баъд нигоҳ ки чӯ бояд ин корро ҳукумат бикуна? ҳукумат якам бояд раҳ рост куна, якам бояд раҳ рост куна, латок, свет, усталбоша бара, баъд замин тақсим куна, баъд мардума бигӯяд ки хона бисозе. об дошта боша, свет дошта боша, газ дошта боша. бо оби гарм, оби хунук бояд ҳукумат ба ҳар як хонаи тоҷика бояд биёра. ин кори ҳукумат ай. мутаассифона имрӯз мо шаҳрвандо худмон
همه همین کارا میکنیم، با بالا همین نلاگ میتیم، با بالا همین سوید نداریم، با بالا همین میان ظلمون میکنن. این همین قیمتی ها میآید، یک کس صدا بلند نمیکنه. امروز من یک آدم اومدم صدا بلند دارم که رحمانوف چی با در بازار قیمتیه، چی با پنسیو کمن، چی با معاشای معلمو کمن، چی با معاشای وینیو کمای، چی با معاشای دکترها کمای، چی با اولی که رحمانوف شما در یکان جو شنیدگیه که رحمانوف چند سوم میگیره. رحمانوف در یکان جو قید کردگی نیست که رحمانوف در یک ماه بگیم که اولی که چند سومه در یکان جو نیست. کو یک آدم برو را بگه که این اولی که رحمانوف این همی قید. رحمانوف 5% بودجه تاجیکستان بر نام پیشوای ملت میگذره. برای چی؟ مردک رئیس جمهور بودجه دولت در کیسه رحمانوف میرفته. رحمانوف چی کاره؟ چی کاره؟ خوبی کرده که 5% میگیره؟ اینا بیا کنیم سوال جواب ده. خوبیای جناب ولی را شما نمیبینین برادر. چی ندیدین؟ خوبیای جناب ولی را شما نمیبینین. فقط بدی ها صحبت میکنین. من ترا اجازه داده استم که تو بگو که رحمانوف میاد. بیا بگو که رحمانوف این همین 5 سال اخیر 3 زوادی کار کردگیش، همین ساز کردگیش، هوی کردگیش من بگو که در همونجا 1000 آدمی کار میکنن. بیا 3 تا بگو، من پال همین سیاست میبرم میرم. بیا 3 تا نوم بگی. بیا زوادوش اکمن نکم ترا نمیدونم اک چند کسی کار میکنن نکم. زوادی روغن هوی شید، زوادی ابنای سمنت زواد هوی شید. زوادی روغن در گیجا هوی شید. بیا زوادی روغن هوی شید. ما ترا از با میگم در دوشنبه سمنت زواد در همی 5 سال اخیر میگیته سمنت زواد هویش، سمنت زواد سمنت یاوون، سمنت یاقوت و اینا چی یگان کارخانه سمنت یاقوت 11 سال پیش من در تاجیکستان بودم. 11 سال پیش یاقوت هوی شد. بیا من ترا خیلی نمی چیزی اخیر رحمانوف چی کار کرده؟ بیا نداره که ای برادر عزیز زواد آخه برادر چو دروغ میگه. تاجیکستان افطوبس برآورده سه. تاجیکستان چی میبره؟ افطوبس برآور. دقیقا افطوبس تاجیکستان میبره. تراکتور برآور. تاجیکستان افطوبس‌های بلاروس در تاجیکستان سبیرت میکنه. تاجیکستان پوگویتسا میدونی چه این در کامیرا نمیافته. تگما کو تگما این تگما کو نمیبره. گپ میزنی کی ما یک ای دولتایی بگیم که ای پخته بویم ما میتونیم که پشاک براریم. متاسفانه چون نمیتونیم برآورده. چخه نمیتونن؟ انمی یاقوت فیرما یاقوت میبره کو پشاکرا. چی میبره؟ لوبای چیزا میبره یاقوت. شما نمی چیزا را چی به نظر نمیگیرین؟ نسکی بروک لیبوس کاستون. تاجیکستان فقط ریشته میبره. دیدیم دیگه نیست. فقط رحمانوف میره در پیش کدو صورت میگیره سلفی مینه، در پیش انگور. یکی رفته و زمستان بیا یک سال سرما زنه همی بگیم فروکتی او شیره. بعد رحمانوف قطعی چی صورت میگرفته باشه من نمیفهمم. باید این یگان انجینیر میکرد که یک نمیدونم برای تیلوها را کافتن، یک نمیدونم یک زواد ساز میکرد، تانک هم میبرورد، اروژی هم میبرورد، نمیدونم سویت میداد مردم، یگان زواد میساخت که مردم میرفتن در اونجا کار میکردن. چی ما نمیکنن؟ چه زواد سوید مگه اگریگاتور روغن کار کرده سه کجا همش بنزدیکی ممکن هوی شود. در قدر روغن پلش گیجا میروه. خیلی برادر گوش که مگه که پلش کجا میروه. این همه پل روغن و با اوجا کارگر داره. اوجا هر یک چیزی وای ماتریالی وای در پول در کاره. همه ای چیزا را شما در نظر نمیگیرین. بدونی که وای اوجا ساختگی ما پل دادیم، مردم تاجیک سهمیه جمع کرد سازش کردن، سویت میفروشه پلش گیجا میشه. آخه دل شیشه ساز کردیسین آباد کردیسین نمیفهمیم. ما دل شیشه ساز نکنن، ما را همی بدگیش سویتتیان.
بدگیش دلش در راست اوجه کنه. سوید هسته. رحمانов دلش راست کنه بفروشش سویتا. ای حساب میکنه برادر که وقت فایده ایش میگیره در ایش میزنه ساز میکنه. ممکن که در 2-3 ساله آخر انشالله تاجیکستان ای سویت هم بزار 2018 شود. رحمانов نگفت که بس گوشانی ملکا قسم نخورد که 2018 افسانوی میشه سوید. آخه شیدگی که برادر ها افسانوی شدگی نیست سوید. مردم حاضر سوید نیست. نمی چخه حاضر سوید نیست؟ نیست. چخه نیست نیست؟ در در ناحیه کجا ما نیست؟ نیست. در ناحیه ما هم دهقان نیست، فقط در رایون هست. او در هسته کو در مستخونه در ناحیه بلنیسه شما نیست. خود همونجا را میمره. همه ایجا در برادر سوید است. من خودم در همین تاجیکستانم چا میکنه گپ میزنه. من ترا ادریست میتیم تو میرای تو میتونی که من همجا دا دروغگو براری بو که هم صغیره دروغگو شیطانای لبوی گپ بگم. اینه من ترا ادریست میتیم برا نوحیه قبودیون ویدیو که با من اپارتو با من اپارتو من یگان مردم این قشلاقی مردمان دا که بیا بو که الماز دا تلگرام دیو دا واتساپ من پارت افتم نمو گپای گفتی برا فلان جورا میگو سیونکا که اونم جده من زندگی مینم. برای بین که ما چی کار کرده زیم حکمت یگان کار نمیکنه. ازبکستان اومد برای ما را بالنیسه ساخته، رحمانوف یگان کار نکرده. امروز میبروی طرفدار رحمانوف گپ میزنی. ازبکستان نه آمد میگی بالنیسه ساخت به خاطر کی بله اومد ساخت؟ به خاطر ازبکو. ازبکای کجا؟ ازبکای شرطوز قبادیان بشکن. برادر همه تو در خونه همسایت یگان چی ساخته میتونی؟ نه نمیتونی. تو همسایت اجازت نتی هم خیلی است بله و همه را هم جناب اجازه داده که یکی ساخته هم مرده. گپت ندارم برادر عزیز. خدا نگهبانت. برادر خیلی خدا تهمت نگهبانت. نکنید. همه چی گپ میزنن خیلی من تهمت گفتم نکنید. که تو بگو که برا ویدیو که هم جایی که من میگم تلگرام من هست، واتساپ هم هست، زنگ بزن همو ادرس را میگم برا ویدیو که باید همینجا برو در برنامه من بگو که من رفتم ویدیو کردم. همو ویدیو تر من نشون میتیم در مردم آوادیو را برا سیونکا که پرتو همه جو شکرانه الله آباده برادر. ما ما نمیگیم که میگم تاجیکستان همه آب و شوش تاجیکستان در یگان چی شود. ما هم میخوایم که تاجیکستان آباد باشه. ما تنها میخوایم که رحمانوف نباشه. همه تمام. الماس ما ترک نمیدونم نام و فامیلیتا برادر. همه یک چیز میگم که همه مادر سویتای چیزای در حیات کو. ما هم مادر ترا تماشا کردم و به همه خاطر ویدیو ترا همه چیز ترا افیر ترا گفتم که یک بار ما خطیم تو صحبت کنم. همه مادر سویتای چیزای چی به من سویتای او میدونم که خالی مادر خور سویتویه. میکنی. میدونم جای مادری من یگان مادر گرفته نمیتونه. من این چیزا میدونم. او خچبه هم مادر هم خیلی اشک چشم میریزون برادر. رحمانوف اشکی چشم مادر را میریزونه. من نه. من 18 آخه ساله باشم پیش مادرم برای رحمانوف بگه که اپای خواهری گودک خریگری کرده بیاد بگی یا که نصیحت کنه که برای محکمش مینم. من 40 ساله شده سودم. 40 میدونی من اگر حق و 100 حقوق ساله قانونی دارم که باشی برام بگم که رحمانوف استعفا، رحمانوف خائن، رحمانوف دیکتاتور، رحمانوف ظالم. این گپا من الماس کنستیتوسیون که رحمانوف امضا کرده همون کنستیتوسیون رحمانوف امضا کردگی من اجازه داده که من برام اینم که در یگان حزب حرکت کوش میشم یا که خودم طاقه میبرم گپ میزنم ناراضگی بیان میکنم. این چیزا من کنستیتوسیون اجازه داده. میفهمی؟ من الماس با همین خاطر کو اگر 100 ساله شوی برادر گوش کن. اگر 100 ساله باشی در پیش مادر کو حاضرم طفلی من شاید یگان چی نبرو. نگفتم برای مادرم. نه میگه که من ما مادر را 40 صد ساله فایز شدم. قبول دارم. من میدونم که واقعا مادری من ظلم دیدگی ایدسی رحمانوف. والله رحمانوف داره با قسم روشون خوب والله میگذره. بالله یگان ظلمش قسم کردگی میگم نیست مادر من. چوت نمیگوی رحمانوف الماس کی و بس چوت نمیگوی با رحمانوف کی مادری الماز هم نتی به الماز کار بگیری. الماز در برلین بود در پیشت رفت چوا پیش نبرمدی قطیش گپ زنی. اینه سوال رحمانوف بته
من پیش رحمانوف رفتم تو مردک باشی بیا یک به یک گپ زنیم. با یه روز پیشکی در پیش پسال برآمدم. در پسال هم گفتم که پسال خطونای رحمانوف بیای صحبت کنیم. اگر شما میترسه ای نهضتیو ای 24 ای پیمانیو میترسه، من از صغیره که بگم که در یگان حزب حرکتان هستم، من میخوام که با شما هم صحبت شم، دکازت بکنم که شما خائن، وطن فروش، دیکتاتور، ظالم، همه چیزا را چی به نبر آمدن؟ значит میترسن ای منو؟ نه برادر، یگان کس نمیترسه. نه سبب در چیه که نمیبروین؟ من شهروند تاجیکستان و پاسپورت تاجیکی دارم، یگان پاسپورت دیگه دولت ندارم. تنها پاسپورت خط شهروند تاجیکستان باشه، برا در تاجیکستان برا عریضه که پیش جناب درو گپ زن. آخه در تاجیکستان همین قای انسان ها گپ زدن که جو شدن. اوه انسان ها میدن ایروی چی؟ ایروی بسوادی خود چون میروان پشت پنجره. значит ما هم بسوادیم. همین انسان هایی که واقعا نمیبروین دیلشو برای مردم میسوزن، ما بسوادیم نه؟ والله بالله گفته سم الماز ماترا با میگم اینا برادر میگم تا ما یگان چیز نگفتم، یگان گپی گنده نگفتم. تو پروستاکو میگی که اینا ما درباره وطنمون برای بسوادیشون رفتن. من جواب میتیم که قسم مسلمانی حانیسی میخورم که والله بالله تعالی انسان های در درون زندانن که ایروزی میثاق تا امروزه در اولاد رحمانوف هم خیلی انسان های بسواد نبود. این نمیشود دلشی هم میدونی؟ آخه برادر امروز ما عالم ها در زندانن. تو میدونی؟ عالم ها در زندانن. آدمایی که میتونن که دولت اداره کنن در زندانن. آدمایی که ژورنالیست بودن، آدمایی میخواستن واقعا برای دولت، برای ملت یک کار بکنن، او انسان ها در زندانن. تو چیزا میفهمی یا که نه؟ یا که نیمش الماز یا چی دیگه اینا از ای خودت خلاصات میارم. اینم مثال ای خودت میارم. اینم تو میگی که من آبادی کردم در فلان قشلاق فلان ده ها، یک قشلاق در استالبه شینوندی، لطا کردی، راه کردی، چی کردی؟ حتی نگاه که جناب ای سال 92 تا این جانب چقدر آبادی کرده، میخواه که باز همین ای سال 92 تا این روزا ما خودمون کرده ملت بیای همینجا لگوی چی کرده بسازی همینجا بس من همینجا آدم قبول منم خاموش این همینجا بس ما آدم قبول میکنم ای لگوی ناحیه همین آدم ها خودشون پیش خونه شون ریمون میکنن، لطاق میکنن، اسوال میکنن، نمیدونم سیم سوید میخرن، استالباشون خودشون میکنن، حکومتی کار نمیکنن. اینجا استودیو از میکفا اینجا 12 نفر پالی پر شدگی. بسم الله الرحمن الرحیم. مهاجر بفرمو. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اخی الماز والله قسم یک ساعت چیزدار ای بروش یک چوپلوس رنگ کم همه دیوال بسیره برو اول یکم همینه که رحمانوف دیکتاتور هست یا نه؟ همین سوال یکم جواب بده. ای زن شب بگم بدنش زن رحمانوف بگم. نه برادر عزیز ایتا قبول نیست. رحمانوف زن شهر نرسه. من خواهش میکنم اگر فرزندی پدرم باشی میبره یا که پدرم اگر همینجا برای بگیم که رحمانوف دشنام بکنه من میبرارمش. برادر عزیز باید ما اینها فرق داشته باشیم. من خواهش میکنم دشنام نتیه، نه رحمانوف دشنام بتیه، نه من الماز میخوایم که با یک بیایم رحمانوف همینطور او سبریم یک خدمو بیایم سری قدرت. نفهمی؟ الماز برادر گوش کن. این قضیات نه. میخوایم که به همین سخنی آزاد بیایم رحمانوف بگیریم بریم در یک پره استعفا بدیم، مردم انتخاب بکنه کدام حزب حرکت یک قبول داره، برنامه‌اش قبول داره، مرحمت گلاسوات کنه همون انسان قبوله. تمام. ما دولت مردمی باشه. رحمانوف سفیدره رفت همین نو بقریبی دستی تلفنش اتومات پیستولیته. چه خیلی پیشوای ملته. کی وای پیشوای ملت قبول کرده؟ وقتی تو پیشوا باشی، وقتی که تو نمیدونم پدری ملت باشی، تو در خونت با اتومات میگردی ای فرزندو. ای روی تو وره پدری خاین سیاه. برادر اقرا نکنه. آقا خاین همه آدمایی که بالا میکنی تو کو همه همینا خاینن، همه همینا.
خواهین دشنام نیست یا که پدرسگ این دشنام نیست. خب میره چی بات در حق یا برادره که تاجیکی همیشه بیست من طرف پراست همجا تو بیست من اینجا انسان ها را میدرارم در کذت مینم طرف که ما مردم تاجیکستان داریم همی 32 سال شد وطن آباد که هستیم. رحمان فتمان طرف میگم که رحمان باید زواد میساخت، رحمان باید تانکه میبرورد، رحمان باید ماشین میبرورد، رحمان باید سویت میداد مردم با جای کار مردم تامین میکرد. این کار باید رحمانوف میکرد. رحمانوف گفت همو یک روز که رحمانوف دایگان یه تاجیکستان نمیرسه. به همین خاطر خوش یک زن التماس. سلام علیکم. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر امید نمیدونم چی میگه این آدم، چی میگه هیچی نمیفهم. ای کدام آبادیش، ای ادام ما خواهیم بدهیم کسی که در امی دیکتاتور گپ میزده با خواهیم بده. آخه همی خودش خطی هفتش امی صغر صغر دامادای بشمارش پده و عجوز و مجوزش خطی، عجوز و مجوزش خطی در امی وظیفه های کلیدی و در امی چیزا هم آخی نمیخدش دیکتاتوری های. آخ من نمیدانم ای چی قسم ستا خونده سای خودت هست سای اپای عزیز در شما صدقه بگه که همین شما خودتان آباد میکنه پیشای خانه هاتونه استالبه هاتونه نمیدونم اسوال میکنه کوچه هاتونه نمیدونم یگان صدیقاتونه خودتان آباد میکنه. این همین کارا را میکنه برای صدیقاتون پول میتین، برای مکتباتون پول میتین یا که همین کارا را رحمانوف مینه؟ ما همین رحمان میکنیم. صدیقا ده با نرخش برداشتگیان، مکتبا ده با همون نرخش برداشتگیان، نرخای همین مکتبا هم همش هر ماهش به دنیا خسته. صدیقا باید برگی بلند شده همه همینو یکمش دیمش. همین من حیرانی همین آدما میشم که ای آباده آزادی سخن هسته آباده میگین. همین کجایی همین آبادی های میگه که چی آباد کرد، میگه که شما صبح خیانت کردگی در ترمای به عقل در ترمای ایزا تمام به عقل بود یا که این علمای ما این آدمایی که همین نوحقی همین طاغوتی برجلانه اشکار کردن یا که گفتن اشکارو گپ زدن همونو را اینا بردن محکم کردن. کسی که یک جزیره را میبینه، کسی یک جای خریدگی، کسی یک جایی که بیچاره خونه ساختگی یا که خونه‌شون میخزونن خونه‌شون چپه میکنن همین دلیر عمومی که همون رو بردن محکم کردن. آخه کدوم من نمیدونم اینو با چشمی سر با چشمی پاشو نگاه میکنن، من نمیدونم با گجاشو نگاه میکنن. اینو بابشی نمیدونم عقل اینو دارن یا که در ترمش اینو بی عقلن. من هیچ این همیشه نفهمیدستم. تشکر زیاد اپا جان. نظرات اول خود دامتا اپا همه خود دایگی جویی بابا چی بگم که من ایگ جویم؟ آخه تو نمیگی که ما ایگ جویم. مثال تا ای تاجیکستان گرد زده شاید دولت گرد زده شاید گرد زدم خودت نیسته میگوی خوزی ما گرد زدم خودت نیسته چی بگوی میگوی باید که تو ده هفته خونه تو ده هفته برای خونه تو ده بدن ما چیش. یک دقیقه خواهش میکنم، یک دقیقه نگاه کده. من طرفدار رحمان فیت اگر با چهره برای صحبت کنی در پای تو خار نمیزنم. تو چی اپا را پرسیستی که تا ایگی جویی چه خیلی نام چیه؟ آخه ای اپا علمان ای اپا گرد زده چه گوش که اگر این بگه جای استقامت چه پگه اگان مشکلی میاد سر این رحمانوف یک ظالمه، رحمانوف یک خنخوره میگیره میبره نمیدونم پدر مادرش هم میبره، اگر فرزنداش باشه فرزنداش هم میبره در تاجیکستان ظلم میکنه. به همین خاطر هیچ کره نمیبرن برادر گوش کن. هیچ کره اگان نمیبرن. اوچای ترا الماس اوچای ترا اومدن گفتن که همین فرزند در همین راه جزیر در همین راه حرام رفته
امیر بفهمون مادرت ما نمیخوایم که فرزندت مقصد چی باشه. الحمدلله از مادرت در جای آبادی زندگی دارد، در زندگی خوب استودگی گفتی گپا در جای تنجی و امانی. و شما چی با میخزن هم فیدنه را می اندازه میگه که رحمان فیتا و رحمان همین سویت از سهم برادر جای کار ما شهرهای تاجیکستان، ما در تاجیکستان تولد شدم، در تاجیکستان خواندم. من میخوام که رحمانوف من در تاجیکستان به کار قبول کنه. تو کجا را تمام کردگی؟ الماس تو کجا را تمام کردگی؟ تمام کردگی من اونجا تمام کردگیم. و با برات عریضه که تو را در کار قبول میکنه. وقتی که تو عریضه کردی و چخی نمیگیرند برادر؟ والله قسم لوبای کارخانه در برای همه محتاج کارگره. لوبای کارخانه برای عریضه کن ترا در کار قبول میکنه. تو دیپلم داری، تو خواندگی. او برادر چند سو میگیری؟ ما الحمدلله ما خواندگی نیستم، از آدم استرویکایم برادر. آخه همون استرویکا چند سو میگیری؟ با خدا قسم میگم والله بالله میگم ماهش در کم 8000 سومو. ساز با خدا 8000 سومو بچه ما احمق شدیم اینجا اومده گپ زده شدیم. ما ترا در گفتم تاجیکستان معلمی کار کردم 460 سومن اویله گرفتگیم. تو مزه دسته 8000 سومنی در جای چی با معلم 400 500 سومن 1000 سومن اویله میگیرن. باز ما ترا یک راهرو میمونه. من نمیدونم این سیستم تاجیکستان چه خیلیه. والله بالله گفته سامد الماس اویله ما معلمه کار میکنه. والله بالله گفته سامد یکینی مازور اویلیک داشته. بعد سبب در چیه که اویله تو معلمه یکینی مازور میگیره و تو یه راهرو دسترویکا این همین آخه گوش که برادر اویله ما یه سمنه یکینی مازور ممکن 2 سمنه شه، ممکن 2.5 یا 2300 و 200 امی خشاوه. آدم کار میکنه. اوز می برایم میگه که در تاجیکستان ایتا کار نیسته، اویلیک پسته، اویلیک ایتا اویتا. والله قسم اوتشم دامت خطا میکنیم. خدا نگهبانت کارش فهمیدیم که تو طرفدار رحمان بودی پلی زور میگرفته بلده است تو کار کردنگی ما انشاءالله میایم با اویلیک زیاد میدیم. خدا نگهبانت. خب تشکر زیاد برادران عزیزی من. تایم 1000 نفر ما را تماشا داره. واقعا ما امروز 400 لایک نگرفتیم. خواهش میکنیم برادرای عزیز آبونه شوید اما بمونه همون لایک بمونه هم یک نوکه که بجقش. آخری برنامه دا میگم لایک تا بگی اگر کسانی که میترسی. شما حدث دانسته بگیره که تاجیکستان داره امروز من اکستریمیست یا که تروریست اعلان نکرده. این چیز مطمئن باشه. نترسه این چیز که شما را میخپند یگان کارتان میکنن. به همین خاطر برادرای عزیز بمونه لایکاتون پدیلیت بکنید دستگیری بکنید ما را. خب ایجاد برادر ایجا شید. سلام علیکم. و علیکم السلام. او همون کجا میبروریش بعد منم میبروری؟ چه تو آدمی نروی آدمو را میبرداری بعد میگی که خدا نگهبان چاپلوس بره. همین طرح برنامه اکستریمیست های تروریست های چیز اعلان کنن نکنن ما میدرویم گپ میزنیم. ما دیگه ای گپ نمیترسیم. همین چیز نمیگن کدوم برنامه ما میدرویم گپ میزنیم. همون چاپلوس ها بالا کن کجا میبروریش بعد دیگه را قبول میکنی یا که نروی آدمو را میتپونی. تمام برادر من گپ زنم یا چی با نمیمونین در وقتی همون گپ زدن ما هم گپ زنیم. چی با میگه که اینش ما ایک اویلیک میگیرم یا که شکرانه یا که همین وقتی شکرانه گفتن در وقتی که وای داره وای اویلیک میگیرته زنش اویلیک میگیرته پولی ناز میگیرتین کارش خوب بده وقتی که وای شکرانه میکردین بعد او داشته بده. چی با ما هم همون شکرانه کنیم؟ برای چی ما نداریم ما شکرانه کنیم؟ بله نفهمیدم که شما میخواسته قطعی و انسان صحبت همین وقتی چاپلوس همه گوش کن الماس چاپلوس همه دروی کن نروی آدمو را ویران نکنی آدمو را قبول کن گپ زنن. مایل برادر خدا نگهبانت باشه. مایل دوای تن کزن
قطعی او خیلی گپ نزن مرا دروغن قطعی او گپ زنم روش از 30 کدگه 10,000 تومان آیلیگ میگیره معلم ای 900 تومن بچرا آیلیگ میگیره 700 تومن 900 تومن بعدش مرده شد یا که من 900 تومن آیلیگ مکدیا او تفکی تو خونه میرم چه وردکی بود چی رقتی دو غلرش میکرد بخون بازی بودن او گوشت اوهو زدیستن خصوص بچه های او چی کارن در جا خوندگی دمرده بودن سمالیات حساب میدارن بله پلی مردم جمع کردن روغن ساز میکنم گفتن بره ببید نکنن انکو پلی مردم جمع کرد روغن ساز میکنم گفت سمالیات سامان ایر گرفت خودش دخری اون همون چاپلوسی که biz میره در اسیا نکلینی میگرده زومات اون خدی در زمین را میگرده کو مچه اروسو را میبده میکشه در اینترنت انامو پلی تو انامو پلی بلیتی تو رو در کیسه انامو حسن میره حسن ای کیه اسممون ایر همین ما زواد داره میگه کرپیچ زواد ای سیمنت زواد او زواد دورای سویتسکی سایوزا بود وقتش او زواد 10,000 آدم کار میکنه بازی چند کس کار میکنه 200 آدم کار نمیکنه با اولی که شانس ما یا با اینترنت کنه ها بله اویلاش معلومه بوده 1,500 میگیره 1,500 چند هزاری رسیز کی میشه 15,000 رسیز کی نمیشه نه خب معلومه 15,000 رسیز کی گیره شرم نمیداری بابا که همورا همین الماس یه باری دیگه همون چاپلوس میدن دستک میزنن نمیبرداری کو الماس این کار میدون خاطی تانکرت نه جنگ میکنم نروی آدم را میکپونی آدم ها نمیبرداری 4 ساعت همون ده برادر او برادری چه نیستن مادری الماس برادر مادری چه نمیشه مادری الماس دایوس نمیزویا چاپلوس نمیزویا کونس نمیزویا مادری الماس شهر زویدگی اتش در زندونه اتش در رو پروتن مادری الماس مادری خود نگو مادری تو میره در تشی منتقد میجمونه مادری الماسی کار نمیکنه نروی آدم نمیبرداری همین بعد کجا برآوردی حاضی همورا کجا برآوردی 1 ساعت شد دستک زدی سمت خاطر آدم تمام انشالله تمام ای سپاس وقتی که اون تشبه اومد نه برو من نمیجا نه برو تو آخرین برنامه همین تو تیلا زنگیت میکنی میشنم راست نمیبرداری برو همچنین نبرار تمام اگر میکروفون تو بزنه خواهش میکنم که اگر چه قبول کنیم چی میگه خب سید علی اشورف سلام علیکم سلام علیکم عبدالخلیل سلامتیت خوبه تشکر میگفتی که امیر رحمانوف دیکتاتور هست یا نه بله 100% برادری عزیز دیکتاتور ягон майда ягон камбудӣ нест гапот и апо бисёр гапои хушрӯ мегӯянд апоро ман нағз мешиносам ё дардшона гап мезананд қатъи вай бисёри гап зади бисёри бад гап зади абдухалилҷон қатъи хелиё ку бисёри бад гап намезанӣ сразу одаморо будурор қатъишон баҳс кунанд дар ҷош биқапанд доказат кунанд қатъи ваё я ҳадаф доранд ваё худошон пайғамбаршон имомалӣ ай ваё дига ягон имон надора айуро ҳамо играи ино пишакчае ку ята мезани гап мезани механдона ку аям бачак ёзи гап задагира ҳамо играи пишак хубай ята мезани хела бо вақтат нишчак меша баъд хай гапои беҳуда гап намезанем абдухалилҷон ман чӣ гуфтаниём тоҷикистони мо да хасак астае ку дурни ручка да ном хасак меган чӣ меган амура мо хасак мегем ак шуморо намедонам мумкин номи аслиш ягон чи дига боша хасакай дурни ручкада намебурора қаламай барои расмкашӣ намебурора хаткоркунак намебурора қаламтескунак намебурора ҳамо бачае ки ози гап зад бахшиш мепурсум ман ҳамо таҳпуши зан шарава эмблемаша бинам маде из китай навистагиай охи айгиҷо гап занем мо пешравира мо ҳами деҳамона мо худмон обод кардем раҳи трасамона як бачаи ҳами дастоним ай ҳисору омад гуфт ки миллиону миллиард меравам ман созш мекунам ай ҳукумат омадан ҷиқи даншаги пула мо датем мо соз мекунем реал нагуфт як инсонам хост як 12 километр асфалт бикунад гирифтан бурдан ҳамаи пулоша гирифтан ӯ ҳам хемонд барои гуфтан ки ҳазор раҳмат
گفتن که پلا ما دنبیتی ما ریال نراست میکنیم بچه نصرینش پرید برو مدرک باز امون رای کنده کردیم مردم میره میویا واقعا همین خیلی حکومتی رحمانوف این نه این تنها در ما ناحیه ما این مردک در قریبی دوشنبه همین کار کردیان شو در همه جا یک نظام های در تاجیکستان بیشتر بگم که در ناحیه ما بد باشه در ناحیه شما خوب نه در همه ناحیه های تاجیکستان رحمانوف داره ظلم میکنه برای همین خاطر مردم باید ما طلب کن باشیم باید ما بریم گبزن باشیم باید ما بریم قرتق همو رئیس جمهور ما بخوابیم که ناله ما را نخره هزار احمد عبدالخلیل جان راستی گپ بسوادی همو پاتسان خود نگاه کن روی اکران در نام نویستگی باید بگه که عبدالخلیل وصیف میگه من نمیدونم نام و فامیلی تو چیه دالشی گپ زیسته هرچند خودش بسواد معلومه بعد گوش کو یا گپ عبدالخلیل جان این من هم رنگ همو بسیار گپ نمیزنم وقتی ترا نمیگیرم ما کی طرفداری تویم بسیار وقت نتی ما уже هدفمون معلومه کدومش کی میبرویا گوکی باید یک گپ دارن هازی گوکی پیغمبر را دوست میداره یا که امام علی را میگه هر دشه باید یک تاش انتخاب کنه هر دشه میگن ایورا ای بیو گلکوی هم نیست این مخصوص یک کادرای همه خیلی تیار کرده است که و گلکون نمیدونه که در این دنیا چی گپه بله باقی سربلند باشی این هر دو اپدا انشالله دعا میکنیم هر دش در همین مسافرت خوب مونه من بسیار ایورا من به خدا حرمت میکنم بسیار زنکوی با فهمند خلاصه گپ عبدالخلیل جان تو باید بردگاه گفتنیم که آشکارانه این همه خیلی حرفه‌ای صحبت که تو خیال نکنی تو در اکران توقعی دوای جورا جان خدا نگهبان انشالله هم خبینیم دوای تشکر زیاد برادرانی عزیزی من ما را 1000 نفر زیاد تماشا داره خواهش میکنم برادرای عزیز بمونین همون لایکاتونه پدیلیت بکنین با یارو دوستاتون ویدیو را بفرستونین کسانی آبونه شدگی نیسته خواهش میکنم آبونه شوه خب میریم مهاجران سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته باز من در مدن حقورت کامل فرواده مکالمز بخدو قسم او را کو قطعی اکای محمدی بول من کمیزن او را یکم با چهرش میبره سیزن طلاقش میتن میگش که تو پیغمبر دوست میداری یا امام علی ده همین دیگه میقفش اکت بخدو قطعی ایق قدر از بور منی قطعی ایق قدر میزنی هم وقتی او رو میگیری هم وقتی شو که پیغمبر دوست میداره یا که رحمان فعال هزار رحمت یورا سیزن طلاق فقط با چهره اشکور کامیرا تگیرون که حسین اشورم قطعی منم گرد میزنم قطعی همه مخالفان انشاءالله ما قطعی همه شو دعوقای فقط همی اگر اکا محمد اقبال یورا بهترین مینه همی سوال جواب نداد پشال وون کایزود همون یورا سپاری نکه فویدن نداره اکا سر یادمو را بایرون مینی ای پدن حالت میدرویا وایرون کردگی باشیم بخشش میپرسیم با او پدن حالت میدره اپا میگه که تو در جوز میگمینی اپا جو شبگه دستر اپا امروز بگم یا قبچش میکشن الله لعنت کنه رحمان وفا همین ما دادرچمز 2 سال پیشکی گذشت رفتن همین پدر من عجیبه که خودش راه ما را رشد کرده بر پدر رحمان وفا گوری و چش در بگیره پدر نعلت سگم کدام حکومت راه سوز کرده راه ای سال 91 هموتا کندگی چیز پیش بود هر یک ماشین آدم‌ها قشلاق میگرد نه خداوی میگرد بر پدر رحمان نعلت گوری و مریم در بگیره لعنت کرده الله سوید نداریم ای آدم بر پدر نعلت چی دروغ میگو چی زور اومده است که دروغ دم میزنی این پدر نعلت چاپلوس سیزن طلاقش میدادیم نداریم سوید نداریم جای کار نداریم یا زوبا چیز کاروز کردن هم میتونه پدر نعلت فقط دزدی و غارتگری تجاوز در جای یکم هم میگیره بر پدر این نعلت آدما به خیز حق خود دفاع کنه بازی کافران مبارزه بردن شرف است که پدر نعلت ها ای ایمون به ایمون شیده الله لعنت کنه یورا بگو که پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و سلم رو دوست می‌داری یا شو یا چت رحمان وفا سرازم میگه که شو یا چنم ای بمبر بیناموسای دیوز چی زور دومده گپی دروغ میگوی برای پدری و چت نعلت پدر نعلت بیناموس دیوز تشکر زیاد برادر عزیز بسیاری بعد نگیره شکه و هم ممکن خطا کرد یا که چیکار کرد
انشالله که خوب میشه. خب یارا کدوم فقط سیزن طلاق میدی اتا من همونطور دهمیش شده نزداد بس. میدم پرست اتا من هم که یک دهمیش کس نزداد اومده به میدم نامی از پیشوای ملت میخواسته دفاع کنه، اوه میخوام قبول اتا من کنم. همیشه میسم من نه برو من جا میکروفون من میکشم از من چوبوس خاطر من گام میزنم تمام آزادی سخن وجود داره در تاجیکستان من زداد میدم اتا التماس نبرو من یک دقیقه ایجا شدی از پیشوای ملت. سلام علیکم. از پیشوای ملت بفرما. میکروفون تا گیریان که میکروفونت کشتگی های. من نمیتونم میکروفونت رو بکرم. اون میکروفون تا میجی که هوی میشه گپ میزنی. خواب نیست. تاجیک بچه رم نیست. بچه شما چی با نیسته؟ سلام علیکم. تاجیک بچه سلام علیکم. خواب تاجیک بچه رم نیست. ابو بکر سلام علیکم. بکش کامیرا تا بچه. خب خالد سلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم همه که خوبین. برادر الماس سلام خدمت باران مبارز میرسونم. انشالله پیروزی در طرف خودمونه. انشالله برادر لایکتون نمونین، برادر خواهر لایکتون نمونین، چوپلوسای حرام لایکتون نمونین، تماشا دارین لایکتون نمونین. خیلی برنامه در تیوی سفینه نیسته، اونای همه شما را اوبره چوپلوسا لسکا. شما انشالله یگان تد به هدف نمیرسی، تو پیشوا تد به هدف نمیرسی. یگان تد الماس جان برادر لبایش بچهره قبول که یگان چوپلوس بچهره قبول نکه. التماس ایت گپ نیست. بکس پارتو بیزار مای اوزی همو چوپلوس حرام شون بچهره بخوا پیشواش جا خی لسیدنی فورشه بچهره بره بلسه چند قیمت مقبولشه لبای چوپلوسش یا ریدگیان یا بچه دیگه уже تمام صف کردگیان. او اول که وقتی که در برنامه ها چوپلوسا برنامه میکنن اون خیلی اوج دانسته هوزی همین کدامش پساید کردگیان، کدامش بازوری استاتیا زدگیان، بانک قپیدگیان، نشه قپیدگیان. اینم خیلی زیاد میکنن. همین صف بانگی و هنگی و برآمده اینجا ای پیشوا پشتیبانی میکنن. ای رستمی گرچی انشالله مردم بیدار شوینی. روسیه جه همه را سر کرده است، همه را سر خوی نخوی میره وطن، خوی نخوی میره لوچی با پوچه خودت بره وطن. تیاری طبیعی، تیاری با انقلاب. انشالله انقلاب میشوه، انقلاب باید شوه، حتمی است. انشالله باید این رژیم باید ما دفع کنیم، نباشم در روی دنیا تاجیک نمیمونه. انشالله هم خیلی میکنیم. بیای سرجم چه میگم تشکر زیاد برادر عزیز. لایکتون نمونه دستگیری کنیم برادر. در استودیو هم خیلی آدم زیاده که روز میپرتوی همی استریم. ما خدمت چند بار با همین استریم به مشکل میدرمادم همین روز چطوری که واپشه اوچرت استریم برادر. لایکتون نمونه نترسین. این لایک هیچ کسی یوتیوب فکر کرده برآوردگی سوی به یوتیوب نمیتونه یافته لایک. ای گیجو و رحمان فی خوتیک میوه مقاماتش توپای رنگی خودش. والله قسم جنایتکار در تای بینیش گشت جنایت کرده نمیتونن قبیدن، نمیفهمن جنایتی اصلی دزدی کرده گشت محله ده نمیتونن قبیده. فقط بزرگ مقامات رحمانوف چرز چوپلوساش میتونن قبیده و پستوید کرده و زور کرده بسیار گروزید میکنه. تمام ایده سیو همه کار میان. ایده سیو دلاره بردن و جنایتکار کفتن خیلی کار یگام تاش دستش نمیاد. یگام تاش حتی داش یتیم افنا میتونن این کارا کنه. اپت ندارن، یگام تاش اپت ندارن، اپتی ظلمی دارن. یا فقط برای ملت بیدار شوین لایکا رو بشپین. اگه اون کس بفهمه که تاجیک ای لایک موندن میترسه کو میخنده یا لوبای ملت میخنده. برادر عزیز اگر همین کارای ما پیسان باشه واقعا بمونه برادر عزیز. جای زورا و تولو نیست. اگر میخواهی ابونه شوه بمونه لایکاتون برادر عزیز. نمیخواهی دیزلایک بمون بنویس که نمیخواهیم. حق داری. نمیخوای واپشه نداره تماشا نکن. عموما نداره. عموما نداره. چون میتونی در اومده تماشا کنه. با همین ملت دادگی نیست. ما شما را تماشا کنه که ما چه به شما آزادی میتیم.
همی یا لایک همه مونی یا بخبر یا بخبر دیگهش میبینم میدروه در یوتیوب گلاون استرانیتسا زا میبروه همی برنامه که این برنامه ریکامنداسیا میکنه برای لایکش بسیار بودگیش ریکامنداسیا میکنه برای همون ریکامنداسیا آگاه شما گفته لایک مونین گفتستیم برادرو تمام باقی در پناه الله مون برادر جان فقط چوپلوسا رو به چهره دباوید که التماس ایت استعفا رحمان فی تروریست نمیردین ولدزینا خوین ملت مرگ بته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. خب سیاوش کامرا تا بکش. خب سلام علیکم. و علیکم سلام. فرما. Almaz bazar mehmani davet kuşluğuna doday. Khoin خب ابو بکر سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. برنامه شما در کام موضوع بود؟ رحمانوف دیکتاتور هست یا نه؟ 100% دیکتاتور است. 100% یگون شک و شبهه‌اش نیست. اکرماز خیلی بگو. دیکتاتوریش در کجا دیدی یا کم ترک روشنی بدوز؟ من میخوام که یک مثال میارم تا یک سخن کنم میبرم گاه بسیار خراب بود. من میخوام فرزندم با سر لباس مسلمانی برای و میگه نه لباس مکتبیش یوبکای سر لیچه دیکتاتوری آدم همیش بس های دیگه چیزی این وای شه اکرماز. بله 100% دیکتاتور الله مهربان لعنتش کنه. نه خب با این درجه تا مسلمانی مقابل اسلام باشی نعوذ بالله دیکتاتور 100% دیکتاتور الله مهربان لعنتش کنه خدای مهربان هدایتش کنه هدایت نباشه الله مهربان ای بالای مسلمانای بگیرش خدای مهربان ریشه شقاق کنه الله اکبر آمین. تانو دا خدا خب کلمه تشکر خدا زیاد نگه دار برادر عزیز. اینجا نوردین ریزایی برادر عزیز بفرما کامرا تا میکشتی. نوردین ریزایی. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. اکرم انشاءالله خوب هستی تنج هستی در راه های مبارزه. الله الحمدلله. مهربان. گفتنی هستم برادر الماس امروز انا در برنامه خودت انشاءالله که آدمای با وجدان با دل صاف هستند خصوصا هم مادری که برآمد گپ زد امروز انا روزی گذشتن پدر ما در ارتش همه فاشیست رحمانو بودیم که پدرمون دنیا گذشت ما را برای ندادن پاره برای ندادن رشوه جواب ندادن که در جنازه پدرمون اشتراک کنیم. همین تماشاگران شما خواهشمندیم که در حق هم پدر ما یک دعا کنه خصوصا هم مادری که برآمد گپ زد در حق پدر ما یک دعا کنه که خداوند روح ما شاد بگردونه و ما را و مانند شما یک مبارزی راه صراط المستقیم بگردونه. الله مهربان. تمام همین انشالله. که گفتنی خب برادر اکبر دعا شوتی ای برادر یا پا خودش میدونه. تمام در حق انشالله دعا میکنیم که خداوند همه وقت ما مادرها همه وقت دعاگوی همه مردمی غریبی مردمی دلشکسته مردمی عذاب آمین دیده را دعا میکنیم در حقشون خداوند جاشون بهشت جاویدان بگردونه جنت الفردوس نصیبشون بگردونه اللهم پروردگار آمین. فرزنداشون هم به توفیق به ایمان هدایت شده بگردونه پروردگارا در حق آمین. پدر و مادراشون خدمتگارشون بگردونه و در حق پدر مادر دعاگوشون بگردونه پروردگار ایمانای همه ما را مستحکم گردونه آمین رب العالمین. الله اکبر. سلامت باشی برادر الماس. خداوند نگهبانتون باشه. هزار رحمت شما را نگهبان باشه برادر عزیز. برادر تشکر زیاد. خداوند گذشتگیت رحمت کنه در راه صراط المستقیم هدایتت کنه خدا. خب یا نموی می نوشته که برادر عزیز به خدا
خواهش می‌کنم همین نمو تو خشت‌تر بنویسی. خب کریم بای. السلام علیکم اکا الماس. و علیکم السلام. خاکی پایم خیلی مادراشم که همین دل مادری شیری دارند و فرزندانی هم خیلی شیر دارند و از بعضی هم خیلی فرزندان در این راه گذشتگان. خداوند عمری دراز بده خیلی مادرها را. خداوند این برادر پدرش گناهاش ببخشه و در جنت جای بهترین خداوند عطا فرمایشه که خیلی فرزند شیردل داره. بعد در موضوع خودت کتی شریک شدنیم اکا الماس که من یگان بار ندیدم که بیایند بگن مثال در همه دوشنبه اینا 500,000 سامان اینا برای آبادی این همیجد مقصد دیگه اچا داده باشن برای لبای همه یک سویت همه برن میایند در هر خانه میزنن. پنسمی جمع کرده سیم رئیس محله با کتیش یاد بزی دیگه داره پنسمی پیسکا کده میگردن. این خیلی گپ نیست که حکومت اینا 500,000 سامان داده خیلی نه یک قبچه سبزی کارتشکای برای شما ایش زیادیه نه برات فقط میکنن. من لیچنا ندیدم. من طرفدار این حکومت نیستم. بیزارم خداوند تیسر بمرن که بریم همه یک زندگی پیش یک 15 سال پیش کمتر نرمالی به زندگی همون زندگی را با دریا کنیم نباشه. این راسیه اکا الماس ویدیو را روید کردگیم دیدگی اکا در زمین چی را میروند کو پویز برین در زمین شیشته میروند. خب در غریبی دم مثلا باید دوما کردم دینه روی کرده بودم. بله ای او دا کمی یک تیر میزدن و سوستر چه 210 دولت دیدن تاجیک در روسیه رنگی ظلمای دوره مغلا شده مکان. تشکر زیاد برادر عزیز. و رحمت الله. خداوند نگهبانتان ما برم. و علیکم السلام. خب این برادرمو جوشید رفت. خب سلام و درود برادر عزیز خوش اومدی. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوبی؟ من همیشه از شما را کسم جمع مونم. من میگم که یک نماز بخونیم. اکا حسن بیارم. اکا حسن سلام علیکم. زوادید که تکنیکتا. خب من 3 مینوت 5 مینوت پس میگردم همین جمع انشالله صحبت کنیم. شما اومده. خب سلام علیکم آقای حسن خوش آمدید به برنامه. خب سلام به شما و به بینندگان عزیز. سلامت باشید. بفرمایید شما گپ زنید. موضوع درباره چی است؟ درباره همه آیا امام علی رحمان دیکتاتور هست یا نیست؟ من فکر میکنم که پیشتر در این موضوع برادر حسین شروع صحبت کرده بود درباره که رحمانوف دیکتاتور هست و یا کی نیست. همه موضوعات در این باره شرح داده بود و از نظر من و از قانون‌های بین المللی امام علی رحمانوف بله 100% دیکتاتور است. کسانی که میگن که دیکتاتور نیست و این به از طرف حکومت از طرف مردم انتخاب شدگی است، من یک چیز میگم برای کسانی که میگن از طرف مردم انتخاب شدگی است و مدتی 32 سال شدگی است که سر قدرت است. همین اولین چیزی که در رحمانوف مطابق قانون‌های بین المللی ما میبینیم که برای چی دیکتاتور است. همه میدونن که مطابق قانون‌های بین المللی یک شهروند عموما وابسته به این است که از تاجیکستان باشه از هر کشوری که باشه وقتی که دولت به نام دولت دموکراتی است هر شهروندش میتونه که پرزیدنت باشه. اما در مطابق قانون‌های دایره‌ای که از طرف دموکراتی تشکیل شدگی است. اولین قانونی که از طرف قانون‌های بین المللی در دوره‌های دموکراتی تشکیل قرار شدگی است امضا شدگی است
اول این است که برای هر شهروند حق داره، اما 2 بار حق داره و اونم مدتی 4 سال. ولیکن نه اینکه پی در پی 8 سال پرزیدنت باشه، بلکه 4 سال میسته، بعد از او یک شهروند دیگر 4 سال میسته، بعد از او اگر مردم دوباره اون انسان اولی را انتخاب کنه میتونه که بیسته و بعد از که دوباره انتخاب شد دویم باره اگر مردم در پیش پاش سجده کنه که بیا تو پرزیدنت شه، باید همون شهروند قانونهای بین المللی را و قانونهای دموکراتی را اگر مراعات کنه، اگر واقعا تاجیکستان یا دولت دموکراتی است، میگه که ای مردم، ما تا مدتی که 8 سال مرا انتخاب کردین تشکر زیاد، واقعا شاید که من قابل همین چیز داشتم که شما مرا انتخاب کردین، ولی زیاده از این ما سر قدرت نمیخوام باشم، بگذار یک شهروند دیگر باشه و فقط 2 بار میتونه. ولیکن رحمانوف پای در پای گرفت، 1 بار ایستاد، 2 بار نامش عادش کرد، 3 بار باز اومد، 4 بار. خلاصه این خودتون میبینین که مدتی 32 سال شدگی است که سر قدرت است. این یکی از علامت ها و قانون هایی که بین المللی شکسته است، همین است که رحمانوف دیکتاتور است. باز میبینیم که آیا دیکتاتورها همشون ظالم می شود؟ بله، دیکتاتورها واقعا همیشه ظالم هستند، یا که بر ملتشون و یا که در مقابل یک کشوری دیگر. رحمانوف امروز هم در داخل وطن و هم در خارج وطن برای ملتش دیکتاتور حساب است. برای چی؟ هر کسی که میگه که نه اشتباه میکنی، ما با دلایل اثبات میکنیم که رحمانوف هم در داخل تاجیکستان دیکتاتور است و هم در خارج کشور برای ملتش و برای دیگر ملت دیکتاتور نیست، فقط این برای ملت خود دیکتاتور است. چند روز پیشتر دیدن که در صحیفه های اجتماعی خیلی که مردم تاجیک در روسیه کار میکند و کاراندازی کردن، چی میگن؟ زباتوفکا میگن، خیلی به زبان روسی هم خیلی یک کلمه هست که کارپارتویی، زباستوفکا. بله. به خاطر چرا بلند برداشتن معاشون، چون که در اون کاری که میکردن شاید که شایسته نبود که به مبلغ اونها کمایی میکنن زیاد باشد، بلکه کم است. به همون خاطر اونها طلبی بالا برداشتن معاش کردن و کارپارتویی کردن. ولی دست رحمانوف دیکتاتور تا به شهروندای از کشور بیرون به همین قدر تونست که در چهره تمام دنیا نشان بدهد که رحمانوف نه تنها به شهروندایی که در داخل کشور ظلم میکند و بلکه در خارج کشور هم به ملتش ظلم میکند، در حالی که باید از اونها حمایت میکرد و برای اونها ادوکات انتخاب میشد و هر یک کدام اونها را سوال و جواب میکردن که سبب در چی بود که شما کارپارتویی کردین و همچون یک شهروند خارجی از حقوق اینها ادوکات ها دفاع میکردن. اما متاسفانه این کار نشد، بلکه گفتن هر کسی که در این کار شریک است اون اغوا انگیز است. این است دیکتاتوری خارجیش در خارج کشور. اما در داخل کشور علاقه به همه شما معلوم است که روزنامه ها محدودیت، سخن گفتن محدودیت، حتی در دین محدودیت، در تمام چیز محدودیت. این دیکتاتوری نیست؟ البته این دیکتاتوری است. دیکتاتور چی معنا؟ اول باید همه ما و شما بدونیم. دیکتاتور از کلمه دیکتانت گرفتگی است. همه ما و شما میدونیم که وقتی که در صنف در مکتبای ما
معلم وقتی که دیکتانت میگه امروز ما دیکتانت داریم، معلم هر چیزی که در یک کتاب میخونه و ما او را روی ورق برداشت میکنیم. از اون چیزی که از سخن معلم بیرون میشود زیادی ما نوشته کردن نمیتونیم. اگر نوشته کنی اون با قلم سرخ او را خط میزند. این خوب بدونین. اگر همین شما در مکتب اگر واقعا خونده باشین، دیکتانت اگر شما داشته باشین، معلم همون کسانی که از پیششون دیکتانت میگیره و اون ورق‌ها یا که دفترشون جمع میکند و نگاه میکند که آیا همین نوشته همین مطابق همون گفته های همون بود و یا که نبود. حتی در یک حرف هم اگر خطا کرده باشه یا که یا که ای گفته اگر اشتباه نوشته باشه اونم اصلاح میکنه، چون که خط میزند که در اینجا اشتباه کردی. اینا میگن همون دیکتانت، یعنی که هر گفته هایی که معلم میگه باید ما قبول کنیم. بله برادر حسن، از خودم یک سوال به میان میآید که از همین جانب خودم که یک چاپلوس پیشتر برآمد کرد همینجا، اما گفته های من همینجا یادداشت کردم. از اون جمله یکش همین بود که همین تاجیکستان ما اول صبر کنه، آهسته آهسته پیشرفت ترقیاتش به مرور زمان سالها یکی در آینده هست، مثال همه آهسته آهسته تاجیکستان ما پیشرفت قطعی نایل می شود. من همین سوال رو به خود دادم که چرا که همین عائله خودش همه آهسته آهسته پیشرفت و ترقیاتش مثال همین بایگریش مثال با مرور زمان وای قناعت نمیکنه، مثال وای نمیکنه، فقط باید که ملت همینجا باید که ایستادگری کنه، بیسته و نگاه کنه که کی وقت میاد، کی شرایط مهیا میشود، کی ملت ما مثال به مو وای میرسه. همین عزیز ما فهمیدم هدف شما از چی ایرا. ببین برادر، مردم تاجیک البته میدونین که همه تقریبا عموما از پامیر سرکردگی، حتی مردم پامیر هم به عقیده خودشون مردمی مذهبی هستند، اسماعیلی هستند و اونها پیروی از مذهبشون میکنن و همچون مردم دیگر کوهستانی طرفای پایان اینها هم مردمی مذهبی هستند. البته امروز همین به خاطر خاموش کردن و یا سر و صدا بلند نکردن ملت ما در مقابل دیکتاتورها که همیشه این کار پیش هم کرده بودن و تا حاضر هم کردستند و در آینده هم این پلانا دارن. ببینید مردم ما مسلمان است، البته سنی مذهب است و مردم مسلمان همیشه در مقابل قرآن و در مقابل حدیث سکوت میکنن، اختیار میکنن، دیگر چیز گفتن نمیتونن، چون که از او بالا اگر بگن تجاوز است، در حق دینشون تجاوز است. و این امروز ملاهایی که در تاجیکستان هستند زیادتر تقریبا شاید انگشت شمار، تعداد انگشت شمار پشت پرده اگر از این حکومت نفرت کنن، زیادترش اینها را به حیث پیشوای مذهبی اینها را در مابین مردم انداخته که مردم خاموش کنن. برای همین است که مردم ما صبر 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 و کلمه صبر به خود چی میگه زمزمه لب ساختن و مردم در کلمه صبر خاموش بدنش. صبر کنین انشالله میشود، صبر کنین انشالله میشود. ببینین تا زمانی که یک انسان یک کار اگر انجام نتیه اون نمیشود. هر وقتی که کار انجام داد اون وقت او کار میشود. همین نمود حکومت رحمانوف امروز به ملت ما، خاصتا مظلومی که امروز قرار دارد مردم مهاجر، به اونها یگان پیشرفتی و یگان پیشنهاد و یگان قانونهایی که برای آسانی و یا زندگی آسان در خارج کشور نکرد و حتی در داخل کشور هم نکرد. همین بود که ملاها را در بین مردم پرتافت. اینها کاری خودشان در پشت پرده انجام دادن و ملاها را به حیث
چی میگن پیشوای دین اینها را با کلمه دین شما خاموش کنید و بگن که حکومت قدی کاردار نشین. همین است که امروز برق نیست در خانه توجیک، روشنی نیست، گرمی نیست و علم نیست. چی بگم، از همه لحاظ کمبودی دارن. اگر همین حکومت واقعا دنبال اگر همین حل مشکلات میگشت میتونست که همین مشکلات حل کنه. چرا امروز مردم ما پیشرفت نمیکنن؟ ما اگر ببینیم که در تاجیکستان یا در دوشنبه مناره های بلند، آشیانه های بلند پایه تقریبا با چی میگن همون مدرن زمانوی اگر کرده باشن، مردم شریف تاجیکستان ای با ملت تاجیک یگان دخالت نداره، یگان ملت تاجیک نداره. والله قسم خودتون فکر کنین هر کسی که در روسیه کار میکند و یا که در امریکا کار میکند و یا که در اروپا، یگان بار از طرف حکومت این خانه ها را در ما گرفتگی نیست. اونها از طرف سرمایه گذارا سرمایه گذاری میشوند و برای ما خبر میرسد هر جایی که در اوجا مثلا عمارت های بلند آشیانه ساخته میشود، در اوجا اولاد پرزیدنت، خوب گوش کنید، اولاد پرزیدنت میآید طبقه اول همشه به از خود میکند. طبقه اول هم از خود. طبقه اول همیشه بدونین که در اوجا یا که مغازه می شود و یا که یگون چی میگن رستوران می شود و یا که یگون آفیس می شود. اصلا در همه دنیا همی خیلی است که طبقه های آشیانه بلند اولین طبقهش این به حسابی چی میگن معاشرتی با مردم. طبقه دوم طبقه های آفیس می شود. حکومت رحمانوف امروز هر کسانی که امروز بلند آشیانه می سوزند طبقه های اول از خود کدگی هستند. طبقه های دوم به خاطر خانه های فرزنداشون از خود کدگی هستند. این پرده پوشی نیست، این حقیقت دارد و ما علاقه معلومات رسیدگی است. همین است که مردم ملت مظلوم تاجیک که امروز یک اولاد رهبریت میکند و خون ملت چی در داخل کشور باشد و چی در خارج کشور باشد که میمکد. همین است که مردم امروز ترقیشان پایان است و خودی حکومت و یا که حکومت نه بلکه یک اولاد کسانی از کار میکنن که در همون حکومت باور کنین بعد از کار میآید گوسپندچرانی میرود، بعضی بعد از کار میآید در زمین کار میکند. معلم خاصتا معلم باید کارشی باشد بعد از مکتب بیاید تیاری به فردا ببیند که فردا برای شاگردا چی موضوع همو برنامه ریزی کنم و یا که روزنامه ها را جمع میکند که بیاید فردا کدام شاگرد چی نمود درس خوندگی از وظیفه های خانگی را چی کنند. اما متاسفانه بسیاری از کسانی که در همون تاجیکستان کار میکنن خاصتا معلم در دهات بعد از کار میآید در زمین کار میکنن، کارتوشکا پیاز اونها همش بیچارات همین است. برای همین حکومت رحمانوف و نه اینکه دموکرات بلکه دیکتاتوری، همه حکومت های دیکتاتوری کوشش میکنن که ملت باید محتاج باشد و این برنامه دولت های دیکتاتوری است. همین است که برادر عزیز امروز یک طبقه بهترین زندگی را داره و دیگر طبقات پایانترین زندگی را داره. فهمیدید؟ برادر هم پیشتر اما مخالفان برآمد کرد گفت که همسر من معلمه هسته 1,500 سومانی وای میکنه اولیکش هسته یا من خودم باشم 8,000 در یک ماه درآمد دارم. حال اون که و یک سواد نداره یگان جوره با گفته خودش نقطه نظری که خودش بیان کرد. خب مایل نه که ما در همین دولتی که حاج ما قرار داریم همینجا گرمانی هسته اگر 8 ساعت اینجا زیادتر فعالیت کنی کار کنی ساعتی کاری 8 ساعته این جنایت حساب میشه. نباید که انسان
تو چخل 24 ساعت آیا انسان هستی؟ آیا تو همون چی حرمت انسانی خود توجه میاری؟ میگه که چند قدر آدم اگر زیاد کار کنه همون قدر درآمد میکنه. او ایجاد تنظیم است، ایجاد رژیم است، ایجاد انسانیت، ایجاد با وای هستی، سمیه هستی، باید به وای رسیدگی کرده توانی. نباید که انسان 24 ساعت کار کنه برای 8000 سومانی. فرقیت بین دولت‌های اروپایی و دولت‌های تاجیکستان و خاصتا دولت‌های آسیا اصلا مقارنه یا که مقایسه کردن این اصلا شاید بگیم که خطا نکنیم این ابلهی است. برای چی؟ ما اصلا میدونیم که در اینجا واقعا دموکراتیا قانون واقعا بالای تمام ملت نوابسته از کدام رنگ و پوست و یا که زبان از کدام گوشه و کنار دنیا است. مادامی که در همین دولت زندگی میکنی خاصتا در آلمان علاقه قانون بالای شما تطبیق میشود. بله نه تنها در آلمان، من در شویتسیا زندگی میکنم، من متخصصی ساحه ترانسپورت هستم، کار میکنم ودیتل اتوبوس په ریجنالی گورود، مثل که مثلا از قرغانتپه به دوشنبه، از دوشنبه به مثلا به فیض‌آباد، از فیض‌آباد همین خیل به ناحیه ها کار میکنم. بله اما در اینجا مطابق قانونشان باید در یک هفته 40 ساعت کار کنی، در 4 هفته می شود 160 ساعت. همین همش حساب کنی روزی کاری 8 ساعت می شود. همش همین خیلی است در تمام اروپا. وقتی که اضافه کاری می شود از تو طلب میکنن، اول سوال میکنن آیا وقت داری که اضافه کاری کنی؟ اگر بگویی که مرا اگر اضافه کاری اوور تایم بتیم، یعنی که از 8 ساعت علاقه من 8 ساعت بود کردم، بعد از او از 8 ساعت بالا اگر مرا همچون اوور تایم یعنی که از وقت بیرون شما حساب کنید، بله من کار میکنم. وقتی که در اینجا از وقت اوور تایم میگن، اوور تایم یعنی که از وقت گذشته، از همون 8 ساعتی که شما کار میکنید علاقه شما و حقی خودتون ادا کرده، دیگه حق دارید که برید. اگر همین شرکت در همون روز بانکروت هم شود تو دیگه در اون شما کسات نمیکنه. و اگر خواهش خودت باشه و بخواهی که کار کنی، بله از طرف شرکت پرسیده می شود که آیا کار میکنی و تو طلب میکنی اگر اوور تایم شما مرا قبول نوشته کنید، بله من کار میکنم. شاید 1 ساعت مکسیمالی 2 ساعت حق داری، 2 ساعت زیاد حق نداری. بعد همین 2 ساعت اول اینکه 4 ساعت نوشته میکنن، همین 2 ساعتی که اضافه کاری میکنی 4 ساعت نوشته میکنن. بعد از او پیلوسی که 4 ساعت نوشته میکنن به خاطر شما از وقتتون اضافه کار کردین، ایرا میگن که اکسترا تایم، یعنی که وقت اضافی. برای وقت اضافی با یک مقداری که دباوید میکنن. خلاصه این خیل برای همین شهروندوشه بگیم و یا که به حساب کارگرا را وقتی یا که بگیم فسیلیتی میگن، چی میگن به زبان فارسی چی خیلی بفهمونم، یعنی که شرایطی خوب مهیا میکنن که همون انسان جبران همونی که کار میکند جبرانیش همون پرداخت کنیم. تو تصور کن که یک انسان باید در قانون بین المللی 8 ساعت کار کند و 8 ساعت خواب رود و 8 ساعت پشت زندگی خودش باشد. می شود 3 کره 8 24 می شود. این در 24 ساعتی که انسان کار میکند 8 ساعت باید همون کار دا باشد، 8 ساعت باید بخوابد و 8 ساعت دیگر دنبال کاری خودش شود. از کار حکومتی بیرون انسان باید
پشت زندگیش برود. به همون خاطر این شرایط ها هست. اما متاسفانه در اینجا در وطنهای خودمان یا که در نه تنها در تاجیکستان، در کشورهای آسیایی و بسیار از کشورهایی که دیکتاتوری هستند، در اینها ظلم به درجه ای که اوج گرفتگی است. 13 ساعت برای اینها را یک چیزی عادیه، یک چیزی عادیه برای اونها عادیه. باز به یک پولی بسیار کم کار میکنن. البته مقایسه کردن حکومت های دیکتاتوری با حکومت های دموکراتی و خاصتا دولت های آسیایی با دولت های اروپایی این اصلا غیر معقول است، از عقل بیرون است. کسانی که در اروپا میآیند میبینن شرایط کار و شرایط زندگی را وقتی که مقایسه میکنن میگن والا ما غلام بودستیم، واقعا ما غلام بودستیم. همین است برادر. بله بهترین برادر. حاضر همین باید یک قانون را اثر نو قبول کنه که همین 5 روزه که کاری میکنه در همین اروپا یک هفته در 5 روز میکنن. حاضر هم به خلاصه اومدن که 5 روز نه 4 روز کار کنن. 4 روز کار کنن. همین را حاضر در همین وای بررسی کرده شدیان. مثال نگاه کنید که این دولت ها به چی درجه را به کجاها اومده رسیدن، عقلانی فکرانی. برای چی انسان 5 روز کار کنه حال اون که همو 5 روز در 4 روز میشوه کار کرده. بله. 3 روز دیگه استراحت کنه همین انسان. نه برادر، اینها کله ها در بالای میزها، در بالای کرسی ها کله ها ششتگی است. بله. اگر در بالای اینها اگر کله ها نمیشیشت اینها به این پیشرفتی ها نمی رسیدن. اما متاسفانه در بالای کرسی هایی که در وطن ما و شما هست کله ها نیستند، در اوجا کدوها شیشتگی هستند. به خدا قسم. برادر برای چی من همین ها را حاضر من گفتم؟ برای همین که همه مردمی که ما را سوال میتیان باید که کار کنی، شب و روز کار کنی. در این دولت های اروپایی برعکس روز کاری را، ساعت کاری را کم کرده شدیان، همون معاش و همون رفته شده. در باقی بچه های مخالف ما چی میگن؟ تو کار نمیکنی نشید زندگی پست است. نه برادر، زندگی رحمانو چرا پست نیست؟ برای چی زندگی تو پست است؟ برای چی 24 ساعت رحمانو کار نکنه، اسماعیل خیربدست کار نکنه و تو کار کنی، من کار کنم؟ برادر ببین، مقایسه را من میگم از خودم سر میکنم، حیاتی که من فعلا شخصی دارم. ببینین من صاحب فرزند شدم امروز در اروپا، نوزاد. ما کار میکنیم، کاری دولت. ببینین کسانی که لاف از دموکراتی میگن که در تاجیکستان دموکراتی است، ببینین لاف میزنین، تصور کنید که مقایسه را ببینین. من در کشور شویتزیا زندگی میکنم، صاحب فرزند شدم. خب از طرف حکومت از جای کارم روزی که فرزند تولد می شود 10 روز از طرف جای کار جوابی رخصت خیلی آزاد برای پشتی کودک چه و همون 8 ساعت تو را به قید میگیرن که 8 ساعت ای در کار است 10 روز. به خاطر چی؟ به خاطر کودک نوزاد است و بیخوابی کودک به دنیا آمدگی است و بیخوابی کودک شاید پدر آزار بتیه و یا که مادر آزار بتیه و این سبب شود که همه انسان کمخواب باشد، نه تونه که در کار مثلا نشیط باشد، یعنی که تندرست باشد، کمخوابی کند. برای همین 10 روز جواب میتین که برای قطعی کودکت مصرفی کودک تبته و مراقبت از کودک با مادرش باش. یک وقتی که 10 روز تمام می شود، این از طرف کار بود. از طرف خود حکومت 30 روز جواب میتین، آبش می شود 40 روز. 40 روز می شود. بعد از 40 روز میتونی که بعد کار برای، چون که کودک الکی دنیا را، بوی دنیا را میبینه،
میفهمم و احساس میکنه که من در دنیا آمدگی هستم، مادرم میبینه، پدرم میبینه، خب گرمی و سردی دنیا رو حس میکنه، عادت میکنه در مدت 40 روزه. این یک. دوم، زنی که تولد میکند حتی شریعتا 40 روز در نفاس میماند. ایرا همتون میدونید 40 روز در نفاس میماند. مثلا یک بیماری های زنانه‌ای است، در حیض 7 روز میماند یا تا 13 روزه، اما در نفاس زمانی که تولد میکند 40 روز، چون که بدن اعضای زن دوباره به همون حالت اولی بیاید. تصور کن اینها از چه حساب کردگی هستند؟ 40 روز تر همراه مادر و فرزند نگاه میدارن و این همچون کارگر حساب میکنن، هر کدومش 8 ساعت و تر دنبال فرزند میمونن و در خانه با همراه فرزند دستی. وقتی که 40 روز گذشت مرحمت سر کار برن. اما ببینید که در تاجیکستان ما همین چیزها وجود دارد. من اون روز در قانون‌های تاجیکستان خواندم که شهروند تاجیکستان زمانی تولد می شود برای هر یک شهروند ماهانه باید 50 سومون پرداخت کرده شود برای کودک و برای مادرش هم 50 سومون. ایرا کجا که ما از کجا بیایم که در کدام گوشه و کنار تاجیکستان همین قانون بالای مردمش تطبیق می شود؟ غیر پلکنیه. خب نه خیلی برادر، مقایسه بین کشورهای اروپایی و کشورهای آسیایی آمدیم سری موضوع مسئله دیکتاتوری. این دولت های دیکتاتوری است. خب برادر عزت، سلام علیکم. یک دقیقه من همین صحبت یک چند دقیقه صحبت کنم، بعد شما انشاءالله صحبت کنیم. دوم دیکتاتوری هست که دیکتاتوری خوب است. دیکتاتور هست، دیکتاتورهای خوب هستند، اما در مقابل ملتش دیکتاتور نیست، در مقابل دیگر دولت دیکتاتور است. مثلا کره شمالی برای ملتش تمام شرایط مهیا میکنه، و حتی ظلم نمیکنه. حتی امروز به درجه رسیده است که اتمی بمب داره. بهترین ماشین ها را استحصال میکنه، بهترین صناعت ها دارد، بهترین تجارت ها را بین کشورهای دیگه دارد. برای ملتش جای کار تأمین میکند. یک تا نشان بدهید که در همین دولت های اروپایی بگه که من عسکری هستم. نیست نه؟ برای چی؟ برای که ملتش به تمام چیز تأمین کردگی است. اون ملت وطن دوستار واقعا کردگی است که میگه بگذار همین دیکتاتور هم باشد، اما ما در بدر نیستیم. این نمودم دیکتاتور هم وجود دارد. دیکتاتوری هست که به منفعت ملتش میکند در مقابل کشوری بگانه. دیکتاتوری هست که برای بالای ملتش ظلم میکند، چی در خارج داخلی کشور باشه و چی در خارج کشور. خب برادر عزت، سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب برادرای عزیز، من بسیار صحبت کردم چون که اصلا این چیزها باید تفصیل تحلیل کرده شود تا اینکه مردم بفهمند. بهترین تحلیل ها رو کردید. آفرین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب و سلامت باشه که حسین و برادر غرم و عبدالله وسیع و اون شخصانی که ما رو امروز تماشا دارن پیگیری میکنن. امیدوارم همه خوب و سلامت باشه. رحمت کلان جز ما رو امروز در برنامه‌تون قبول کرده. میخواستم فکر و اندیشه خودم اوج همین دیکتاتور و مشکل در داخلی و از بیرون برای مهاجران یک فکر اندیشه خودم بیان کنم. اجازه برادرم عبدالخالق وسیع، اجازه بفرمایید. ما همین برنامه دیکتاتوری بسیار برنامه بهترین موندی برادر عبدالواسع، برای که این برنامه را شخصا همین برنامه که بوده استید و موضوعی که دیکتاتوری را برادر مبارزان اکای حسین در 5 سال مبارزه‌ای که قبلا در حق و باطل بود همین چیزا را پیش می آورد، همین برنامه موضوع را پیش می آورد. که همین موضوع را ما فراموش نکردیم، موضوع رحمت مونده. دیکتاتور ما باید همه وقت همین مهاجران باید فکر کنن که دیکتاتور کی هست و چه خیلی هست. ما باید دیکتاتور ما خودمون نظر کنیم که همون شخص وقت مثلا یک رهبر دولت شد
در رهبر دولت در اونجا فقط فرزندای خودشه، فقط خشتوار خودشه، فقط اولادای خودشه زبانه را هم خیرنگ یک دوی مناپولیا میکنن نیش خپانه و مردم خودشه مثل یک غلام میکنن. یک چون ما میتونیم دیکتاتور مردم باید خودش اوشه وای کنن، اوشه با فکر خودش اوشه همین فکر کنن بدونه کی است کی نیست دیکتاتور. اثبات خودش اثبات کردگیه مثلا دیکتاتور هست. یگون دیگه مردم نمیتونن گفته که یگون آدم خوب است. دیکتاتور نامیده میشه برای که اوشه همه اثبات کرد چه کرد، مردم از ظلم کرد، مردم که چکش تمام مردم که بیرون کرد، مهاجر کرد. انا دیگه اون شخصانی که وقتی میبروی طرفداری میکنه از هوای التماس وقت بروی با چهره شما را کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان شما را گفتگه که بروی از حق دفاع کنه. وقتی شما میفره ایهام رحمانوف دفاع میکنه بروی نمیشه اشکار دفاع کنه و در همه موضوع گپ زنه و با دلیل گپ زنه و وقتی میبروی فکری فقط خودتون نکنه فکر کنه که تمام فکری معلومات تمام مهاجر و فکری مشکل درون بیرونی شما ایجاد وای کرده است گپ زده است. شما پشت پرده میبروی فقط همین گپ میزنه میبروی میره این درست نیست. برو مردک بوری بگو که اینا ما هم خیلی شخصیت اینا نمره شماره نمره تمام نمره تلفن تمام بگو از این پس ما مهاجرایی که در دوری داخلی روسیه هستن ما با گردنشون میگیرم گپ زن همین چیزا با گردنشون میکنم چی مشکلی شید با همین نمره زنگ زنن انا خیلی تو دفاع برو. وقتی که میبروی همه خوبه همه نظر بعد هم نگی باز من یک نوار دو تا نوار پخش کردم در تلگرام اگر با دلیل میشه اثبات میشه که نشون میدن اگر نشون همین برنامه را در تلگرام پارتوفتن که یک وقتی که رحمان خودش همین که کاغذ همه بروره کاغذ خونه را طوفان میکنه بعد که کار تمام شد همون شخصیت در وای کار میکنه در مرز پست بمب داد رحمان خودش هم که خونه را طوفان میکنه داکومنتش که امروز اومده خونه‌ش پول گرفته سنای دست بعد از کارش تمام شد همه خیلی دوست داشته رحمان با مردم خودش. این باید هر یک همون حکومتی باید هر یک کارمندان حفظ حقوق باید بدونن که همین سر در سر همون هم همین خیمه شود. من در تلگرام از برادر عبدالله موندم همون نوار رو رویت کردم اگر باشه شود بمون همون نوار مردم بینن که اثبات کنه که ما نگیم که ما را با نگم که شما دروغ میگید همین برنامه همین نوار دیروز شدگیه همین کار. ما برادر عزیز نه من راستش نمیتونم مونده برای که من همون پروگرام را ندارم که بیارم در اینجا بمونم. انشالله که تو غروش می‌نیم با برنامه آینده را. این چیزا من خود متاسفانه حکومت داره نگاه کنه که یک آدم 27 سال کار کرده وینی کار کرده باید خونه داده شود و اون قدر کرده شود. یک چند سال پیش دادگیش بدیم متاسفانه نو اویلش گریه داره که امروز مادری پیر شده 2 فرزند 3 فرزند نابالغش امروز داره حکومت میگیره خونه را. برای همین خاطر وینی و معلم و همتون خواهش میکنم که بیاین ما را دستگیری بکنین. ما چیزی که میتیم تون اول آخرش خدا در قیامت میگیریم. به همین خاطر بیای ما را دستگیری بکنیم بیا کاری که رحمانوف بروه ما چیزی به شما بتیم که شما همون لایق همون چیز باشه ما شما را بتیم شما تا آخری عمرتون در همونجا زندگی کنه همون کس به شما فشار نیاره. واقعا رحمانوف قدر نمیکنه یگان کس قدر هم نکداد روزی همون اول تا امروز همون یکم انسان هایی که آوردنش به سر قدرت امروز یا که در زندان یا کشتن یا که ناپدید شدن. همین خیلی حکمته. به همین خاطر رحمانوف باور نکنه بیای کار بکنه که با مخالفین بپیونده مخصوص گنرالا. خطاب من برای شما بیای همکاری بکنیم رحمانوف بقپنیم زندان بریم زندگی بهترینه میبینی در حکومتی آینده. خب بفرمایید برادر عزیز. من یک نکته را گفتم برادر همین یک نکته را من همینجا گفتنی هستم که همه امام علی رحمان همچون دیکتاتور و خودش معرفی کردگیه هیچ حجت نیست که ما در باره وی گپ زنیم. خودش همین دیکتاتور کردگیه که غیر قانونی 32 سال شد در باره دولت در باره ملت تجاوز دارد.
خب غیر قانونی میگه که برای چی؟ میگه که شما با سیاست کاردار نشوی. آیا این دیکتاتوری نیست؟ وقتی که ملت خودش مکتبش میسازه، کارخانهش میسازه، بنیسش میسازه، راهش میسازه، همش میسازه، با میگرده میگه که شما با سیاست کاردار نشوی که جواب میدی. آیا این دیکتاتوری نیست؟ وقتی که امام علی رحمان طرفدارش در همین برنامه کردن، میگه که اکسپرت داره، چی داره، اسپورت داره، خب زوادهای پوشاکبراری داره، بغیر همه پوشاکای مکتب بچگان کو یگون چیز نداره دیگه. اکسپورت نداره تاجیکستان فقط یک اکسپورتی همه در بین المللی داره که اکسپورت مهاجرت داره و اکسپورت تروریسم داره که به دیگر دولت ها اکسپورت میکنه دیگه. هیچی نداره. در روسیه وقتی که من بدم این میگه که این دین از کجا، مثلا این خربوزه از کجا، از این انگور از کجا، همش از ازبکستان است، از تاجیکستان یگان نمودی ما و این است در بازارهای روسیه. یا که دروغ است میگه پای من. خب 100% راست میگی، درست فکری برادر. همینجا اگر باشم طرفدارش مراقبت، ما تیار هستیم با اونها صحبت کنیم، بحث کنیم، اینا برویم با چهره گپ زدن، فردا نگن که یا خیلیش هسته برو مده خط میترو در برنامه یک دید کسش نموش رو نگیریم رکلامش رو نکنیم، ای برویان مرد خطیما برویان گپ زنیم. و تو یک موضوعی ما میتروی وقت در خطیما گپ زنیم، اکای حسن میدونی چی میگن؟ ای 91 نقل میکنن، ای کیم کدو تروریست نقل میکنن. و پریچوم ایزید 90 پریچوم ایزید تروریست، پریچوم گروه بیشتر، پریچوم ایزید گروهی مثلا حزب نهضت اسلام. و اینجا ای موجودات ای مشکلی وطن بیرون گپ زدیم، اون رو ای 95 ای چی نقل میکنن. یک زور ما گفتی خودمون در برنامه امی حق راتی گفتم ما باید توجه نمیکنیم و نگاه شما میکنیم. پوسکای گفتن گیرن چیزی میگن گفتن گیرن و ما باید کاردور هم نیستیم. ما میدونیم در چی مشکلی هم باید. در حکومت های دیکتاتوری به خاطر سر صدا بلند نشود، ایرا فراموش نکنید. اگر از دردی بدنت شکایت کنی تو علاقه اغوا انگیزی از دردی بدنت. اگر بگوی که من سرم درد میکنه، آخه میگه همه سرش درد میکنه. بگوی که نمی داروهای که میارین این تأثیر ندارد، یا که همون دوزایی که باید همون دردی سر همون عصب آرام کند تأثیر ندارد. نمیدونم اینا را خمیر کده پیچت کده هندوستان آورده در سر ما به نام دارو خمیر گفته میفروشه. این تأثیر ندارد. باید همین لابراتوری وزارت تندرستی همینا را مراقبت کنه، زیر کنترل بگیره. سر اونا از دردی سر از گپ زنی اینها میگن این اغواانگیز است. از برق گپ زنی اینها میگن تروریست است. اگر از اقتصاد گپ زنی اینها میگن تروریست است. اگر از فرهنگ گپ زنی میگن اینها اغواانگیز است. اگر خاموش بیستی میگه خاموش است. بله. با خدا قسم اگر خاموش باشی کو میگه ایدامی دلش چیزی دارم نمیگه، بگو میگه مجبورت میکنه بعد بگی که تیا دیکتاتوری. این حکومت ها همی خیلی هستن. اما در کشورهای آزادی یا که واقعا قانون های دموکراتی تطبیق می شود، خودتون زندگی دارید و میبینید که چی فرقیت است. اون کشورها نه آزادی سخن، اقتصاد، فرهنگ و کدام یک تشه بگم. نه بچه خیلی که برادر عزت‌الله گفت که اگر که از مشکلات برق گپ زنی میگه که ما برق داریم و مایلش اینه تو داری و تو در شهر زندگی میکنی و کسی که در قشلاق زندگی میکنه او برق نداره. آیا او شهروندی تاجیکستان است؟ آیا او در آخه همون چی میگن در قشلاق همتون میدونین حاجت خانه دورتره از همون خانه ای که زندگی میکنه، حاجت خانهش دورتره. حد اقل اونمون پیش پاش ببینه که همون حاجت خانه برای تیمبولی که در این زمستان جاهای هستن که کوه و پشته هستن. آیا او بروشنی ضرورت نداره یا آیا او حق ندارد؟ رحمانوف بشیری سگ قسم خورد که ما مسئولیتی امروز و فردای کشور
همون روچکای برق در دست خود میگفت. خدا خواهد انشالله نه در ایجا سویت میبینین نه در روسیه. در روسیه هم زیر فشارن، در تاجیکستان هم زیر فشارن. به خدا قسم اگر همین انسان هایی که طرف رحمانوف دفاع است، همین رحمانوف دفاع میکنن و یا که همین حکومت دفاع میکنن، ما اصلا دشمنی ملت نیستیم، دشمنی یگان شخصیت نیستیم، ما دشمنی نظامیم و کسی که این نظام میچرخونه ما دشمنی او هستیم، چون که ملت خار و زور کرد این نمود دولتداری و اون کسانی که این دولتداری را میچرخونه و کسانی که میگن که شما خائن وطن هستید شما اشتباه میکنید. روز میشود که در سخناتون پشیمون میشید، میگن که والله اینو راست میگن. ولی یک انسانی که من قطعی صحبت کردم گفت که تاجیکستان تنجه، تو مایل تنج باشه. سویت داری؟ گفت نه ندارم. گفتم که این برادر تنج باشد. خیلی میگه همین به سویت هم زندگی کده میشود. من قبول دارم که به سویت زندگی کده میشود. چرا اگر در همون گورم برن زندگی میکنی، مشکلی در این است که تو سویت بدون سویت زندگی میکنی. مشکلی در این است که چرا مادامی که هست تأمین کرده نمیشود. برای چی؟ چرا مادامی که هست سودا کرده میشود. مشکلی در این است. این حکومت فساد است. خیلی که سهراب ظفر گفت وقتی که فساد ما جمع کنیم حکومت گویا از بین می رود. تصور کن یک لباسی که اگر ترکن میگن، چی میگن ترکن؟ نه، کلاپی. یک لباسی که کلاپی بزند او را تو او را یا به همون درجه بالا می جوشانی که همون لباس همش بمبره همون کلاپیو، و یا که بهترین راهی که میکنی همون لباس میپرتایی. فهمیدی؟ همین بهترین راه است که از همون کلاپی خلاص میشه. حکومت رحمانوف بهترین راهش همین است که این فسادی که در حکومتش است همین چیکار میکنی؟ از اینکه همون فساد بگیری همون حکومت میگیری میبری در یک جا گفته چی در مسرکه میپرتایی، دهنش محکم میکنی، حکومتی تازه و جدید درست میکنی. و هر کسی که در بالای قدرت میآید، بالای همین حکومت میآید، در هر کرسی باشد، در هر منصبی باشد، البته در تاجیکستان میدونم که همین مشکلاتی که در جامعه ما است نه در بالای همه چی هستند، ملت هستند، در بالای کسایی که در بالا نشسته هستند و خاصتا اولاد رحمانوف برای اونها مشکلات نیست، اما در بالای دیگر ملت حتی این که در همون شاخه های همون حکومت کار میکنن بالای اونها هم فشار است. بعضی هاش هم از همین حکومت بیزار شده است. او انسان ها هستند که من میدونم، به خدا میدونم که انسان هایی هستند حتی در همین داخل کشور هم کار میکنن، اما با وجود همین قدر فساد صادق هستند در راه. میگه به خدا تو حاضر ما حرام خوردگی نیستیم. اونها برای ما در کارن، برای اونها را که ما تاج سر میکنیم، اونها را برای اونها منصباشون تیار است، جاهای اونها را کسی گرفته نمیتوند. فقط در این است که باید فساد از این حکومت دور شود. وقتی که فساد دور می شود جامعه سالم میماند. این را فراموش نکنید. برای همین حکومت دیکتاتوری بهترین راهش همین است که از بین برود. تمام. دیگر حکومت جدید می آید و از نو سبز می شود. تمام. این همین فقط راه است. من آخر سخن ما بگم برادر همینجا ببرم، برای که برادر رو باید که بدرن گپ زنه. نگاه کنه همین دیکتاتور معنوش، همین دیکتاتور، حتی همین امام علی رحمان خیرخواهی همین نسل خودش، عائله خودش، فرزندای خودش نیست برادرو. برای چی؟ برای که فردا پس فردا نویره و اویره و چویره که میگه، خودش میگه که ما برای وای خدمت کرده سودم، ما نویره های ما اوگایی بودگیان اک برای وای همین ملت خون برای هوای نفرین میکنن
که بابیتون همه خیلی کار کرده بود در وقتش، همه خیلی دیکتاتور بود و خیرخواه همه حتی عائله خود شده نمیتونه، بخواه هم شده نمیتونه، برای که چی است؟ دیکتاتور است. باقی در امان خدا باشه. خیر برادرها را قبول کنه که در او چی نوشته شدیم. بیا بعدا گفتنی است وقتی که موضوع میمونی باید از پارلمان ببروید، از پارلمان بروید فکر اندیشه‌های مردم را گوش کنه. لیکن ما در همین قصاب اگه حتما یا نمیشه ما دیده که از پارلمان یک کس برای در برنامه شما یا در برنامه اگه محمد اقبال از پارلمان از حکومت یک کس برای درد ملت گوش کنه یا نویسه گیرن. نه اگر که میخواستن با مردم باشن اینو میبرمدن همین در برنامه اینا من خیلی شخصیتم همین کی اینا می پارلمان هستم بیای گپ زنه در دیتون ما مینویسیم و با همین کمک میرسونیم به همشون. مثلا چی درد دلی که مهاجر دارن با مردم یا مردم چی درد داره چی مشکلی ها میشود در داخل در بیرون، اما ما یگان چی همین را اثبات کردن نتونستن. برای همین ما میدونیم که اینو فکری ما را اکثر پیشه همین فکری ما را نمیکنن. اگر میکردن هم خیلی آدم رو تشکیل میکردن میبرومدن مردم کدی صحبت میکردن. یک دیم چرا سوال میبره از اویله رحمانوف یک دکتر یا پروفسور یا انجینر نمیبروید، فقط منصبای بالا داره. یک سوال برای همون شخصانی که دفاع میکنن در 30 سال مگر تیار کردن نتونستن همون شخصیت یا انجینر یا دکتر یا پروفسور یا خیروگ تیار کردن نتونست، یا فقط برای مقامات بلند تیار کرد. سامان ایر در دست تجارت تمام منصبدارای بلند در دست فرزنداشون یا فقط برای همین تیار کرد. بیاره یک تا مثال بیاره که یا انجینر داشته باشه که اولادش برومده باشه یا یا آرکیتکت برومده باشه. نه نیست برادران. برای همین اون شخصانی که میبروی دفاع میکنه ما میفهمیم که شما در مظلوم هستید، میفهمیم که شما یک کم ترک یودم یک اونجا گرفتی یک اون چیزی خوب دیده برای نیک پیش از بار اومدن فکر کنید که 4 میلیون در مهاجرت است با 4 میلیون دیگه در داخل است. اونا هم زندگی دارن، اونا هم میخوان سویت، اونا هم میخوان کووت، حالا اونا هم میخوان پدر و مادرشون اکثرا چه مهاجرت بیان در پیش فرزند مادرش باشن. همین خیلی که در 3 سال 4 سال دیگه شش مونبست بو پارا برا بگی دو ماه از برآمد کردنش شما باید فکر مهاجرت کنه. گفتم ما باید نفس خودمون داریم، بجور نفس خودتون نداره کو 2 ماه یگام اثبات کرده دگرتون ایستاده هر ماه برومده همین گپ ما گپ میزنم 3 ماه 4 ماه در برومد اون سال گپ زد همین اگر گوش کرده باشه ای برای مهاجران گپ زد یا داور کرد برای مهاجران. نه که یگان این موضوع نیست، یگان کمک نرسیده برای مهاجران، فقط سین مهاجران تنقید کردن. بعدا میگن که شما همتون یک هستید ما یگان یک نیستیم برادر. من ایزو یگان گروه هم نیستم که طرفدارشون هستم برادرم. وقتی که یک است درد ملت هم میگه یک روشن فکر باید گوش فکر کنه درد ملت نگفته سه نه ظلم کرده. اگر من قطعی همیون نبستم فردا همین علتای سر من همین مشکلی میبیوید بعدا چی میشه؟ بیاین همین سرجم هممون شویم برادران. بیاین سرجم شویم. ما را قانون یگان جنا ما یگان کس نک با دعوا یگان کس همی چکو یگان گروه های اون کس با کشتن با قتل با یگان چی دعوت نکردن دیگزور ما همین تیم پبریم. باز میگم مردم تاجیک یگان با شنده یگان کشتار با قتل کشتار اون کس دعوت نکردن. مردم تاجیک یا مردم سربلند بود لیکن ما را گرفتن با همین تروریست با هر چورکه و با ترکم پس زدن. التماس برادر به حرمت عزت برادر دونه پاکستان سکنه وقتی که طرفداراشون میبرن سوالاتونو برو گذاره برادر بچشون سوالاتونو به تحقیق در کامنتاری بگذار برای ما تحقیق کنن. ما از تحقیق دور هستیم. همین اگر فورات حکومت نو یکم همین اثبات کردن که ما باید تحقیرمون دور بریم انسانیت برای یا نشون دیم. الله نگهبان باشه. بود هستیم در برنامه دیگرتون فعال هستیم برآمد بکنیم. خداحافظ. تشکر زیاد برادر عزت‌الله. بله واقعا گپای منطقی گفتین، درست گفتین. یک چیز فراموش نکنیم که مخالفین باید الگو باشن، مخالفین باید نمونه باشن. ما در این راضی نیستم که مخالفا در مقابل کسانی که میآیند تحقیر میکنن و یا که دشنا میکنن و ما باید عکس العمل عین شکل باید ما جواب بدیم. ما بگیم که برادر شما اشتباه میکنید، با دشنام شما یگان جای ما هم کم نمی شود بلکه خانگی های خالیگی های خودتون با دشنام پره میکنید.
مشکل نیست که دشنو میکنید، اما روز می شود که از کار کرده هاتون پشیمون میشه. این با پشیمونی نه که در مقابل ما مواجه شد یا که پروست زمانی که مشکلات بالای سرتان میآید بعد میگه که من همون را زریعه حقارت کردم. واقعا همینو راست میگن، چون که این ظلمی که در رحمانوف دارد خانه هر یک شهروند تاجیک در آمدگی است. مثلا بگه کسی که میگه که نه من از این رحمانوف یگون ظلم ندیدم و یا که حکومتی رحمانوف برای من یا که به خانه من با یا که اولاد من ظلم کردگی نیست، اشتباه میکنید. روشنی که از شما گرفته می شود به افغانستان سودا می شود، این علاقه ظلم است. شما این را درک نمیکنید. پروسته فهمیدین؟ زنده باشی برادر عزیز. بگذارم طرفدار رحمانوف بیاید گپ زند. من برآمدم همراه همین برادر الماس که ببینیم کسانی که از رحمانوف یا که از رژیم رحمانوف طرفداری میکنند خطیشون صحبت کنم. من خوش ندارم از مخالف یک چیز طلب میکنم. من خوش ندارم از مخالفین کلمه جناب باید این استفاده ببرن، چی اگر از محمد اقبالش باشد و یا چی از اشرف حسین باشد و یا از هر کسی که باشد که مخالفایی که رحمانوف هستند باید کلمه جناب از زبانشون دور کنن، بگن که طرفدار جنابی نه تو باید بگویی که تو طرفدار رحمانوفی. انا این خیلی بگیم به خاطر کلمه جناب علاقه این ما در زبان خودمان زمزمه شدگی است که حتی کودکی گهواره را کو با کلمه جناب ما آشنا کردیم. زمانی که جناب میگوی غیر رحمانوف فکر میکنن، دیگر کس فکر نمیکنن. تصور کنین یگانه شخصیتی که در تاجیکستان در بین 10 میلیون اهالی وقتی کلمه جناب میشنود رحمانوف در نظر دارد. این علاقه خودش چی است؟ چاپلوسی است. برای همین از مخالفین ما تقاضا میکنم و خواهش میکنم که باید در صحبتشون کلمه جناب اصلا استفاده نبرن. از اینکه جناب میگن باید بهتری است که رحمانوف بگن یا که سگ رحمانوف بگن تا اینکه بفهمن که این اصلا قابلیت جناب ندارد. جناب رسول الله که میگن اون قابلیت دارد که یک شخصیت است و زمزمه تمام زبان مسلمان ها هست، اما این رحمانوف زمزمه تمام زبان مردم تاجیک شدگی است و این اون قابلیت ندارد. این فقط رحمانوف قاتل، رحمانوف ظالم، رحمانوف دیکتاتور میگن. بفرما یگون کس باشد. تشکر زیاد برادر عزیز. اینجا یک برادر به نام موسی برادر عزیز اول برنامه همین قمد روی میبرارمد با مدروی. برادر عزیز شما اجازه دادگی نیست، من شما نمیتونم قبول کرده. یکم همین چیزا بگم. خب عبدالله سایی بوف نخواهم خیلی بنویسی. سلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. علیکم السلام و رحمت الله. یک فیکه برادر من هم چیزی ایدانم یا می نویسمش یا 3-4 تلفن حالیش میکنم کاروچی میشکنن هر بلاشون میزنن. کاروچی مسئله گپ اکه اصلا شروف سلامت باشین با خودو میبینم بهترین هم برنامه دامد روین این اکه المجان سازه سلامتی تان خوبه و چندین کاروچی در آمدن هم میتونم نمی باید زوری که در آمدم خدا خواهد انشالله خوب میشود. بعد مسئله ای که کاروچی ده خواری نیک دارم نگاه کی کراسنادرسکی کرای یک مقصد برنامه شده که کاروچی همین یوتیوب دیدم کاروچی چی میکنن تمامی دیگه اوژه پاتن من میشوه با همیه دروزه را پاتن کراسنادرسکی کرای پول من میشه بافشه موجیرو را در یگان جا نه چی افریقا آدم میورن اوژه تاجیکا بافشه دیگه قبول نمیکنن. من خوشحال میشم که این همه خیلی کراسنادرسکی کرای خالی کنن کو
یک گل آدم دیگه کار نمیاد دیگه جو رفتن میگیرن موزدیش کار افریقا می اومدن ارزونتر میکردن و خاطری که اویلکای خچون باید بردارن شنویده سی مرا برای هرتون ایستودگین او کرچی آدمایی که در حکومت کار میکنن همون اینجا ما در سمالود میپره پیش هم سمالود میپره و کم تره گپ زده نمیشه با خاطری که آدمایی که حکومت در کار میکنن ظلم میکنن میزنن میکشن آدمو را وای میکنن وقتی که ای کار میبروی تو دیگه اوجه یک نمی یک گلافک که همین چیزی بدنو در کار میشه میبرونه میپرتوید تو فکر نمیکنی که حکومتی نه اومد ترا چقدر او خلق پروست تک دیگه ترا وای نمیکنن بخشیده خیلی گذشت با خدا قسم در لبای شهری همین راست دنیا دا بگردی تاجیکا در تمام دنیا هستن یه بچه هم میمونش دیگه ما اگین نداریم ما اگین رنگ رحمان رو 4 تا تیار نمیکنیم که همون بگردم دو مبانی موجود دا ما خودمون 9 میلیون 10 میلیون همش اگین تای هم میبینه صورت دروی میکنه مگه فلان جا در زندگی میکنه میریم بالوبای شهر بالوبای چی قانونی به قانونی میگیرن بیارن تون در گفتی گپا زندان ها یا با مجازاتی که خیلی که خودت آدمو را ظلم کردی با همچنین های بدترش باید جواب گوی همچنین رحمان فهم بعد مسئله که همی معلم هایی که میگشتن که در سن اشور مقصد در اکای محمد اقبال صدردین اینا در اکای الماس از یا کراچی من شدیان بعد نایی ساگاکای که در اسیای که بلوگیرو رو از خیزونده سن بلوگیرو مقصد گاو زنین نگاه کی امور اگر با دقت گوش کنی که پروست ما همه وقت کم کم روز سیگاه بگم خیلی سکلیروز هم هستم به خاطری که بسیاری باید در سرم مقصد ضرب خوردگی هم گودکیم امور با دقت گوش که ای گفش ده ای گفش رنگ امور رحمان باری می پیچه باید چون گفته سنکی کراچی بلاگری که نامش یک بچه که در برنامه همه کی در آمد ایش دایش گفته سنکی تا امو را خواهین میدونی باید میگه که من نمیشناسم وای را بیست کل اول ما بشناسم میگه سلکش روی که نه میگه تا محمد اقبال خواهی میگو نه تو بگو که همو پرات فهمو گفزان میگه آخ من نمیشناسم وای آدم در برنامه همی دلیر اومالی برو ماگی بد هم نامش یک نام چی هسته میگم که یک وقت سراسیمه بشه دیگه کلاد همش یک برو قبول کنه میتونه نگاه که بلوگیرو را وای دو آدم وای طرف حکومت یا 3 آدم بون او دیگریش در تاجیکستان های وای طرف تاجیکستان مثلا همه 3-4 تا را مجبور میکنه بعد ورا پسخیچکی درس میتنه همه خیلی که خطان در پرامو افیر و یا گروه پایخچان دارن میشینن صحبت میکنن مبین هم دیگر اوجا که اگنتو و ملیسو هستن مقصد همی دیگان چی طریق واتساپ تلگرام همو مناسبت میکنن که میگن که ای تاش بگو تا بکن همو پیریدو مدکستن به خاطری که وقتی که میترو گاب میزنه که همو تلفونش خطی 24 ساعت نگاه میکنی چلیکاش کار کزده چلیکاش خطی کدامی را زنگ زسته نوشته شای که بدرین ای تکنه میبینی که همو آدم های زکسنوشان میدرن با یک تاکسیستی دیگه که نوشرگیش پیشه و در اومده کک بوده که ایشا دکازد میکده بچه محمد اقبال ایتا میکده اوتا میکده یا وای بدیم کسالی هم قفایتون میبرورن هر آدمی که حقیقت گفت او را زنش رنگ همچون همو اکای سلمان باری
مقصد زنشا میگیرن این تامه برادر برورن او عزیز تامه برورن نمی تشکر خلقه زیاد کو در برادر عزیز اگه من لبد در دستگاه ایلوه کنم اینو این مکراشو دیگه نمیگذره. خدا رحمتی عمرعلی قوت و میگفتن که شیعه خیلی شیعه که باشه تاجیکستان چند فوزش بدخشانی شیعه یگان گپ نیست. ما یگان مشکلی نداریم با شیعه و با سنی نه و یکم اکای کی شیعه نبود و نه میدونم تهمت پروفتم یکی همون انسان شیعه یکن و نمیدونم بیا دیگه شیعه هستی دیگه میبرم عمرعلی قوت شیعه نبود با برادر والله عزیز الان پول کرون سن برادر عزیز ببین شیعه هست، سنی هست، بدین است، دیندار است، یهودی است، مجوسی است، شهروند تاجیکستان است. تاجیکستان یک دولت دموکراتی است، حقوق دارد که زندگی کنه. این را فراموش نکنید. پروس مردم خودمان زیادترش سنی مذهب هستند، به خاطر همین نفرت از مردم شیعه دارند. باید یک پروکاسیون، یک سخن اغوا انگیز در مابین مردم پرتایند و بگن که شیعه مذهب است. در پامیر چقدر شیعه مذهب است؟ بله ایگه چی به این کلمه در زمزمه رحمانوف در زبان رحمانوف نمیگرده که ای مردم پامیر شما در برتون نگیرید و او را ما آدم نمیشماریم ما یا که شهروند تاجیکستان نمیشماریم چون که اونها شیعه مذهب هستند، بلکه بالای اونها تجاوز می شود و قتل عام می شود و مجبورن و یا که قانونهای خودشان بالای اونها تحمیل میکند و میگه شما در زیر قانونهای ما زندگی میکنید. چرا این کارا می شود؟ و یک کلمه شیعه گفته در زمزمه مردم میکنن و در شیعه چی میگن پروکاسیا میکنن در بین مردم میپرتن که عمرعلی قوت شیعه بود. بله. کبیری را گفتن شیعه هست. کبیری خودش اعلام کرد در همون برنامه گفت که شما این را فراموش نکنید که تاجیکستان یک دولتی دموکراتی است در اول و دومی که مردم تاجیک از اول مذهب دار بود و سنی مذهب بودن و علمای خود دارن و پیروان خود دارن و کتابهای خود دارن، مدارس خود دارن. برای اونها نیاز نیست که یگان مذهب دیگر بیاید برای اونها بالای سرشون تحمیل شود. برای این محتاج نیست. سالها گذشت مردم تاجیک در مذهب ابو حنیفه بودن و سنی مذهب بودن. خودش اقرار کرد. چرا این پروکاسیا در بین مردم پارتیان که شیعه بود، در حالی که رحمانوف خودش با چی میگن با مردم ایران با حکومت ایران داد و گریخت میکند. مسئله های دیپلماتیکی که شود اونها برنامه ندارن که دین و آیین خودشون در تاجیکستان نشر کنن. پروسه انسان باید کمک درک کنه خودش میفهمه که در اینجا چی گپ است. بله بله برادر عزیز تشکر زیاد کی یک نفر دستور شما تا وچ کرده استودیان قبول تو منو فقط خوش منو برادر عزیز همون کامراتون بکشه که بگیم که با دقیق ظالم نخره. خب برادر عزیز بمونه لایکاتون 1200 نفر تماشا داره آبونه شوه کسانی که تازه وارد شده. خب میریم بابایف. سلام علیکم میکروفون تا بکشو بفرما بابایف. خب سلام علیکم برادر. علیکم سلام. سوزه خوبه؟ خوبه الحمدلله. بله برادر چقدر سخنهای مهم برای شما مقصد بفرمایید. ما میتونیم که قبول کنیم سخنهای شما بیاد مهم سخنهای برای ما. الماس برادر خیلی خیلی میفهمم میدونه. تشکر برای شما. ما قطعی شما یکم سخن ندارم دیگر. میتونه شما در صحبت کنین. ما قطعی شما تمام. بله زنده باشه. تمام همین قش بس اینه همینش یک خوات روغن گرفتیم با
یک کس زیاد شد. رحمانов دیده شدی. خب حیات کامرات میکشی یا که برادر عزیز الماس از شما من یک خواهش میکنم. بفرمایید. برنامه شما برنامه سیاسی است. این را فراموش نکن. یکم این که برنامه شما برنامه سیاسی است و دوم فراموش نکنید یک مخالفی جمهوری تاجیکستان هستی، مخالفی حکومت جمهوری تاجیکستان، مخالفی نظام جمهوری تاجیکستان. این را فراموش نکن. در برنامه هر کسی که میبروید به مثل گفته چی دیدست که صد لولو قوقو میکند او را به زودترین فرصت خارج کرد. مسئله را که گذاشتی در مبین هر کسی که میدروید مطابق برنامه تو و خودت راوی برنامه هستی، کنترلی یا که لجامی برنامه در دست خودت است. بخواهی صحبت میکند و یا که نخواهی میگوی برادر از موضوع بیرون نره، چون که موضوع خاص گذاشته شده است. اگر که داخل موضوع بشه مرحمت صحبت که، اگر که داخل موضوع نشه میتونی که بهتره در تماس بگیری قدید صحبت میکنی. برای همین در این کار جدی باش، چون که این پشت اینها هزاران کسا گوش میکنه. نه تنها 4 تا مهاجری بیچاره که در غریبی هستند، بلکه پشت پرده دیگر کسا هم گوش میکند. این را فراموش نکن. فهمیدی؟ خب تشکر زیاد. اینجا یک کی بدین محترم چونکی. سلام علیکم. و علیکم السلام. بفرما. چرا سوزی؟ تشکر. آواز میروا؟ بله. او دسته هر این کلمه همون پیش رحمان شروع کنم. خیلی شب من چی میگه؟ من همین چی میگه؟ بلاکش کردیم رفت وای همون آخرات چکر برم. کسانی که دشنام میکنید، دشنام شما مشکلات جامعه تاجیکستان حل نمیکند. اگر شما میخواهید که ما را سرنگون کنید و یا که در مقابل ما دندان نشان بدهید و یا که ما را باطل گفته و خودتان حق میدانید، مرحمت ببروید، با دلیل و عاقلانه صحبت کنید. ای که ترسکاتان بدل میکنید، رقص میکنید و دیگه او ما تحمل او چیزا دیدنش نداریم و گوش کردنش هم نداریم. برای همین مردانوار ببروید و صحبت کنید، عاقلانه، منطقی، با دلیل. دیگه یگون مشکلات نیست. ما دشمنی ملت نیستیم. ما دشمنی یگون شهروند تاجیکستان نیستیم. ما دشمنی نظامی هستیم که بالای خانه هر یک شهروند تاجیک الکی دست خونشارشه دراز کدگی است. فهمیدین؟ این را فراموش نکنید. خب تشکر زیاد. حیات کامرات میکشی یا که نه؟ بعد ابو بکر. سلام علیکم. علیکم السلام. ابو بکر صدا است؟ بله. ابو بکر یک جای نوشته میشید پیش. بفرمایید. این بعد دیگه تقصیر ابو بکره. سلام علیکم اکا حسین خلیل، امیدوارم خوب هستین. بله. تشکر. اکا شرف یک التماس. بفرما. همه ما میدونیم که ما تاجیک مسلمانیم. خب. هم خلاص؟ بله. تاجیک مسلمانیم. همین در برنامه شرطی ما بنولیم انا مچید مونا محکم اوزه همه یاونا معلومه به مردم. خب
بیا امی بس کنیم امی نولش کدنی ما چیتومونه بستنی تریمون کدن و تریمون کم основной проблема свет نداریم کار نداریم امی سیاسی بیا امی اسلام یک طرف مونیم بعدی که سرنگون که کده ببین برادر عزیز در یاپونیا با وجود که جنگ دوم جهانی ده به فکرم امریکا در اوج اتمی بمب زد و یاپونیا را به خاک یکسان کرد ایرا فراموش نکه ایرا میدونی یا نه؟ میدونم امروز یاپونیا دنیا را به ماشین تأمین میکنه درست است؟ بله بهترین ماشین های یاپونیا در دبی در ابرزیت و یا که در چی میگن اگزیبیشن نمایشگاه ماشینا بهترین ماشین عجب تکنولوژیا پیش فهمو چی را عبادت میکنن؟ آخی عبادتی یاپونسو را نمیدونم ما میدونیم کی برادر ما سوال میکنم تو سوال جواب بدی یاپونیا در علم و تکنولوژیا در دنیا یکمه بله یک یاپونس میپرسم که چی با ما در مقابل امریکا نمی جنگیم که زمانی در بالای ما چی کده بود چی میگن حمله کده بود و ما را به خاک یکسان کده بود میگه که یک یاپونس میگه که چرا ما بجنگیم در مقابل امریکا همین که در بالای ستالی میگه جورج بوش تلفن در پشتش نوشتگی مید این ژاپن علاقه ما برد کدگی هستیم بارکالله فهمیدی که بله فهمیدم نه آخه نه شما مقصد من نفهمیدیم برادر ما تحلیل ببین برادر عزیز شما خوب گپ زدین که درست است ما باید پشت دین نگردیم لیکن از یک لحاظ اشتباه میکنید یاپونسا با وجود تکنولوژی در دنیا اول هستند اما در عبادت عقیدتا روح خودشون تغذیه میتین به چی؟ به یک سنگ بوتکی به خود اله انتخاب کردگی هستند و او را میپرستند در حالی که در دنیا ایستینا بله در دنیا ما یگان یاپونس مهاجر شنیدگی نیستم لوبا یاپونس دمی اروپا دیدگی است نیست در پیش یک کامera نمی قیام ترنولش دروز فقط صورت میگیره و توریست میآیند اروپا ما اروپا زندگی اومدیم به خاطری که ما مردمون از زیر ظلم آزاد کنیم و ببینیم که بدونیم نشون بدیم که نمود زندگی چی نمود است آمدیم مردم یاپونس که در آسیا زندگی میکنن اونها چی نمود آمدن که توریست هر جا را فراد میگیرن گوش کن اونها عبادت میکنن یک بوته یک سنگ لیکن در تکنولوژی پیشرفت‌ترین کشورها حساب میکنن مردم خودمون وقتی که میگویی که ما بیا مسجد کنار بگذاریم مردم سطر میگیرن محکم میکنن کنار بگذاریم مسئله های دینی را کنار بگذاریم ما از مسئله بیکاری گپ زنیم ما از مسئله چی میگن مهاجرت گپ زنیم برادر عزیز در برابر که بیکاری هست و در برابر که مهاجرتی هست مردم خودمون مردمی مسلمان است و مردمی عقیدوی دینی هستند و این فراموش نکن که مردم ما برای اونها کار اگر هم نباشد دینش باید باشد برای ما را اگر کار هم نباشد ناموسش باید باشد برادر حسین گپ دیگه سری بعد بردی ما پروتیفی حجاب نیستم ما پروتیفی اسلام نیستم اینجا برنامه شما برنامه سیاسی یا که اسلامی برادر عزیز اگر خودت درک کنی همین وقتی که سیاست رحمانوف با روی مولی خواهر ما و دست بزنه آیا سیاست
رحمانوف بعدی رفتیم سرنگون که کردیم بعدی همه یا سوال جواب داره. ما پروتفی همی رژیمی همی رحمانوفم پروتفی مقصد اینمی بعد ایزوری زنکومون کردور شدنی همی پدلعنتم. ما ایگه پارا میفهمم همی برنامه شما سیاسیه یا کی دینی؟ برادر عزیز برنامه ما سیاسیه. بله شما ایروز مهمونین در برنامه؟ بله من مهمان هستم. آفرین. امورا به حد امکان اکای سین به همین مردمی موجی را بسیارتر وقت بتین. بله مرحمت. گپ زنن برای که بسیارن مردم جوانا ایرا بدونن که حیاتون دود کدگه همیتا شما داشی خب کده برین که اگه ما چیزی دیدیم ندیدیم یا مایدن نونی سایوزا خوردیم زندگی مونا دیدیم اینشال زندگی مون سوزه. جوانا ایرا بدونن که همیتا خب کده رفتن ای حقوقتون طلب نکدین که پگه حیات فرزندی تا ای تدا خوشی میشه. ایرا بدون جوانا بخزین تاریخ ورق بزنین شما کی بدین چی بدین ایزو بکشین بخزین همو مردک یا تا برومد روست گفت یوبکورا برورین ببشین ملوکیورا باندین مردک بوری ببروین جوانا. زنده باشی برادر. همیدی بس دیگه اونا شو برا بس دیگه تو که شما نه سوی دورن ای مرده سوی دورا زنده نی همی حوله این خیلی نمیشوه. اوخی من میفهمم هو میخزین ای اسلام میگیرین همی سیاست اول بگیرین جو بجو کنین ای حقوقتون طلب کنین بعدی رفتیم دفن و بود کردیم بعد سطرمون پوشمون سطرش هم میپوشه مقصد خریستیانش میره و خریستیانش مسلمانش میره و مچیتی مسلمانش هیچ که کوردور نشوه. کدم ویره اسپاویدینی را میکنه مرحمت ای چیگه پیوزی نه خریستیانش گپ زدن میتونن نه یوریش گپ زدن میتونن در تویستان نه مسلمانش. اوخی این طریق بدم نمیشه. اوخی این را میدونم که بخدو قی نیوزی مردم ما خیلی دیر کدگیم خیلی دیر کدیم برای همون جوانو یا بردگه میگون که بخزین ای سرکت تاریخ تونا ورق بزنن در این دنیا رسیه و پل کورکنی و اوپل و چون چیتون نیست بخزین ایجا وطن میگن یا چیه همجسته یا چی دیگران ناموس میگن ناموس ملت میگن. جوانو با یا بردگه میگون ای خداوند همه تا نگه دار باشه. اکر شرف التماس کمش بگی مردم گبته مردم دیشا خوری کنن میبخشین. مال خداوند نگهبانتون باشه همتون. کشانی صاحب سلام. رحمت. میکروفون دکشو. سلام علیکم. حسن شروع خوب است انشالله. تشکر. شما خوبه؟ سلامت باشه. مسئله امروز مسئله چی است؟ برادر اگر الماس هم باشد بیاید کنترل کند. من میدونم اگر که من امروز مهمان برنامه اینها هستم اگر انسانی که اگر امکانیت داشته باشد برای ما مجال بتیاد که ما همین چی را کنترل کنیم یگان کس دیگر هم قبول کرده بتونیم. اگر که نشود ما خارج میشم. برادر کوشانی صاحب امروز در موضوع درباره کی رحمانوف آیا دیکتاتور هست و یا کی نیست همین شما در یک دو نقطه خلاصه کنید. رنگ ما بسیار گپ نزنید. سلام و درود الماس بزرگوار. یک تایی سلام و درود دیگر بر بینندگان عزیز دیگر. الماس جان با یک باز دیگر بر همین رستمگری تو با همین جرأت و یعنی چیز شجاعت مردانگیت با زمین پل ارتباط شدی بین ما و دیگه هموطنان عزیز. بسیار خوشحال هستم همیشه همین تو باز که باشی دیگه حسن جان عزیز. هر چیزی که هست واقعا من به فکر خود دیدگاه نظر خودش من فکر میکنم که یعنی دیکتاتور نه اینکه دیکتاتور یک ظالم است. این ظالم از دیکتاتور کرده با زیادتر یک مفهوم کلان داره. ظالم از دیکتاتور ظلم رحمان فما دیدیم بر هر نوعی که کرد بر
سر مردم چه دیگه همین قتل کشته کرد غارت کرد مردم غلام کرد بخدا قسم مردم اینا فقط اینا فکر مردم تو ببین قفس کردگی یک چیز انداختگی که دیگه مردم یعنی دیگه فکر نکنه فقط شکر نکنه اینا فکر مردم نمی هست دیگه کاشانی صاحب واقعا در دو نقطه خودتون اشاره کردین که نه تنها رحمانوف دیکتاتور است بلکه یک صفت دیگه هم برایش یا که یک مقامی بالا مقام برایش داده شود که بدون شک قاتل است. بله ما با چشم خود دیدیم اگر حسن جان عزیز یک دقیقه اگر این کدام تاریخ قبلی می بود که شاید که تاریخ جعل شد یا چیز شد او دیگه طرف لیکن این ما با چشم خود دیدیم خب ما جوان بودیم که ما نسل یعنی استقلالیت نیستیم ما نسل شوروی هستیم فکرت هست بله ما میفهمیم که من جوان بودم من 18 ساله بودم من 20 ساله بودم این چی سیاست کجا رفت مردم چی کرد کی اومد کجا رفت چی شد هنوزم که هنوز است ما از بیرون صدا میکشه. آقای کاشانی صاحب ببینین شما مردمی سابق شوروی هستین همچون ما به همون اخیرای حکومتی سابق شوروی را چی میگن زندگی کردگی هستیم ما یا که یک مدت بود باور کنین همین نموده که ظلمی که امروز رحمانوف بالای ملت میکند روسی که بالای ما 70 سال حکمرانی کرد این نمود ظلم نکرد درست است که به انواع مختلف بدون شک ظلم های مثلا کرد که حقوق ما پایمال شد و یا که اما از یک جهت نظر کنی مقایسه بین حکومت فرهنگیش بر ما بله بدون شک یک دقیقه فرهنگیش رو به ما صدمه رسون یعنی هر چیزی که حرف یعنی عروف ما بود او را از بین بود کتابای ما رو سوزاندن بخورا دیگه از کتاب سوزی فکرت اگر باشد تاریخ میخوانی فقط در یک ماه فقط کتاب سوزی در اونجا بود فهمیدی یعنی کل چیزش سوزاندن تمدنش سوزاندن فهمیدی. تشکر زیاد برادر عزیز الله شما را حفظ کنه فکر میکنیم در سفر هستین صدایت در سفر هستم باز صحبت میکنیم انشالله پایین من اندازه دیگه همین جای مناسب هم نیست خدا یارد دیگه. سلام علیکم. علیکم السلام. تاجیکستان با پیش برادر الماس اگر یگان سوال داشته باشی یگان پیشنهاد داشته باشی برای بنده بفرما وگرنه اگر کسی که قطعی صحبت کردنی باشه خب وگرنه من خارج میشم. نه برادر عزیز سوالم کو نیست همین رحمان گفتن که دیکتاتورای گفته خوب بیان کرده چند برادرای دیگه هم سوال کردن سوالاشون رو گرفتن انشاءالله. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. اکای حسن اشرف امیدوارم سلامت و سربلند و خوشحال باشین. من چی گفتنیم در سوال شما میتونیم که تکرار نکنین اکا گفتنیم که 100% رحمانوف دیکتاتور است. به خاطر چی؟ به خاطر که یک قانونی که از طرف او تطبیق میشود بالای ما زورانه و زوری که در موردی که اگر که پیدایش خودم اگر تحلیل کنیم که ما را کی ساخته یا که از کجا پیدا شدیم و پروردگار ما کی او ما را حقوق آزادی داده که هر راهی که هست مقصد انتخاب در دست خودت نیکن که این کتابا که هستن و مثل اینستروکس انسان در زندگی که همه را رعایت کردی هم دنیات آباده هم آخرت لیکن که این میخیزه که بر بالای حکم خداوند این میخیزه این کار میکنه دست بر ناموس زنای ما میزنه که یک چیزی هست که باید بشینی و اگر که خیلی منطقی فکر کنی ندرویا در کلا شاید من فکر کنم که یک دفعه باید در همین دیوال زد او نفر همون سرش در دیوال باید بزنه که برای اون نمیدرویا و نمیبینه چشمش کورا یکه با همین خاطر
خداوند ما را مقصد حقوق انتخاب راه منادادگی است و رحمانو میخواد ما را در بالا حقوق خود تطبیق میخواد با زور شب قطعی ایرا کی قبول دارم؟ ما مردن قبول دارم، ایرا قبول ندارم. اکا ای لیاز همین دموکراتیش هم بگیریم اکا یک چیز قانون میگن. خب اگر که ما قانون که رعایت کردیم ما او مقامات او چیه طبق قانون او را ما اجازه گپ زنی نمیتیم که سر ما زور یا کمی همین نوتش بلند کنه. بله. یا خیلی یک رقم گپ میزنن که من نمیدونم که اینو خیلی ایدئولوژی را منو خیلی دیگه چی نمیگم. ما یک چیز میگم برادر عزیز، مردم تاجیک زیادترش دعوا میکند که برای البته تاجیکستان در ناخونک به نام دولتی دموکراتی هستند. بله در ناخونک تاجیکستان دولتی دموکراتی هستند، اما کسانی که در دولت‌های دموکراتی زندگی میکنن اینها میدونن که دین یکی از شاخه همین دولت هست، چون که این عقیده ملت است و عقیده ملت کس دور کرده نمیتونه. تاجیکستان همچون یک دولتی در ناخونک دموکراتی اگر باشد، البته که دموکراتی نیست، اگر دموکراتی باشد باید در لباسی ملت کاردار نشود. درست. اگر که اکای اشورو بخشش زیاد اگر که دیگر رقم تحلیلش کنیم 90 چند درصد همین تاجیکستان مسلمان نشین هستن. درست؟ بله و اگر که تیپ 99 بگذار 90 باشد اکا 98 درصد به فکرم سنی مذهب هستند و 2% شیعه مذهبی اسماعیلی هستند. بگذار اگر که با دودوی و یا 90 بر در چیز است که درجه بلند 90 اگر که 49 با 51 شید 51 غلبه میکنه. درست؟ بله مطابق قانون همین است. همین خاطر اینو یک قانون است، نه به طریق دموکراتی توغری گرفته است نه به طریق مسلمان نشینی. من همین را نمیفهمم که چی با که مردم درک نمیکنن. انشالله همین خیلی ما صحبت کنیم. یا یکم غلطی گفتستم. برادر عزیز ما همین خیلی باید برنامه ها تشکیل کنیم و صحبت کنیم. انسان هایی که درک نمیکنن یا مغزشون یخ شدگی است باید زیر اوی مغزها باید ما همین سخنی گرم بزنیم تا که همون مغزشون از همون یخ آب شود و در کار بدروید. مغزهای اونها چی میگن مجمد شدگی است، یعنی که سخت شدگی است یا چیزی اونها کار نمیکنن. اگر کمک درک کنن یا که کار کنن باید این سخنهای ما مثل آبی که انسان تشنه می شود می نوشد همین خیلی بخرن و تشنگیشون پره و سخنهای ما که همین قدر که در گوششون میرسه باید 100% قبول کنن. درست ما اگر که طریق دینی با یک طرف دیگه تحلیل کنیم اگر وقتی که خداوند پروردگار ما را آفریده است این میخیزه حقوق خودش در سر ما تطبیق میکنه. چقدر که شما کتان گفتین انسانیت باید همین قرآن دا فرموده شده است که لحن شیرین قطعی دعوت کن. درست؟ حتی که نازکیاش حتی که نرنجان آزرده نکن تا که همو بعد قبول نکنه. بله اینو حوزی من نمیفهمم. نه با قرآن قسم با دموکراتی امریکا و اروپاش دو توغری گرفته سای، نه با اسلامی دولت های پیشترین همین دنیا توغری گرفته سای، نه با کافرترینش. با خدا قسم همین یک جمله را میگم اکا که سیاست یکم سر بده باید ما اگر که همین خیر رفتن بگیره که یک چیز هم دیدستم در همین آینده تاجیکستان که 5 وقت نماز در تاجیکستان اسماعیل سامانی را میبرن میپرتن در جاش 5 وقت امانوف میمیسته
مردم تاجی در اون نماز میخونن با دبافکش خطی نماز جمعه شا اگر هم خیر رفتن میگیره. یک چیزی هست که تو همون را برده است. ما بسم الله الرحمن الرحیم گفتن نمیتونیم که با بسم الله گپ شروع کنیم که وقتی خداوند میفرماید که هر کارت با بسم الله شد کشایش های یا من نمیفهم بکرم قسمه که نه با دینی نه با دنیایش روزی میشود که درک میکنن و اون روز هم انشالله آماده نیست. هر شب صبح دارد. خدا خواهد انشالله روزی میشود که مردم هم میفهمد و درک میکند و بعد انشالله بعد این فراموش نکنید که حکومت رحمانو چپه میشود انشالله 100% مطابق آیات های قرآنی و احادیث نبوی و در تجربه های حکومت های گذشته و تاریخ ایرا بیانگره که هر حکومت ظالم با وجود سختترین ظلم ها را برای ملتشون کردگی هستند بازم از بین رفتن. فهمیدین؟ فراموش نکن. انشالله رحمان از بین میروند. من در این شک ندارم که من شک ندارم با همین خاطر ما ایمان دارم که این گفته پروردگار است. از دید و از بیناش فرعون بود که سرنگون شید. من فکر نکنم که در این وقت زمانه در این زمانه که اطلاعات پیش رفتگی رحمانوف بتونه که با مثل سالهای پیش 100,000 و 200,000 را به قتل برسانه. به همین خاطر اگر که تحلیل کنیم حاضر در همین غزه 100 روز زیاد جنگ رفته است یککو متاسفانه تقریبا 40,000 یا تگ 50,000 اگر ماکسیموم پتالوگ بگیریم تلفات شدگی است در 100 روزه که این جنگ بسیار هم دهشتناک است. رحمانوف غیر هم ترساندن دیگه من باوری 100% دارم که قدرت دیگه نداره که برادر عزیز ترسی که رحمان و بالای ملت میکنه این حل مشکلات جامعه نیست. این را فراموش نکن. وقتی که مردم میترسه این معنی نداره که مشکلات جامعه حل شد. ببینید که مردم عادی با دینشون با قدرتمندترین پیشرفته‌ترین که دنیا را اداره کرده هم و گفته هم گپو در حقیقت همه کارو در دست هم هست. به خاطر چی؟ به خاطر همین یک فکر یک دوست و برادری نداشتن خودمون یک بخدا. ما هم در خطاگیر در همین بعضی از ما خودمون مسلمان ها میبینیم که مثال بدرفتاری میکنیم بدگفتاری میکنیم زشت مقصد خود از زشت نشان میدیم. به همین خاطر همین خیر رفتن بگیرم همون گفتگی من 5 وقته در همون اسماعیل سومانی میشه. من دیگه گپ ندارم آخر سخن با خود تحلیل که انشاءالله باز دیگه این سخنهای خود درستی با تحلیل هم اکی ضرورت نیست. هم سخناتون گفتی اوچکو. بله تشکر زیاد باور که در استودیو انسان ها دستاشون اوچکا هست یعنی نبای خوش خدا فعلا برادر بله بله خدا نگهدارت باشه. مادامی که یگون سوال نداری ما یک مهمون برنامه شما شدیم. برنامه شما برنامه سیاسی است. برادری که گفت که شما مسئله دین یک سو گذارین شاید که اون فکره اون باشد لیکن جامعه ما نه تنها مشکلات دینی مشکلات اقتصادی تمام مشکلات جامعه ما را از تمام فضا بند کردگی است. در ما امین نفس کشی حالی زپرید نشده است. خدا را شکر باور کنیم. برای همین جامعه ما از همه لحاظ اگر نگاه کنیم یک مشکلات وجود داره. از تمام گوشه و کنار همین تاجیکستان چی از طرف پامیر باشد چی از طرف چی میگن پنج باشد از هر همین تاجیکستان 4 کشوری همسایه گیر کردگی است. اگر از هر یک کشورش داخلی اگر همون تاجیکستان شای در هر گوشه و کنارش مشکلاتی جامعه را پیدا میکنی. حالا انسان هایی که میگن که در یگان کشور مشکلات یگان کشور به مشکلات نیست. ولی برادر عزیز من قبول دارم که تمام کشورها جامعهشان با مشکلات مواجه هستند لیکن در اون حکومت ها
در اون بالای کرسی ها کلا شیشتگی است، راهی حل مشکلات پیدا میکنن، نه اینکه کدو شیشتگی است. این را فراموش نکنید. در تاجیکستان ما در بالای همون کرسی ها کدو شیشتگی است، دور از برادرهایی که واقعا خدمتشون به ما هم رسیدگی است و تا به حال در تماس هستند و الحمدلله خدمت ملت با وجود همین قدر ظلم میکنن، لیکن اکثریت رهبریت حکومت کدوها کدیستن. فهمیدی؟ باقی در امان خدا باشید برادرها و خواهرایی که ما را تماشا میکنید. زنده و سربلند باشید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر الماس تشکر که ما را به همچون یک مهمان برنامه در برنامه‌تون قبول کردین. سلام علیکم و رحمت الله. که شما را حضور کرده در برنامه ما میندار. تشکر. خدا نگهبان. زنده باشید. خب برادران عزیز، بازم یک بار دیگه 1200 نفر زیادتر ما را داره تماشا میکنه. برادران عزیز در صفحه ما ابونه شوه، بمونین لایکاتونه. برادران عزیز دستگیری شما پیشروی ما های. خب غریب، سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادرای عزیز، اگر ما خواهیم که حکومت تاجیکستان دیکتاتوری نباشد، اگر خواهیم که مردم تاجیک در حقیقت راه مسلمانی پیش برد و دموکراتی باشد، ما نباید در حقیقت همون مردکی که گپ زد درباره سیاسی گپ زنید. هر شخصی که برای مسجد قدم رنجه میکند برای من رنجه نمیکند، برای خودش رنجه میکند. اگر در درون تاجیکستان در حقیقت چقدر که مسلمان بسیار باشد شرم میدارند، اون شخصانی که نمیروند و هم بد میروند. ما باید که درباره دیکتاتور گپ زنیم، درباره سیاست دولت گپ زنیم. دولت تاجیکستان باید که خیلی که ما وای میکنیم دموکراتی باشد، کسی به کسی کاردار نباشد و کسی از کسی دیگر دعوا نکند. اگر شما خواهید که دیکتاتوری دینی باشد، شما همسایه خود رو میتونید گپ زنید که تو نامسلمانی، تو و مسلمان بودن همسایتون خدا میتونه، شما نمیدونید. یگون کس برای یگون کس نماز نمیخونه. خواهید که دیکتاتور نباشد، اول پیش از همه پیش پای خودتون باید تازه کنید. یک امام علی رحمانوف دیکتاتور نه، تمام مردم تاجیک دیکتاتور. برای چی؟ برای اون که ما پیش رای همین دیکتاتور را محکم نمیکنیم. آدم باید از درون خانه تازه کنه. میبریم همون برای همون عملدارا پاره میتیم، یکم پیش از همه میترسیم، جسارت مردی نداره که ما گویم که من برای تو برای چی سوم میتم، تو فرزند زایدی، من بزنی تو کاردار بودم که من فرزندی تو را میپرسم. بعضی سخنهای قبیح نمیگویم و او داملاهایی که در مسجد حقیقتا طرف همین دیکتاتور را میگیرند، از پسی وای میریم ما میگیم ای تو داملای نغزی، تو پیش نماز گذار. ما باید که اول همین دین خدا را برای توضیح کردن. در قرآن کریم ما مسعود است حق گو، حق نمیگویم، دوز نمیگویم. ما همین داملای دروغچی نمیگویم، از پسی وای میریم در امامتی پیش میبریم همون را. امامتی نیست، امامتی آن شخصی که صاف است، تازه است، همون شخص، همون باب امامتی را گذشته بینید، آن شخصی که علم دارد. بعد در درون تاجیکستان وقتی که تاجیکستان اگر خواهیم که دموکراتی باشد، ما میتونیم از دیگر مملکت ها خیلی که انا مردک گپ زد، انا همون مردک گپ درست زد. یک عالم میبیاریم که وای نصرانی باشد،
лекин кор кунад. Ҳамин телефони японӣ барорад ки ҳамин дар Тоҷикистон действительно аз мade in Таҷикистон бошад. мо мебиёрем ҳамонро кор мефармоем ки барои беҳбудии Тоҷикистон бошад. мо метавонем таги ҳамон курсҳоро ягон руда ковем, дигар балои бадтар. он техникаҳо дар мо нест. мо метавонем аз Украина харем, мо метавонем аз дигар ҷо ихтисосманд биёрем, кор кунем. фақат гап дар сари дини ман аст. ман ки намоз мехонда бошам, ними шаб мехезам, мехонам. ӯ як насронӣ барои ман намоз намехонад. аз худо ман метарсам. он шахсе ки аз худо метарсад, аз худо як шахсе ки метарсад мехонад. ҳамсоя мебинад, ангура мебинад, чумак мезанад. демократия ҳамин чиз аст ки мардум, фикри мардум озод бошад, ақидаи мардум пешравӣ дар Тоҷикистон бошад, мардуми Тоҷикистон сер бошанд, дармонда набошанд, моли мулки якдигарро кашида нагиранд, ба моли мулки якдигар хиёнат накунанд, ба зану ба кӯдак ба тарзи либоспӯшии вай кордор нашаванд. шумо агар ҳама пӯшида бошед, ҳамун мардумам мерад вай мекунад. шумо бинед ҳамин рӯзҳо мерафтанд дар давраи ҳами советӣ. ман одами пирам. дар ҳамин як қишлоқ мерафтанд, ҳамуно тоқӣ мепӯшиданд, ҳамун рӯзҳое ки мардона буданд, ё занҳо мерафтанд. дар ҳамин қишлоқи мо занҳои рӯз, як мардак фарзанди рус дошт, заниша гирон бурд, дар ҳамин Тоҷикистон ҳамун заниш либоси миллии тоҷикӣ пӯшид. мо аввал худомо ки луч мегардем, баъд рус барои мо чихел вай мекунад. мо бояд пример худамо бошем. аввал фарҳанг дошта бошем, аввал илм дошта бошем, аввал мулоқот ба дигар динҳо дошта бошем, ба ваё кордор нашавем. баъд оҳиста оҳиста вайҳо мумкин дар дуни Тоҷикистон бинед. ман ана кадом рӯз дар омадам, дар худи ҳамун ҷануб чанд зани рус рафтаганд ки намоз мехонанд. ҳамун занҳо дар вақти советӣ рафтанд, дар ҳаминҷа монданд, ҳамунҳо намозхон шуданд. баъд оҳиста оҳиста дини мусулмонам барпо мешавад. масҷид дорем, лекин имон надорем. имон худи мо надорем. баъд имоме ки дар масҷид ҳаст, вай рӯба аст, вай дуруя аст. аввал аз паси ҳамин дуруя ман чихеле ки гуфтодам, ҳамин рӯз агар ба сари ман биянду гӯянд ки ту ҳамин сума метӣ, ҷонат халос кунанд, ман барои ҷонхалосӣ пора метиҳам дар пеши худо. метарсам, ҷасорат надорам, ман номардам. ман чихел мусулмон мешам. хезед барои якдигар хезед, гӯед ки ин мардак чӣ гунаҳ дорад? пурсед, аҳволи ҳамсояя пурсед, ҳамсояи бародара пурсед, аҳволи зани хоҳара пурсед, додара пурсед ки ин чӣ гуноҳ кард? аз ҳамун милисае ки фарзанди ман аст мебарад, маҳкам мекунад. фарзанди ман аст ё фарзанди додари ман аст, як хешу табори дигари ман мебарад, маҳкам мекунад. ба ваё дарс дед. аввал ба ваё дарс дед ки диктатура нашавад. диктатура аз поён шуда истодааст. дар худи қишлоқ, совети қишлоқ ба мешавад, баъд меравад район ба, баъд меравад вилоят, баъд меравад то худи ҳамин Имомалӣ Раҳмон. агар мо аз поён занем, мешавад ҳамин чиз. ташаккури зиёд, раҳмат. шунидем фикра назари шуморо, мардумам шунид. дар студио рости одамҳо зиёданд, мехоҳанд дасташон. мара мебахшед гапа бисёр карда бошам, гапи беҳуда нашавад. политика мешудагӣ бошад, ҳамин сиёсат мешудагӣ бошад. сиёсат, ман тартиби ман шуморо мегуфтагӣ мемӣ ки сиёсат аз поён то ба боло мерад. ҳамин рӯз дар ҳамин қишлоқҳо тарафдорои ҳамин мухолиф аз ҳамин рӯз ба ягон кас хушомадгӯӣ накунанд, суми худашона натиҳанд, талаб кунанд, чизи худашона натиҳанд, якдигарашона ҳимоят кунанд, гирди якдигар ҷамъ оянд, аз қишлоқ то ба район, то ба вилоят раванд, якдигара дастгирӣ кунанд, то пойтахта меравад ҳамин чиз. дар мо кори
тоҷикистоно обод кардан дар 5 сол 10 сол обод мешавад ки ана афғонистона бинед мошин баровард дар 2 сол мошин бароварданд афғонҳо. метонем мо дасти по дорем. берёд гапи беҳуда нашавад. аз рӯи сиёсат ташаккури зиёд. ҳамин мусулмони мана дида мусулмон мешавад одам. ҳамин тамом. ташаккури зиёд. хоб бародарони гироми қадр, хоб Дженго, салом алейкум. Ва алейкум салам. Как дела, брат? Хорошо. Слышно, да, меня? Да, хорошо. Я вот сейчас заметил, что по поводу политики, да, тут люди общаются, иногда многие даже не понимают, о чем говорят, твердят. Знаешь, политика – это такая вещь, что не каждому дано в этом разобраться. Вот. И по поводу диктатуры. Я считаю все-таки, что в Таджикистане нету конкретно особо важной части той диктатуры, о которой все твердят. Вот многие сравнивают Японию, там, Северную Корею. Вы вообще были в Северной Корее? Я-то не был. Вот. Я уверен, что большинство из тех людей, которые выступают, говорят, ну не были они там. Я там лично был. Я бывал, мне приходилось по работе ездить туда, но там вообще полное, ну это невозможно передать словами. Всегда за вами ходят двое, всегда, даже если вы турист, даже если кто-то еще. Вот это диктатура. Я был в Таджикистане, за мной, по крайней мере, никто не ходил. Вы считаете, что Эмомали Рахмонов не диктатор, да? Я считаю, что это не зависит от одного человека. Нет, вот смотрите, если вот Рахмонов говорит, что не лезьте в политику, а то будете отвечать перед законом. Как вот это понять? Ну, я могу это обосновать это тем, что многие, я не говорю все, большинство и некоторые, которые там, как вы говорите, лезут в политику, иногда не сами понимают, о чем там вообще может идти речь. Вот многие, да, вот сейчас я заметил, путают именно религию с политикой, а это в любом демократическом государстве плохо заканчивается. Вот недавний пример – Украина. Почему там все вот это вот, из-за чего это произошло? Вот ваше мнение, как вы думаете? Я думаю, что Россия напала на Украину и все. Без причины, да, просто так? Без причины, без никакого, и даже не обсуждается. Ну, это говорит о том, что у вас есть всего 10-15% информации точной, да, вот насколько я изучал, насколько, ну, у меня большая Вы можете мне сказать, команда. что вы за Россию, да? Ну, я за справедливость. Вот смотри, если ты за справедливость, подожди, я таджик, приезжаю в Россию, забираю твой дом, ты будешь молчать? Не, ну, в принципе, я где бы... Таджикистан, жил в Таджикистане, хорошо, приезжаю в Россию, ну, забираю твою квартиру на силу, и ты будешь молчать или со мной будешь драться, как ты будешь... Не, ну, во-первых, друг, это неправильный пример, вот честно я тебе скажу. Это тот же самый пример, братан. Не путайте никогда. Вот медаль, я скажу, да, вот, я это никогда не признаю. Это я тоже не признаю. Этот факт я тоже не признаю, что они напали. Но вы знаете, что такое Томас? Слушайте, вот я не хочу про Украину и... Вот сейчас мы постепенно придем к этой теме. Постепенно придем к этой теме. К Таджикистану мы придем. Общаться, а если нет, добро пожаловать. Так, не вопрос. Вот мы сейчас к этому и идем. Вы сами там говорите, да, давайте пример. Я вот пример вам привожу. Они про Томас начали. Томас – это их не священная вот эта фиговина в церкви, да, который там они постоянно передают какую-то священную книгу между собой и так далее. Вот причина вот в этом была. То есть людей задели за живое, а этого всегда вот оканчивается плачевно. Вот поэтому в европейских странах, что вы говорите, да, вот почему там... Почему в России один раз война не бывает? Вот ты можешь объяснить? Ну, это от техник политиков зависит. Это... Бывает, в Чечне бывает,
не знаю, в Казахстане бывает, не знаю, в Афганистане, не знаю, в Сирии, Ираке, там, не знаю, в России не бывает. Чё, Почему в России не бывает? Вот недавно в Башкирии что было? Недавно, вы слышали в Башкирии, что было? Ничего не было, люди вышли и зашли. Как ничего не было? Там война была вообще-то. В Белгороде война идет, если вы не в курсе. Везде сейчас Россия тоже. В России никогда ничего не будет происходить, пока Путин Ну ладно, речь не о России, ладно. Царь всех вот этой диктатурой. Ну это, ладно, это ваше мнение, но я считаю, что в Таджикистане реально нету такого, такой сложной концепции с диктатурой. Мне 37 лет, я жил всю жизнь в Таджикистане. Ну, вы намного младше, чем я. Слушайте, я всю жизнь жил, за свободу слова нет. Говорит, если кто-то будет вот выступать против меня, да, мы будем его сажать там. Как в демократическом государстве, да, если нет свободы слова, а он Рахмонов берет, как бы всех сажает. Ну, как бы говорит, что есть свобода слова, у нас демократия, у нас вообще безобразие. Ничего нет. Это понятно. Это сам народ в этом виноват. Сам народ в этом виноват, то, что у вас безобразие. Народ ваш виноват. Вот почему в России... Объяснить. Вот что. Вот я вышел на сцену. Я хочу людям своим объяснить. Ребят, давайте станем, мы можем, таджики, что-то сделать для себя. Рахмонов этот вор. Он наших денег из бюджета ворует 5%. Ну, это все воруют. Это все государства в мире воруют. Не только Таджикистан. Тот же Узбекистан, тот же Казах. Все воруют. Ну, они хоть что-то делают для своих. Они ничего не делают. В Таджикистане больше 3 миллионов, как сказать, больше 3 миллионов населения. Мигрантов. Да, мигранты. Я вот честно сам помог более 100 мигрантов из Таджикистана, из полиции вытаскивал, просто так ради добра. Я вам клянусь, я сам мусульманин, я всегда поддерживаю всех таджиков, я помогаю им вот в сложной ситуации, да, вот в юридическом плане помогаю. То есть вытаскиваю, многих я вытаскивал, и многие меня вот знают, таджики ваши меня знают, и я как бы слов на ветер не бросаю. Я вот хотел Алмаз, да. Слышь, брат, меня не волнует твой Северная Корея, Россия, Украина, мне это не волнует. Ты чё, блядь, нефть меня поднимала? Чё ты от нас надо, а? Сколько стоит, сколько получает твою бабушку пенсию? А? Твоя зарплата сколько стоит? Ты мне скажи. Вы, во-первых, милая девушка, научитесь общаться, научитесь манерам. Вот этим вот... Знаете, давайте я не хочу ссориться. Если это не твое дело, слышишь меня? Ты не умеешь право заходить сюда. У вас все хорошо, в Северной Корее все плохо. Мне это вас вообще нисколько не волнует. Ты мне скажи, сколько твоя бабушка пенсия получает? Сколько получает? У меня бабушка 120 сомони получает. Если вы были лучше или хорошие, или я не знаю, как Украина не напали бы. Блядь, даже Амхалик Гапода, вообще хотя Амхалик Гапназа. Мама нисколько не волнует Северная Корея или Узбекистан, или... Тарсид, прав. خب من پرسم خب سلام علیکم من همون مردکتی گپ زدنی بودم همون مردک خطاگی بسیار میکند همون مردک خودش به همین چیز اسود است من میگویم که انا همین روسیه با همون مهاجرایی که ما اومده کار میکنند انا نگاه کنید خبرافسک با 100 تا آدم سومشان ندادن این دیکتاتسیا نیست همین دیکتاتسیا گفته انا همین چیزا میگوید در وقتی که جنگ بزرگی وطنی بود 3 میلیون اهالی تاجیکستان 3 میلیون فقط بچه های غریبی همین روزهای برده تربیه کردیم که همین بچه ها ما خود رنگ بچه های خدا ما سرش سیله کرده سیپه کرده کلان کردیم که اینها امروز کلان شدن به سر ما برآمده حاضر
فرزندهای ما یک قطعی دوبینکه میزنند. همین دیکتاتور نیست؟ در روسیه دیکتاتور نیست می؟ وای چی گفت سوده است وای؟ دیکتاتور همین چیزی که زوری میکنند. نه این خوار چال بجال گاب زد وای ترسید. وای این خیلی گاب همین ترسیدن در کار. که کنی در همین روسیه خودی. تمام من راستش وقتم کوتاه های باید خداحافظی میگم. من برای من قطعی همون یک دو سه سوالی کنکریت دادنی بودم که برای چی شما یک طرف رفتار میکنید. خواهش میکنم که همین آدمایی که در استودیو هستن همینا قبول کنیم. خیلی اشید انتظارن. ماله قبول کن دیگر رو قبول کن. من قطعی همون روز قبل دادنی بودم این خوار پیش برآمد. خوار پیش برآمد. درست کرد خوار. میبخشید گازانم همون تپگله همون 30% میگن سر کده سر ایکور با نگیر باید اون وظیفه دیگه شونتی تو هم خیلی که ایکور سرش میکنی باید وظیفه دیگه شمیتی اون او رنگی اون یا برید اختارت آزاده را سر کاری که باید وظیفه دیگه شدی 15 سالش دادی با آزادش کردی باید وظیفه دیگه شد با همتری نکنی اما خصوص بچه های خود هم بیا بسوادی کروپسیا اساسی همون ایکور سر که هاکو بچه‌ها تا و دخترها تا که مایلی سر تختره اما خصوص بچه‌ها تا دفت اما هم بیسوادن اما همو غورت کردیسن вообще تا پا بالشون شو توجیکستان نه خدا داشتم مایلی میگم نیست من همین درست بایرون کرد بخدا قرطق مدار گیری вообще قبول نکرد گراجانین توجیکستان نیست قبول نکرد меня нисколько не волнует Северная Корея или я не знаю Узбекистан или другой. بله تشکر زیاد. خدا نگهبانتون. همین خب علی سلام علیکم. علی نیست. سنت الله میگم. سلطان سلام علیکم برادر. و علیکم السلام. خیلی نیکم اجداد کردیم ده. برنامه‌تون خیلی خوب گرم این روز به حد خوب شد. همین کار برآمدیم و مایده گوش کرده اومدیم. خیلی خوب رفته ایستاده بود. همین مقصد ما در تلگرام نیستم که همین یک برنامه در آزاد مرا ممکن ما گپ زنم گفتم. به حد گپای خوب گفتم. درباره ما کمتر میخوام که دباوید کنم. شبی وقت آنها بسیار نگیرم اکو. راست گپ چیه که میخواستم گپ زدن. این برادر حسن اشرف و برادرها خیلی خوب برآمد کردن. ما با چی دباوید کردیم؟ در همین روسیه میگردیم. به حد شهر خوب ایده. همین شهری که ما هستم چیای تاریخی همین دوموی تاریخی و همین ویای تاریخی مثلا تاریخ همین روسیه اگر باشه 300-400 ساله. خب تاریخ ما 1100 سالها پیش آیا. من حیرانم یک چیده من حیرانم که چیده ما مسلمانا به حد مفکورمون پس یگان تماما چی نداریم پیشروی نداریم از تاریخ ابن سینا تاریخ می تمام مسلمانا از عراق شام پاکستان دیگرش هم مثلا امام غزالی و الجابیر مثلا همین تاریخ و کتابشون مثال و کینه‌هاشون هم تماشا کردیم. می بین مسلمانا به حد کنکوی ایده. مثال بین حق پرستا حق دانا مثال همین خیلی و یا اولیما بوزچه ها هستن که فروختن و میفروشن. برادر عزیز نگاه کده من یک چی بگم. من خواهش می‌کنم من هم یک چیز نمیفهمم که ما مردم تاجیک فقط یک انسان باید گناهگار کنیم. مثلا باید من یا که ترا گناهگار کنم یا که تو منم یا که این عقیده دو جمعه گفته که چی با مسلمان ها نتونستن کرده. من در همه چیز حیران میشم. برادر عزیز اونا نتونستن بیا ما بکنیم. من همون رو من فکر کرده ایستادم که مردم همین جوانایی که ما نتونستن
نتونسته نه اونا باید ما طعنه نزنیم. آدم میگه اگر استوریش ندونه قفاش ندونه پیش رفتن نمیتونه. وقتی ما دیده شدیم که نکردن بیایم ما خودمون یگان کار بکنیم که به نسل آینده مون رنگی سامانی و نمیدونم رودکی و عینی وره ناممون در تاریخ بمونه. نمیخه بگن که یه وقتا هم خیلی انسان ها برای مبارزه ضد رحمان فیضالی میبردن یا کشته شدن یا اومدن پیروز شدن نما در یگان کتاب نوشته شود. مقصدی ما پیش گفتم ده مقصدی ما طعنه کردن نیست. مقصدی ما همین که مثلا همین تاریخی هاشون هم چیزی که 300 400 سال پیش خانه هایی که هستن دامایی که برداشتگیان همین هستن. باور میکنید ما کوارتیر ریمون میکنیم همین لبکه هایی که زدگیان گیردی همین کوارتیر کامنته ها ده اجازت نداد که همین لبکه هایی که دوری که 200-300 سال پیش زدگیان همون لبکه ها رو بکنیم. گفتیم که چی دا بیا بکنیم که ایسر بزنیم. گفتن برای ایره کندن شتراف میکنن برده محکم میکنن. من حیران شدم چی دا همین خیلی چیوی تاریخشون توپا زیرا هستن مودا باشن نیست. همین وای دفعه برآمد کردیم گفتم که چیوی که تاریخی داریم مثلا در دوره سیوز همین کوخ جمعی دوره سیوز شدگی بود همین را چپا کردن مثال وزیر با چایخانه راحتی را مثال چپا کردن. ما تماما یگون چی نه اختراع کردن میتونیم نه یک چی بنیاد کردن میتونیم نه یک چی عبود کردن میتونیم. همین باید بکنیم آسیای میانه را همون گوشزد در همون دیکتاتور شود که چی ده همین شوهایی که آسیای میانه ده بدن همین ها همش سرخری همین اولیمو شدن چی ده همین مثال پیروی به همون شوهای پیشینه کردیسته تقلید به همون شوهای پیشینه کردیسته همه همین اولیمو مونه همه همین دانشمندو مونه برده محکم کرده ایستاده. ما حیرانم کسی که آزاد گپ زنه نمیمونه که همون انسان آزاد یک چی پیشروی کنه. اگر همون لعنتی سویت آزاد بتیه باور میکنید خیش و توارم هستن که زوادا دارن حتی همون زواداشا استفاده حقی رابوچیکش بروارده دوده نمیتونن نالوگش میتیه حقی رابوچیکش نابدش میه. باور میکنید یا نه؟ مثلا همین گفته ایستادم که دهقانایی که زمین دارن خیلی حاضر زمینو در دست بویوین بعد دهقانا ارنده گرفتگیان همو آدمو او نیست در کانال ها که کانال ها زبیتیان او نیست در کانال ها که همو اگراتوشون همو زمیناشون دا اوتیان. باور کنید ای پای عبودی نیست. این عبودی فقط همو کیسه خودش عبودی اویله خودش همو سمیه خودش فکر میکنه. تمام همو انسان بفهمه همین گپی مردم که اوجه در جونی مردم زده همین کاروی همو جور خالی کنه یک کسی دیگه بایشوه. باور میکنید مرا موی سرم رنگی خودت باری ریختگه پدرم میگه که تو همین ها را فکر میکنی میگه موی سر تا ریزوندی و یاشید موی سرت ریخت رفت. بله برادر عزیز همش خوب میشه. باید ما باید بخونیم باید ما یک کاری بکنیم که بتونیم یکون کار کرده برای باید انسان گناهگار باید ما یک خیلی که خیلی تاریخ هایی که وزیر مونده ایستاده این همین دومایی که برداشته همین ها را نجامونده یگان چپگردان نکرده اوی سگ گرفتن در کار و رژیم نیست کردن در کار رو آزادی مونده نمیتونه خدا را خالی کنه بفهمه همه چاپلوساش همش بفهمه همین گوشزد کنه که مردم اوجه ای او بیزار شده جا را خالی کنه که یک چی تاریخی آخه هیچ نه. همون اولیموی ما مثلا دیننگی من شویره که کتاب نویسته همون را گرفته وزیر سری سود کرده همشه خیلی همون چیه که نویسته آزاد نویسته آزاد سخنی چیده در روسیه آزاد گپ میزنن در دیگه جاها آزاد گپ میزنن ما آزاد گپ میزنن در روسیه هم آزاد گپ نمیزنن. هر جا همو خطی خچه دارد همون خط یگان کس ما برآمدی این همی
як ду ҳафтаина пеш баромади Путина мемонам як кампир бибиро бирав дафша гуфтага ҳозир телеграм тероӣ мекунам ҳамон барномаро ҳамон бародари азиз ташаккури зиёд ростиш дар студио одам зиёд ай дастошона уч кара зиян мегирам моро қабул кунед мо ҳам имрӯз барнома тӯлонӣ намеравад ним соат дигар ино қабул кунам худоҳофизӣ мекунем хоб майлиш барори кор саломат хоб худо нигаҳбонат салому алейкум бародарони азиз хоҳиш ҳамин аст ки бародарони гиромиқадр бимонен лайкотона падилид бикунен дастгирӣ бикунен дастгирии шумо пешравии мо бародарои азиз хоб али патом ҷенго али салому алейкум ва алейкум ассалом созен ака ташаккур ака мазрун як 2 минут вақтам те як саволот дорам фақат бу ки раҳмонов диктатора ё ки не раҳмонов диктатора ака тамом бифармуд шумо мегӯед ки акаҷон дар ҳар як ноҳия одам дорем дуруст надорам дар ягон ноҳия одам мисол шумо муҳаммад иқбол ашуров ман дигаам муҳаммад иқбол дигай ашуров дигай салмон дигай ва ё мӯи сар доранд ман калам ина мисол мемонанд карта ака мо иншоллаҳ ки миннат нашавад ёрдам кадесем ака мекунем намешавад ки як кори осон сар кунем ки дар ҳар як ноҳияда там забурро ҳеҷ кор кара натонем бинависем ки раҳмонов диктатор истеъфо ҳамин кор ақаллан наметонем бикунем ман надорам ҳамон одама ман ҳамон одама хостастам ки ҳамон одама биёвам мумкин ва ё дошта бошам ман дар бораи ягон чӣ гуфта наметонам ман худам надорам ягон кас мисол худмон дар инҷа гап мезанем дар тоҷикистон бисёр одам дарак надорад ақлан ҳамон чизро мебинанд ки огоҳ мешаванд бале мисол ҳастанд ки одамо битем ҳамун сум чанд сими дар кор бошад битем ки ақлан бинависанд ки раҳмонов диктатор истеъфо ай ҳамин уже сар кунем ки мешавад чӣ мегӯед шумо хоҳиши ман ҳамин ай ки ҳамун нафарҳое ки моро пайгирӣ мекунед дастгирӣ мекунед мисол мехоҳед ки воқеан дар тоҷикистон як давлати мардумӣ боша биёед дастгирӣ бикунед бародарои азиз ман ҳамун корро карда наметонам ай дурӣ шумо ки метавонед чеҳрат ба ҷой намедонам ба ягон бор гап назадай биё ҳамин корро бикун остак мерая шавай рӯзай абитияй бо як ранги худтон мо ҳам рафта наметавонем тоҷикистоне ки ба молӣ ба дигар чӣ мо метавонем ҳамин чизро поддержка кунем ки ҳамин кор бишавад ака ина як кас биромада мегӯяд ки ман даже кӯмак мекунам ки ҳамин корҳоро бикунанд марҳамат бародарони гиромиқадр ина ватсап бинависед рақамотуна биёед иншааллоҳ дастгирӣ мекунем биёед коре бикунем ки дар дохил бисёртар моро бишиносанд ки ҳамихели инсонҳо ҳастанд мехоҳанд барои давлат барои миллат як кор бикунанд хотяби ҳар ҳафта дар ҳар ноҳия ҳамин корро ақаллан ташкил карда битонем уже мо метонем як чӣ кор карда мо просто инҷа чанд сол дигар ака гап мезанем ҳамихел иншоаллоҳ ҳамин 2024 ҳамаш хуб мешавад мо метонем ки алоҳида қатъи худ чиқе тамос бигирем ин дар рӯи экран ватсапам навистагиаст ин ҳамина сахранид мекунӣ менависӣ суҳбат менем чиз акаҷон раҳмат калом худо нигаҳбонат хоб хай по очереди ёке ин гуфтор дигар салом гуфтор дигар рафтор дигар гап дар сари ҳамин ки дар забор ҳам навишӣ дар дигар балои бадтар ҳам навишӣ то имон надошта бошӣ то якҷоя амал накунӣ то ҳамин хушомадгӯӣ кунӣ хушомадгӯӣ карда мегардӣ аз ҳамин рӯз рафтор дигар кардан дар кор аст
نکردن در کار است، اطاعت نکردن در کار است به آن گفته های دیکتاتورها. خیلی که من گفته استم همه کسا یک جای گردی یک دیگر حمایت کردن در کار است، ندادن در کار همون مبلغی که میپرسند. پرسیدن در کار آبی من کجا، سویتی من کجا، گازی من کجا، دیگر بلای بدتری من کجا گفته. از همین پس تا بالای در زبار می نویسی دیگر بلای بدتر. او مردک درست گفت. اسماعیل سامانی کجا به دیگر کار مسجد می پوشید. اسماعیل سامانی می استد اون چیزی که اون چیزهایی که چی تاجیکی است در درون تاجیکستان دیگه یگان چه ویران نمیکنید، خون یگان کس نمیریزید. اول جان خودتون فدا کنید، برای خون نریختن جان خودتون فدا کنید و نترسید، نتید، پرسید، حق خودتون پرسیده از پایان تا به بالا. گوید 4 سال همین پرزیدنتی دفاعه تمام، همین 4 سال پرزیدنت میشد. من یک چوپان میبرم از یک قشلاق میمونم، از همین اعضای پارلمنت 3 کس از هر یک محله ریکمنداچیا میتن، یک تا آدم همین 3 کس هم اگر یک آدمی خودش ماند جوابگری کشیده میشود. همون آدم دروغ گوید، دزدی کند، همون 3 کسی که ریکمنداچیا دادن اول همونو جوابگری میکنن. تاجیکستان باید آباد کنیم، سیاسی آباد کنیم. برای ما لازم نه که ما همه تاجیکستان ویران کنیم یا خونریزی کنیم یا دیگر بلای بدتر کنیم یا در تمام زبانها ما دیکتاتور نوشتیم. دیکتاتور نوشتن ما دو پول به نمیگیرند. نتین همین چیز مبلغ پولتون نتین طلب کنین. من به اولیکت پنسیت طلب کنین. انا همین از همین روز همین کار کردن. طلب شما نیست. همه بوز وای فلانی تو هم تو گفت میگه قاپیده میبرن محکمش میکنن، همه قرصک میزنن درون خونه میداره. نداره خود درون خونه. از پس همین یک کسی که بردن 100 کسی دیگر خیز دروید. برای چی بردی اینا؟ گپ ساز زد، گپ سخن آزاد، سخن دیوونه هم آزاد. دیوونه میتونه دشنام کنه، وای دیوونه است. همین من پرزیدنت شوم مادرم نرسید، پدرم نرسید، من دشنام کنید، من تام میتم، من برگدیرم شدنی نیستم. همین من پرزیدنت باشم اگر خودم دشنام کنید من تام میتم، من برگدیرم شدنی نیستم برادر، لیکن تن میتم. فقط خیش تبار من نقب خودم دشنام کنید. انا همین وقت میشود. شما ترسانچه که مردم، من در وقتش گفتگی این گپه، در وقتی که همین پارتی سر شد، در همین وقت من خسته گفتگی در مابین یک قشلاق گفتگی هم که همین یک آدم خونده داد، همین به نزدیکی خونده داد. همین کاری من کردگی همین کارهایی که من کردم خونده داد در از روی چی. شما بله تشکر زیاد تربیه فرزند کنید. کار منن که میخزن یک کار میکنن مردم. بیا از همین روز یگان کس همین بیهوده جریمه نتید. جریمه اساسناک باید باشد. اگر قاعده راه ویران کردگی باشد جریمه، اگر دزدی کردگی باشد، اگر یک مالی کس به خیانت کردگی باشد همون گواه اساسی باشد. باید بدنام کنی که نمیشد. امروز تو منو بدنام میکنی، پگه ویش بدنام میکنه. همین که خیل کرده یک دیگر فروشی کرده گشتیم. اول آدم فروشی پرتوید، بوزی پرتوید. اون شخص بوز این شیطان است. شیطان انا همین سوم بوز دارد. برای انا همین بوزی نکنید. خیزید، جسارت باشد. جسارت که خیزید گوید برای چی من با فرزندی تو میپایم؟ برای چی من با تو خدمت میکنم؟ من زنی تو که من کردار نشده باشم، فرزندی تو باشد. کار کن. خیر اویلیکت که نمیرسد خیز تو هم در مهاجرت رفت. من میلیسم، من فرزند دارم، من بچه گشت دارم. کاری دولت همین ما اویلیکمون نمیرسد. بابا 5 سومون تیگوید 5 سومون میتید. پاسپورتت تو سوز کرده میتیم، من به سوم تیگوید سوم میتید. میون رفت میگیرد. این چی گفته نیگه؟ آدم فروشی از همین پول استفاده بری بشد. انا همین بله تشکر زیاد. آقا راستی وقتم کوتاه های تمام زیاد هم میخوام فکر نظرهای یک دو نفر دیگه بگیریم. خداحافظی می‌کنیم. خدا نگهبانت. انشالله که مردم میفهمه یک روز میخیزه رحمت از همین سر میشد. اول خودتون به آداب گیرین
касба натиену гирди чоротун бо одам ҷамъ кунед Tamam. ҳамон одамо дастгирӣ кунед якдигаротуна тамом дигар Tamam. ичи не фарзандотун дар агар ҳамин амонат амният кор кунад амният ба кормекардагӣ фарзандотун гӯяд ки нони ҳаром набиёр пороқ гирифта набиёр гӯяд хуни манба ана ҳамин Tamam. Tamam. Xudo фарзандота nigohbon пули Tamam. ҳалол кати то калон кун гӯяд ана ҳамин тамом Tamam. Xudo nigohbonton. Tashakkur. майли خب برادر جمشید سلام و درود. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب باشه. کلماز صدا و سیما ما را خوب داریم برادر عزیز. فوزی ایتا خشروش بمره. تمام اکا. خب سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که هر برادر خواهر مادر اپای ما را در داخل و در خارج میبینی. امیدوارم که شما یک سلامتی یک روحیه انسانی و مسلمانی مبارزین داشته باشین و در بر برادر الماز باشین. لایکاتون کمپیراکو همو دعاتون مسافیدکا خواهر و اپا دادرکا اپا همو لایکاتون کامنتاری و منطق بیداشتم و تاخیر سرنگون رژیم رحمان و بزرگ شمایته کامیرای دفع میشه بس های استعفا و در کنار برادر الماز و بنا شوید پادپیسه سکنین چون که اگر که هرم خواهی که شما زیاد تماشا کنیم برادر از لایک همونین همون قدر اویتورا بلو میره و مردم میبینه ما را شما روان که مدیک کسا انشاءالله میریم با یک هدف پاک مردی و مسلمانی و تاجیکی یک غرور فرهنگی امروز و آینده تاجیک میرسیم. ما برادر از در میدان مبارزه سیاست ما هر کاری که ما میکنیم ای باید زیدی رحمان آشکار باشه. پنهانت پنهان آشکارید آشکار باید رحمانوف سرنگون شوه برای قدرت که امروز اردش 31 32 سال شد یا دست پرچوگان یک بیناموز دیوس آمده بالای ما و شما ده ما و شما را بازی درانده سه برادر عزیز. ببینین چی گپای اروپا دا مهاجرت، انگلیا دا مهاجرت، امریکا دا مهاجرت، قزاقستان مهاجرت، بلاروسیا مهاجرت، روسیه بردک. برادر عزیز برای وطن برگشتن باید ما با هم بیایم یک جا شیم و بریم میره سرنگونش کنیم به تخت فرعونیش هی وطن و کشور در دست ملت بتیم بگردانیم او خواهر مادر و کمپیرکار به وطن او کش بستگی که شما را پرسلینی کردن ای وطن تون برو وردن عاقبت اینمی کار اگر شما نگیریم پرسلین تون کسان در بدر تون کسان یا خود در شورای 1937 سال قرار بگیم روندگی بود حکم قتل تاجیک حکم قتل تو میسای در داخلی خانه وطن خدا دول ما گفته سیم نمیخزین خود یک طبق خواه میدوزی میبروی حقارت دشنا میکنی او روز ساعتش میکو بعدی برادراتا دوستاتا کو عزیزاتا میکوی با او دیده میکوی که شیبه همون روز نرفتم با دادش با فرادش نرسیدم یا اولاد آمد بعد پشت خوردن شوروی اومد بالا حکم قتل جاری کرد اومیس همی کار در بالاتون مردم نشینه دهن تانگی سینما نخندن سینه برادر دیگه مصیبت بالاتون بفهمین بخیزین یک کار بکنین ببینیم با کدام فشار و ستم و قتل و یک کار به رحمانه رحمانوف دست دیسای تمام شد کاری نیز ملای تو بانگی تو آمی تو راه گذاری تو یکاکو جداد نکن نو که وقت شال میویا این ای خلیش میکنه که تاری تاوش میتیم با توغری میشن نمیشوا یکم که از استریم هسته برادر یکم چاپلوسی با آبرو با ناموس بله جنگو سلام علیکم بفرمو سلام علیکم جنگو کی جنگو میکروفون تا بکشو بفرمو بیا اخی جنگو شنشی در طرف منگو شبیار بیا سلام علیکم داخلش کرد گفتار بفرمایید گفتارش هم نیست خب جنگو میکروفون تا заводи بیا Слышно, да? Джура, думаю, давай по-русски, Джамшид. Слышно, да, меня? Почему нет? Прекрасно, давай говори.
Не, ну просто я не договорил тогда, да, вот не позволили, я не знаю, там девушка какая-то вышла и начала скандалить. Вот в этом и состоит вся суть вашего понятия. Вы между собой не можете разобраться. У вас нету сплоченности. Вот честно я вам скажу. Вообще нет. Подожди. Как ты, брат? Ты же в Зело, когда ты общался с нами, вот сейчас в Телеграме был, да, пацану, потом сюда вышел. Есть для тебя где-нибудь, ну, достойный такой, чтобы чистый, ну, хотя бы запас НЗ места, ну, есть для тебя, для твоей совести, гордости. Мы так не могли. Но если мы не можем действовать, исполнять, площадка очень огромная. Есть места, где свободны, ты можешь там создавать то, что ты хочешь. Слушай, это мой, в конце концов, родина, мой народ, это мой дом. Как хочу, так и буду жить. Как хочу, так и буду наводить порядок. Хочу, буду сажать дерево, хочу, буду сажать, я не знаю, там, фрукты. Хочу сажать, я не знаю, там, какое-нибудь дикое дерево. Это да, или героин. Да, я понял. Подожди, я тебя знаю, когда такой маленький подросток был. Окей? Не ты надо меня выходить. знаешь? Подожди. Со мной ты одно место говоришь такой, другое место говоришь такой. Определись, в конце концов, без эмоций, без лишней реакции, без провокации. Выходи сюда, посидим, пообщаем, скажу, народ слушает и делает вывод. Все. Почему заходишь там, везде? Я тебя замечаю. В Зело, когда с нами общался, ты меня знаешь, это я Саторали, ты знаешь меня. Так со мной раньше не общался, не начал мне просто уговаривать или жизнь научить. Забыл ты Я понял. выступление Зело или Все, закончил? Я могу ответить? Закончил? Ты помнишь меня или не помнишь? Я могу ответить? Ты меня помнишь, не помнишь? Мне скажи. Во-первых, я тебя знать не знаю, друг. Вот, тогда Алмаз где? Какой Смотри, Алмаз? когда в Зело общался, разговаривал, да? Ты был в Зело? Зело? Что такое? Я что-то честно не пойму тебя. Я вот говорю как есть. Я работаю... Меня зовут Вересаев Олег Николаевич. Я работаю на Тимирязевском районном суде города Москвы. Я почему? Подожди, Ну, не перебивай. Выходишь в лицо пообщаться или нет? Ну, я сейчас дома и не убранный, не А я ухоженный. тоже думаю, какая разница, вот смотри, вот лепешка, видишь, жизнь такая, вот стакан, вот футболка, одевался, сидел, свет подключил, посидел, вот открыть глаза, вот в лицо. Будем общаться, если нет, будешь сейчас держать здесь время, здесь мы судьба народа здесь обсуждаем. Наш народ, который уже 104 года, их изнасиливает, их убивает, их там грабит, их выгоняет. Теперь переселение, сейчас закон от смертной казни, то другой. Какой у тебя просто здесь есть? К нам вопрос, о чем мы сейчас будем с вами время тратить? Мы умираем, ты можешь вот ведро принести водой? Пошли, дома надо потушить вагон. Ну, я, во-первых, многим вашим помог и до сих пор помогаю. Понял? Друг? Я тебе говорю, родина моя сейчас горит. В Таджикистан все, она уже скоро расходится. Ну, в этом вот вы сами виноваты. Никто из нее не виноват. Подожди. Только вы слушаете, вот так будешь говорить, пока я не заканчиваю. Ну, я привык вообще свойственно как людям себя вести, поэтому я тебя слушаю, не перебиваю. Потому что мы таджики, мы вот такие. А ты хочешь другой менталитет, другая культура? Создавай, позови нас в гости, мы приходим, уходим, и ты приезжай. Ну, без эмоций, без лишней реакции. Будь просто вот вежливый. Я вообще, у меня с эмоциями отлично, друг. Так, можно, да, теперь я скажу? Ну, ладно, я подумал, хорошо поговори. Вот давай без одолжения, ладно, да? Хочешь, слушай, не хочешь, я говорю как есть. Я когда-то жил в Таджикистане. В 92-м году нас с семьей выгнали вы. Отобрали... Очень хорошо сделано. А ты где был? Давай, подожди. Подросток, где был? Почему не сохранили достойную совесть своей территории, свой дом? Я в 90-м году, ты со мной рассуждаешь, мужик, как-то умный. 90, когда была война, а был 2 года. Со мной выходишь, иди мою папа найди, иди деда найди. Иди свои там продолжения рода, которые были, и их найди. Почему так? Ко мне найди, вообще нет тебя просто сейчас повода, что мы с тобой общались.
Вот видишь, ты даже нормально общаться не умеешь. Вот видишь, вот это вот все. Давай, вот Выслушать не можешь. Таджикистан рассуждаешь. Нынешний Таджикистан давай рассуждай. История Таджикистана мне не надо. Давай, вот нынешняя ситуация. Нынешняя ситуация, то, что вы сами довели. Во-первых, много необразованных. Вы вообще не можете различать политику от религии. Вот любая страна, что Европа, что Северная, Южная Америка, что и так далее, если в этой хоть какой-либо стране будет слияние религии и политики, в любом случае будет война. В любом случае будет война. Извини, не расслышал. Ты сейчас слушай, учишь мне образование, развитие, цивилизация. Когда мои предки создавали университет и институт, не было сейчас разговор, нужен улететь Англия или Америка или Европа. Вот ты сейчас сам говоришь, что о прошлом не будем, давай о настоящем. Я о настоящем тебе говорю, а ты опять про прошлое, наши прадеды. Я знаю, кто такие наши прадеды. Проблем. Да, у нас был же высший там университет, институт. Достаточно мы знаем, кто были, что происходит. Вот ты сейчас готова стать Рахмона свернуть, потом сидит, будем решать образование, как чай пить, как хлеб кушать, как надо ходить, как надо землю копать, то и другое. Сейчас идет геноцид таджикского народа. Я тебе про Егора, а ты мне про Федота говоришь. У вас сплоченности нет, понимаешь? Вы не сплоченный народ. Вы готовы друг друга продать за копейки. А ты сам откуда вообще националист вообще? Откуда ты родом вообще? Папа, мама, кто? Алло. Он меня слышит? Скажи мне, пожалуйста, где у нас Иза домов? Где Карумат Шарипов? Кто их продал? با خدا هم داتونی را یو نمیفهم بیسورش بگجو بجو شده میگه خسب کارش کار حل کردیم کی تو نام فامیلت اکه وظیفت جو خوندگی چی تاکتیک کردم میدونه که کی کجا ختم بیو Он, оказывается, адвокат или какие-то дела решает. Пускай мне ответит, где у нас Карумат Шарипов? Где Изатамон? Где братские поместки, которые вы воровали, отдали диктаторам? Они сейчас пожизненно сидят. За что? Вот в русскоговорящий заходит, начинает говорить, что вы продаете за копейкам. Путин же в систематический просто схема Славьевская Беева, вот эта студия, которую создал, миллиард вложил, чтобы пропагандировать там 154 миллиона в человека. Путин! Вот сколько пацанов сейчас в территории вот в Украине погибает, неизвестный уже солдат, неизвестный офицер. Если вот ты иди в сторону Путина, что-то скажи, почему столько погибает, то и другое. Ты же разговариваешь, ты должен жалеть сначала. Хаму кани, хаму урус кани. Урус рафиграм ки тарсид раф. Урус раф. Гадами урус анагири. Я знаю, он сейчас меня слушает. Пускай сначала разбирается со своей стороной, чтобы не надо на Украину напасть. Да, фашисты, нацики, это вы. Где у нас Карумат Шарипов? Где Изатамон? Где братские, поместки братья? Вы же их продали. Вы же жопу диктаторов наших суете друг друга. Правильно, бзапа. Рос мегу бахдома да ураз здесь не когда медон мокой. Руката мега. Фашистская страна. Вот Кремль сидит. У вас полиция как голодные собаки. Каждый шаг народу держит. Дай деньги. Идите на Украину, воюйте. Иди сам воюй. Свинья. Да, у них система правильная. Вот 300 миллиардов. За вас наши ребята... Говорит, за вас наши ребята воюют. Еще тебе не стыдно, еще вышло. Ведь такие, ведь всякие. А ты кто у нас? Немытая свинья. Да я знаю, он слушает. Толще бьет. Дига шабьет, бьет. Просто я пашка, буака, как катага безана. Одни наркоманы, алкаши собрались, за вас таджики воюют на Украину. Стоп, Макаша. Предатели, сука.
за вас наши дети воевали. Вы это не сняли, еще ты в Таджикистане родила. Шуму, блядь. Давай. Много не научи пацан отцу, как ему ложиться просто на кровать. Окей? Все по-пацански. Другой давай сюда, Алмаз. Био, Алмаз, хами уруса дига надро. Хами уруса дига надро. И использовать мекана то, что все ребята по-русски языком не умеют говорить. Он надо этого использовать. Не надо. Хами друмад ма надро. Семья не мусая. Диечка кабул мекнем. Био, рос. Ташаккур зиёд. Ман ростиш خداحافظی کردنیم برادر جمشید اگه جای بودیم 4 ساعت چید بیا یه نفره که گره پاپاسانس که گرمش کنیم من خداحافظی میکنم برادر از من که در 10 سفر بودم وقت کمی بگم دیدی سی جای کار بر دیویژن خره دیگه بیا اگه کسی گره بیار که جا اگه مدام دستانی هست پاپاسانس با چهره در رحمان رو دیفا گوش کنیم الله جنس بفرمو سلام علیکم و رحمت الله التباس رحمان رو دیفا که علیکم سلام رحمان و یک کافر بدبخت الله خور زلیلش کنه رحمانی وطن فروش قطعی 7 دختر پرستیتوت کاش نه بیا اون اگه 1000 و چند ایوب نه خو همیشه بگوی ایوبی بوبلیچ نه کازیولا بگو که جار شمیر رون کازیولی ساک بچه ایوب شیر نه قصب باش خود شیر نه رای کدام غریبه ای کدام همون سرسان و سرگردانی حیات اکن امتری بالانسیروف کش نامعلوم هم جوی برادر از همین رفتار گپ زنید مهاجری غریب رنگ هم اکد پروین لطوال چنده شری نه کنش نه که بالد مکان هم میتونه که نمیگیرمش اکا 90 اکا نمیگیرمش 10000 برادر عزیز تیار باش انشالله این میدانه که ساختگی پسی در هم اومد ای بالو هر جای بود ای با فایده و منفعت ملت های حتما روز ساعت شما شیر نریم قمر قشوق میگیریم پاپاسانس که میشینیم دم میگیریم کوی پرچگانو رو میزنیم سر میکنیم وطن مون صاحبی میکنیم شیر نه خدا نگهبانت زنده باشی برادر عزیز اکلمز دیگه شبیار دربار برادر موریستان باشین نه پرتون در حالت سنگی پستی سختی میرسه روی سربلندی دیگه ش قبول که الماس برادر عزیز میدونم در زحمت و عذاب شما برادر عزیز باید تمام مردم 10 میلیون درک کنه ببینه که چی شکنجه و چی عذابه برادرش در زندانی برادر خودش امروز در غریبی ای پس نمی بیدار کردن شما برادر عزیز قدر کنه قیمت کنه بر روز ساعت شنه اوف آرزو کنه رنگ و جمره خشبرانی از نو اوتا گفتنش میدونم که گفتنش وقتی که کشتنش نامردم را میبینه در جای هستین بیزنسمنش اودیش لیدر تو نزدن کشتن ما دیدیم در بری برادر چند آدم حسابی ماند شوخی نیست این راهی این کارو بازی نداره بیا دیگه شبرا کلمز الله خور دلیل رحمانی وطن فروش سلامت باشه بیا دیگه شکل مز خدا نگهبانی برادر سلامت باش شیر زنده باشی میرسیم به روز آزادی ان شاء الله بیا اکل مز هست اون که چیگه پای در استریم اکا توشته کارمش که کی مردم نوجام شد بیا تست که بشنوی اکا او ساکشته اکا با تلفن گفتم استریم قبول که اکا ما جمع چخچخ مکان میگیرم نه یاد که زنگ تلفنی کرد همین اکا همو گردنجمانی نفهم تو استریم اکا قبول کیجا پرتو شوی پر دیوژن طبی روش اگه چوپلوس اینه بچه بانور میومد باشه اگه چوپلوس هستم خیلی خیلی چوپلوس روز قدرت نمیکنه که برای با چهره گپ زنه ای بچه اوزی یک دقیقه جمشید جون همینجا 2 نفر برادر عزیز این یتا $80 یتا 3 تا 1 شما اجازه دادگی نیست و شما نمیتونید قبول کرده خب جنابی عالی با پیش اینا و اجازت نداده جنابی عالیش ولی رسول خود عقلش نک میگیره که همون استریم چخه بدرویه اجازه دادگی نیستی من تخته نمیتونم قبول کرده جنابی خولی خب چی گفتنی بوده من راستش این روز وقت ایستادنی نبودم در استریم
هست یکم کسی هست یکم خیلی سریوز نیست پاپاسانس که بچه ها نیستن یگان کس سریوز نیست یا از استریم خالی های خب خواهش میدونم که چاپلوس ها یا تدبیه یا تدبیه که یا جنفه قیل صحبت کنیم بعد خداحافظی کنیم بیین همه جدا وقتی دیدی استریم این برادر کانال کار کسای داخل شیم بیین که یک ببینیم بسنجیم تون ترسون زاده میگه روی عالم دیدنی آدم دیدن است نیکوبد رو در جهان سنجیدن است بیه مردم نیترال تام بین مخالف بین رحمان بسنجیم ببینین خلاصه برورین تمام اینه کمی از زنزیسی و زکای داداری وقتی خودت نیستای کشتیم خب استریم تیجه برادر الماز یکم گپ چپ نیستای امامعلی رحمانوف وقتی که بچه‌ها برومدن میلیارد دادی فرمای جواب اوانگر شدی کامپیوتر نمیدونم پلنشت چیزی افتی خریدی 5-6 اکانتی خریدی در فیسبوک پروپاگاندا یتیم فهمی بردی رئیس کمیته امنیت امروزه خونخوره پروپاگاندا ظالم رحمانو فهمی بردین حتی در فیسبوک از نموندیان که جاشی ده سیستمی که ساختین رنگی که هم مخالف بود یا چهره پینها بود برزید میشپید همو موندیان شما را ما دیگه نمیبینیم طرفدار رحمانوف نه در دیگه پلاشتکین نه در اوبیسین نه در فیسبوکین کم شدین در ادنا کلاسیکه وقت میشپیدین میزدین بیرق دویش توغری میکردین خطون ملو میگرفتین اکای پرش ملوهای پرش نمیدونم امید توروش میکردین راست پدوال کمیته امنیت او کی جاشی جمشید یه دقیقه یک کس نوشته که من خسر بچه جمشید نوشته این نوشته باور مینی هم چیزه بی قبولش کنین استغفرالله برادر عزیز بیارش قیتریش نو فهمیدیم استغفرالله خسر بچه جمشید بفرمو کی نوشته باشه خیلی توبه کم حداقل برای ما بروی خیلی یازنامه گفتی باور که بالاخره اکا سبوک چی خیلی خسر بچه خیلی برادر عزیز خورا چکت برف این خسر بچه در خورا چکت داشتم نکنه دوباره یکایی کمی از پرامر نمیبینی که داشتم اقرات طرف ما دندان نشونده ما دشمن نیستم ای برادر ما نه زمین تفروختم نه مهاجرت کردم نه جنگ کردم هیچ کاری نکردم تو مرا داشتم کنی یک کلان یک نفر اومده به نام امامعلی رحمان شریفویچ ببین فرزنداشا اهل بیتشا گردوانش بخش زندگیشا ترا مهاجر کرده که موزه قدی خویه برادر جای خود اخل کلاپی زده ته برادری عزیزه او تامر اگیم جو میوریم منوشید برای پگا سرت او تا کنم که زندگی کس ای برادری مهاجر خاکی پاد میشم وطن داری اوی بخش اوی پنج داری چشمه داری میدونی چی زندگی داری داشتم اکرات نکده پلاشت که خدا جان نگاه داره سرنگونت میکنه هر رشتور هر باخلر دانشمند ایران اومد بینیش از سیخ کرد ما دیدیمش که چند قدر هم آبروی موندگیش که جا شید نمیه غیرت ناموسش ما دقیقه حق بدن شما اونمو برچکای ما ریشکش موندگی امو مظلوم ایده ایدی بیک آمدگی در بلا تاقوت دیگه با زن رسی با کودک رسی با خونه کسی نوار گرفتن با شخصیت دخالت کردن امروز نمیتونه یک طرفدارش بره در برشم خیلی بیست رنگ انسان گب زنه قطیش برای در چشمه همو ببینه که با زن و با خواهر همو رسیده است این خیلی مده برای بیام روز شم حتی روز ساعتش میاد سیستم کمیته امنیت وزارت کار داخلت این ساختار ظلم رحمان حکومت بدونین ارتش پروکراتور هر نظام ساختار هستین ما کار ندارم با زن و کودکی تو با زن و فرزند تو ما یک عمر یک سه نشانه میتم که برای با ضعیف دست بگیبان شوه پرابلم داشتم قطعی شوهرت قطعی برادرت ما را میرم میشینم پاپاتسانس که حالش میکنم ما میگردم خونت میام اگر داداری و اکاش کدام باشی مرا گوش کیسه باشی میام یک چای میمونیشه چای اپای خواره چای یک قروتو مزادم برفتم من با ملت میشه وقت کاری بس کنی نیستم شما اینو کسایی که طرز
غیرت رفتگی وجود ارگان شما میترسن برن به همه چهرهاتون بگن کیه شما چی میخواین. اگر او باوری داشته باشن رحمانوف رنگ شکل رنگ مرغ رنگ نمیدونم یا انسان هایی که در نیست در اندر جان خود نمیکنین ایبر بدونین کریس اوری ایبر زار تا حقارت داشته میکنی بگریزی برای همون زبانی که تاجیکی که گپ میزنی اوچا میگوی اوتا میگوی دودر خوار برادر کوچه و نوحه دیه من همون زبان قد گپ زیستم نه که به تحقیر بدشم همیقه غیرت همیقه قدرت همیقه قوه دارین در میدانی که ما شما را پلشتتون دعوتون میکنیم بیین آزاد گپ زنین نمین. برای چی؟ برای که یکم اینجا ترس دیم یک قسمت میدونن که رژیم به ناموسای میدونه که هر شوخای تیار کسای بزن و با کودک کاری فرعون کسای کمترین به عقل به شروط میدونن که فرعون چکار میکرد عیناً رحمان و بهمی زیر دستاش همی کارا کرده سای برای همیقا هر منبری میسوزه هر کاری میکنه مردم جمع نمیشه در بر رژیم. میفهمین برادر عزیز؟ قدر کنین قیمت کنین این راه را. بعد اون روز و ساعتش که اومد یا مزش چشم دیگی در این کار پیشروی های یا کار خوبه برد بعد دندانات میقپی با همین دندانات میقپی سر رمیتی استریم چی گفت پاک الماس همجا دنیا آدم اومده نمیمونی شو گفت اما من میاد دنیا آدم در کار دو گفت توزش کنیست نکه کتون جیم بیو اومده شنگ سغربو جمع شده آخه تمام. سلام علیکم یحیی بفرما. بیو آقا بیو خیلی کورسوزی سلامتیتون خوب. بالان علیکم سلام و رحمت الله. شیرنر گرمیت که بیو بسم الله. یا سوال داشتم آلماز. بفرما. آلماز بیو. آلماز شما هیز دارن خیلی. بله. هیزده باید اودم مثل کنی هیئت تشکیل کنی مثل قبول کنی. بله. شیبا ما زنگ میزنیم نه مثل قبول نمیکنیم اون. چه کنیم؟ یا هفته پیش. در کجا زنگ زده برادر عزیز من پیشنهاد از زنگا جواب میدیم اینکه در نوشته ها انسان ها زیادن که در تلگرام یا که در واتساپ زیاد زنگ میزنن. تلگرام درجا تو بنویس که من فلان انسانم یا دو تا خیلی علامه سوال بنویس بالا برویا من ببینم یا بنویسم یا زنگ بزنم جمع شیم که برای گپ زدن نمیشه برادر عزیز در کجا جمع میشه من نگاه کن جمع میشه من گفته سودم که برنامه دارم بیای این رقمای تلفنم زنگ بزنید. من چور بزنم ببینم باور کرد دیگه دوز جای گپ زدن نیستم. اگه الماز دقیقه برادر عزیز بخشش باشه مهم همو هدف تا مقصد تا بنویس پارتو در شخصی برادر الماز. زنگ زدیم اکا جان شید گپ نزدیم فتیمون. اکا من 20 کسو قد گپ نمیزنم آشکارت میگم. من یک روز بعد همین کار برلین برادر عزیز اما کیم پیداش جای زنگ میزنه ما گوش میکنم حال میستم میگم من اما کیتم خیس میبره و سمیوره کیا که در جای آوازش کارو برم یک نقلش صحبت میکنه گشتم گفتم که برادری اما کی تقوی خش تباری یک مدت با مثل ما و رجیان و خود وری اما کی برای همین رحمان و فق بوتی نازنه تو پرتوفتی مرا گرفتی کنه که مرا یک قسم همه قشر مردم نپرتوفت قپی در برش گرفت مای برادر حاضر من قطعا برادر زنده شم خدوز با تلفن من مال اینترس خدون نگهبانت باشه من قطعا مردم یک کاربر میبینم. بفهم برادر عزیز بنویس اکا گوش کن اکا مطلب بگم تا همیشه خویسوس اکا منظور تا اکا هدف تا آشکار بنویس حتما یا الماز یا ما در تماس امروز اون گپ دیداری برادر عزیز گفتنی بیا بسم الله. ببین که 86 حضور پاسپی چی دارم دیگه پرامو یکی میکنه 300 نفر زیاد 300 نفر میره الماز برادر رو بکی پیشروی 4000 داره تو یکین 2-3000 رو میداره بارم قبول کنه پاک برادر عزیز دای را شهید این برادرش در زندان شوخیای در دست فرعون اسیر ای برادر مبارزه بود. یا دقیقه در تلگرام شما نوشتگی؟ گپ زدگی اکا الماز تلگرام به چه دقیقه کورکای سفید داری؟ اگر نه کورکای سفید نداشته یک از کورکای سفید داره هم نوشته بیا شیرینر
100% در شخصی لبوی خیلی پیدا که اکا برو بنویس زمانوکه شما دیگه برادر را بنویس شما دعوت که الماس شی تمام بینه هدفش میفهمونه میبریم سی وز قشین شولو بیا یحیی تقریبا من نقوی اسم امکیار فهمیده تقریبا شیر یحیی ماشو زنده باش تقوی بیا اکم تقویم دبایت که بیا بسم الله باور که این مردم وای دارن چون کسل دارن میدروین یک از گپ زرسه میبروین میرون برادر جمشید جون میگم خداحافظی کنیم بچه خیش یا نفر دیگه را قبول کنه باشه خیلی خدا نگهبانی همه دگن چو کنیم اکا این بری اکا الماس همون یک کس نیست آخی یک کس تمام زنگ تلفنی بود من گفتم تلفن قبول نمینه برای آواز بیزب میوه چهره اشکار نیست اگم تا نیست آخی اینجا 1000 و چند آدم هست یک آدمی به چهره پیدا نشید که برای بگه که درباره همین موضوع امروزه ما صحبت کنه بگه که رحمانوف دیکتاتور نیست من میگم که رحمانوف دیکتاتور فقط دلیل آورده است فرمای بوغالتروش معلموش ژورنالیستوش راگزاروش دورنیکوش اکا نرکمانوش تاکسیوش ای باشه یک وقت داره منبر موجی اتاکا میکدین این تختون گرین میفتین سوپرمن اکا بایرقو در پیشتون چی جناب تونه گیجو شدین مش مورا میگیم که این جون نبرین که تبلیغات مورا میبرین برعکس مردم خطون طرفدار شما شوخی بازی میفهمین خب همه گپو را گفتیم با ارزو دلیلش بود ایدیبه گشتی گفت گوری مایرنبی همون کلمه بسوزشه که میسوزشه که بسوزش مون نگفت ها این چیزی که ریالی در ان بین مردم نشون داشید خودش با زبان خودش با زبان جناب ملسمت مفوچمت همه خطوزایی که باز هم میگم یک گپی شما سبب میشه که شما مخالف تبلیغات میبرین خوبش گمشه نه جای پلاشتکه در ندروین درومانین بیین تو آخیره بشپین نمیدروین که ما حالا زیدی پدرتان اونو قدرتی که تدارکیم جو دملو و دو کشتگیم برادرها ترسیده نیویر نباینی اما یا قسم مافیا بود بچه که بسیار خوبان بهترین برادران بریزن برادر اکا الماز در که جای میدونتون بانون با فامیلت همین خیلی همین الماز جگر تا میگرفتی و همین خیلی وقتی که الماز در استریم برومد اکای دوداری خشرو دیدمت سنجیدمت فهمیدمت در برین برادر دایی سنگر چو کدی هوی خوردی پاپاتسانسکی ایراد شوخی بازی خنده قطینه گریه کده میرای آمدی سریوز نبیو یا جا مکشد رحمانو یا زندان میشین رنگ مک جو موجیر در بدر غریب نمیگردی یا با اثری بلان میره ظلم سرنگون میکنی کامیرا قبول کده که الماز الماز برادر کدوم قبول کده چی گپای گیرون که میکروفون تا بیو سلام علیکم فرخور بفرمو با پیش کدام سو سنی توجیکستان تمام بیا بریم اخی پاپاتسانسکی اکای جمشید این دیگه هیچ نگه شما را رکلاما میکنه همون ناوش نویدیم روی همون در اومدی بخدا یاردم کنین دیگه که اکا ایوبا یا مورد ما وقت مونا میرسه بگذارم بمونن برادر کدام برادر مبارزه همون را نشان داد براشون گپ زنن ما این پلشت کار برادرانی گیرومی خدر و یا به پول شما را رکلاما میکنن پناهتون با خدا اکا الماس خدا حافظی کنیم برادر عزیز با پیش خدا دیگه ابان جمشید جونم یه حیلش که منم باور که وقت یک بار دیگه هر کسی که ما رو در جایی بینین تشکر زیاد همه خیلی که اومدین همو جام خوش اومدین همه خیلی هم که ما خدا همه هم خوش اومدین سلامتی و سربلندی برای تمام همو نمو چوجاکاتون مایدم کاوگوتون هم کودکاتون هم تفلکاتون همو خوارکایی که امروز دو درکا برادرها مهاجرین دسته کودکیتون اونجا و کاوگ نوزن نگرفته با در برش باشی خدا لعنت کنه رحمان و با تلفن میبینی با اوی دیده گپ میزنی مهاجرت می کودکاتون کلان شده سای میخواین که در آغوشتون داشته باشین نه که نیست اون راهی که شما باید برین نزدیک به همسر و فرزند و پدر مادر یک راه یک گونه راه
این سرنگونی یعنی رژیم رحمان و فای بعدا آسودگی ما و شما برادر عزیز وطن و دین و ملت و فرهنگ دیگه برادر عزیز میگریزی بجام شخصا با خو میگیری کنیم بیل آخر تمام همین توجیکای گرینه که دتای پوتون ماشین خیلی پاپاسانس شوکوتونا که فرقش نمیدونید دیگه این میگردین این میدان میوین دیگه شما رو ندارین. اینا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر عزیز امیدوارم خوب باشید. بفرما شیرین البو کشان. سلام عرض ادب دارم خدمت شما خدمت المازیان عزیز. تشکر اکای جنبستی کرده من فهمیدم که دیگه وقت شما دیگه به پایان رسید. جنبستی کرده منتها یا زنده صحبت باقی است دیگه. در آمدن خود دیگه صحبت ها خسته شده. ما صحبت ها داشتیم لیکن دیگه صحبت کشان نشد دیگه. موفق باشه سربلند باشه دیگه. نمین گپ تشکر گفتن دیگه خسته نشه دیگه. هستیم دیگه مصروف بودن در چیز بودیم دیگه. الماز او خط اینترنت درست نبود در مسافرت بودیم فهمیدی. اما همجا یک آدم آخرونه کراسافچیک همین قبول منیم بعد خداحافظی چی باید بوخنامه کنی بلد در اومدی از این بومورا نشون میدیسه تیزه دیگه. علیو سلام علیکم. و علیکم السلام. داسته اکه الماس اکه جمشید سلام علیکم با کلی مبارزون. اینامی بچه های غریب همه را یک بار دیگه سلام خدمت رسانه اکه جان بخشش نوی موضوع نویستگی اکه جان دستریم. نوی موضوعات نتونستم اسپچ نکردم که بمونم. ما میخوایم اکه جان رحمان سرنگون کنیم اکه جان دولت آزاد شوه خلق تاجیکستان همه بتوند از روی کنستیتوسیا عمل کرده اکه جان. برق ارزان شوه در تاجیکستان. نرخ نوای بزرگ اکه جان شرایط مردم همه این یاری شکی برآمده از مسکو ایدیگله که اکه جان ریش یک متر روش سیاه اخورت کرده زن گودک مردم زن امیر مردم فلان کنه که مردم اخورت داره اکه جان. تاکیر نکن برادر عزیز بزنی او زنی یکون برادر ما و شما را خواهر شد کودکای مردم اکه جمشید اخورت میکنه ایروی ایمونه همه چیز ایروی انصافه یکون کار این اکه نه ایروی ایمونه نه ایروی انسانیه. برادر عزیز شما روحتون بگیریم بین ای کس اگر که به همین رو برای یک مخالف و مبارز بیا این نمیتونه ایسوگاری کرده خودش میدونه. اگر که در مقابل تیاگینه برادر کاشونه که در مقابل برادر الماس یا در مقابل ما گپ بزد میتونی سوالات اومده است ششتا صحبت که گپ زده. برای چی به زن و فرزند یک از رسیدن غیر امکانه که تو در این شبکه اجتماعی نزدیک به او شده بتونی اتوماتیک میدونی که تو علاقه سر تخوردی دشمن اختصاصی. همش مال جمشید یک از در کامنتر نویسته که خان تونه بزنه وطن دوستو با پیش همین فقط نبرات نویسته. اکه الله همه تا صبر به تا سلامتی خانم خداوند همه روی مبارزه دست نکشین. ما در صف شما خدمت اکه جان خیلی شد خوش شدگیم خیلی اوجه جوانبینی منوسه شدگه اکه جان بسیاری چیزا را فهمیدیم نشد سیاست پالیتیکا انشالله خیلی آینده در خدمت خلق اکه جان شید گپ نیست. الله نگهبان برادرای مبارز. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا نگهبان. بچه هفت نمیشید یا آدم دیگه اومده همینه خفه نکنیم. جناب خلیل با قفا بفرمو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. چه خیلی خفا علما همه خیلی نویستگی اکو اونجا ساز بخون جناب عالی با قفا برو سیاد سری کلت بود چی شیطانی میکنی؟ بیا دقیقه بست. سلام علیکم بیا بگو که رحمانوف دیکتاتور هست یا نه؟ بیا کم قدی. السلام علیکم اکا. و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. چی حال داری برادر از تازی خوبی اکا؟ خوردگی اینا حال نگاه کده اینا می نویسن خیال بینن که همون نویسگی رو من میخونم من شپیدگیشم میفهمی؟ برای شما جناب برای من جناب خالی اکا الماس این بچه خوبه اکا
بفرما که نام فامیل وظیفه که چی مسئولیت در زندگی دارین هدف های استریم داخل جمع برادر از بسم الله گوش آخه هدف تا این استریم همی کلی مایمون روش هست یا میکنه بسیار برای هم گفته است نه جمشید یه دقیقه بس همین رحمانوف دیکتاتور هست یا نه؟ نه کنش نه دکازت میگی دیکتاتور نیست من ترا دکازت میگم که رحمانوف دیکتاتور است خود دکازت کو دکازت همی که میگه که جوانو با سیاست پیش گرفته حکومت کار نگیره که راست میگه 100% گپش راست میگه پیش رحمانوف براگنی با دیگری نه برور بچه مردکی برورش نه بلوکش کردم برورش چیه بچه یک چاپلوس آوردم همینجا 2 ساعت سرش کردی اینه باید های دیگه خب بسیار حکم السلام علیکم و علیکم سلام دیدی رحمانوف ایودا من سلامش نختم خوب هستین انشاءالله خوبه همین رحمانوف دیکتاتوره یا نه نیت کنش دیکتاتور نیست یا کم یا دقیقه کلماز بیمون من گپ زنیم من نبرم همین ایفی رای شما نه که ما همه خارج میشم این تقایی خود طرفدار رحمانوف میکنم خیلی بله درست تمام شما از اینو در بکدام دلیل و بکدام اسناد بکدام دلیل و بکدام اسناد با دلیل که رحمانوف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم پیشوای ملت طول 30 سال است باساس یک دقیقه باساس سر قانون یا خلاف قانون بر اساس قانون جمهوری تاجیکستان قانون جمهوری تاجیکستان زیاد از 2 دوره یعنی زیاد از 10 سال یا 12 سال زیاد اجازه نمیده این چیزا مردم انتخاب میکنن مردم انتخابات بله در انتخابات کلی مردم تاجیکستان آواز دادن به رحمانوف اسناد دارن من در آن حد نیستم که به شما گپا گوش کن گپا از سر قانون میزنی اسناد پیشنهاد کن اسناد داری یا نه کدام اسناد به شما پیشنهاد کردن در کار نمو انتخابات آزادی که گذراندید اسناد داری یا نه در اون انتخابات من اشتراک نداشتم من یگان وظیفه ندارم که به شما پیشنهاد کنم در اطلاعات است اسناد بله اسناد بله هست چرا پیشنهاد نکنه پیشنهاد شخصانی که میخواهند شما همه چرا جهل ساخته تاریخ جهل ساخته فرهنگ جهل ساخته همه چرا جهل ساخته شما متوجه هستی من چی میگم بله من متوجه هستم رحمانوف تا به امروز خیلی کارهای برای خلق مردم کرد یک ظالم بود یک دیکتاتور بود هست و میموند چی ظلم کرد چی کار کرد قتل کرد غارت کرد دزدی کرد کی را قتل کرد با اسناد با دلیل شما صحبت کنین وقتی که صحبت میکنین با دلیل صحبت کنین کی را قتل کرد قتل کشتار مردم بدخشان جوانان بدخشان زیاد از 30 جوان کشته شد جوانان مردم بدخشان بر خلاف قانون برخاستند گپ گوش کن چوب باش خون اونا در گردن کی است خون اینا در گردن خود اونا هستند چون که اونا خودشان بر خلاف قانون عمل کردن اعتراض کردن خلاف قانون است اونا اعتراض کردن که ما تاجیک نیستیم ما از تاجیکستان جدا شدن ما دولت خود را میسازیم گپا جله نکن اونا اعتراض کردن که یعنی ما خلاف همین حکومت هستیم همین نظام هستیم همین نظام نه اونا چون از تاجیکستان یعنی دور کردن اونا خواستن که دولت خود را بسازن من دیگه صحبت کردن نمیتونم احساساتی من دیگه انسان دیگه چیزی به گفتنی داری دیگه خودش شما وقتی در سیاست بحث میکنین با دلیل صحبت کنین نه من دلیل دارم من بچه همون سرزمین هستم من چرا نمیفهمم من میفهمم کی چی کار کرد من خیانت دیدم من بربریت دیدم من تمام خشونت همین کثافت همین حکومت من دیدم من از این خود من درد دارم درد من بود گفته شود
شما گفتن میخوای که گویا که گفت گوش کن تو حال تصویر داره یا نه؟ نه من تصویری صحبت ندارم. من تصویری صحبت ندارم. تصویری صحبت ندارم. کوشون یا تمام کوشون سر شدی نه تصویری اگر صحبت کنه بیا بالا بیار تصویری صحبت کنه. یا دقیقه اکای کی کوشون تمام سر شد تمام صحبت سر شدی. بله ما میگیرمش. بیا تاغوی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اما خیر حرفت معلومه زویدو و پاکستان کجا خوندی تاغا خداد؟ ما هیچ جا را نخواندم. ما مکتبی میانه ختم کردم. معلومه یکا جان تاغوی میدونم کمی هستی نیستی اسیری ظلامی غلامی داگجس در بندری این گفزانی و طرز و رفتار اختبار ما قطعی دشمن شیدن نیستم برادر. حقیقتا با این خیرات و عقل سعود احمد اخشور میفهمید دیدیسی و چی مشکلی مصیبت بولاد که همه دیده و دونسته خیلی من برادر از او بگم همیشه همان اشتیا که تو امروزه که یعنی ما شده تای ظلمه که همی خیلی یک تاوشتیم پرایل همی خیلی که همی بریم کنکریت گرمیت کنیم اکازی همیجا واقعا برای من هیچ ظلمه نیست. واقعا من آزاد هستم. من یک برادر عزیز خانه ایت از ظلم نیست. تو اگر که میخوایی که مردم ترا باور کنه بشناسد بداند هیچ وقت گپ نمیگوی. برای که ما وقتی گپ میگم ما شریف جمشید شهروند جمهوری تاجیکستان خانه و در ما اینه کوچه نوحیه ده برای ستم ظلم هست یا نیست چی گپ نمیگم در میان مردم نواد کم ایتم که بگیرش نه کدام سیستم در بالای خانه ما چه خودت در خاک پا جانم برادر عزیز خودت کمی هستی علاج نداری. نمیشه در آمدنت برادر از میدونه که نمی روز پیش پروردگار جواب سوال خیلی تام برادر از باید یک اسنه تاوش بودی نه که هیچ وقت برادر از بایی برادر دشمن نشه. رحمانوف نگو برادر عزیز خیلی گرین نگی. یک کسی که میدونی گفت تنها سطر و سیاپوشی و کرکرانه تقلید کردن نشانه با عفت بودن زنان و دختران ما نیست. برادر نره بالا دای را همه قدر بالا برومدی ایم بلندی غلطی دی اوی میدونی پاد میشکنه سرت میکفه حیات دکه بگم یک بار میسوزه در این بین مردمت باش. رحمانوف بالا برومد دیدیم اولش امروز یک ولایت ایزالیت سمیکنه پیش ایو که باید برای وقت شده اوجا فویشه سیاسی توب طبیعیه بفهمین مردمی میگیره خچه 23 تا ماشین برای چی ترسه پرواژن میکنه در دوری مردم اگر عدل باشه عدالت باشه استقلالت صلح آزادی سخن مردمت سیر پر باشه تی چی بای خلق بجو میشه ماشینای قیمت گران میرمی و یکت تی چی زوره باید بیسی خلاص ابروری منظوری چه گوش میکنی تمام وقت دیم گپ زدی ساعت 4 دخترکا را میخزونن ای خوابش میبرن خطورشون میمونن بیرق کرتای اطلس رحمانوف می ساعت 4 ساری اکا خدم اشتراک کدگیم خوزی ایده بطره 50 تا 100 تا 30,000 روپای تاجیکستان. خب اون یک رسمی تاجیکانه ما هست یعنی جشن و رسمی تاجیکانه شما هم زن تبرار برد پیش رحمان خاطر خوار رقص کنه قبول داری یا من ندارم با یکم خوار مادر زیدی همین که اره خونه خوار مادر میره رقص بازی میکنه تو برزند خاطر دختر دگره بتش رقص کنه قبول داری برا اکتا دو درتا وگوارید که برا پاو خوارد بگو دختر اکتا نمتین برای امجا فهم شعری نرمی آزی او یک کدام فرهنگه خواب که کدام تمدن کدام علم وقتی که مفتیات همین کارا میگم من علی میگم من قرآن میگم من حدیث میگم من مذهب میگم من آدم عقلی سالی میگه نه بر خوار دختر رو زنی مرا قطار نکده و جا آدم ما مردی بگونه نبینه رقص کنی بازی کنی را دیونه ای ده پلاشات که در اومده که ملای مردم طرف هم ظالم کشیستی ما هیچ کس بخت جهد ندارم ای خب که فوتستم گم نمیزنی جدا تو اجازت نگرفتی تو وقتی که ریالی دیفا میکنه رحمانوف این هم چیزا دیده و دونسته پروردگار یک مصیبت بولاد بیاره یک روزا رو بینی اگر در مهم در عموم اگر که غلام باشه اسیر باشه ایلاج مق برادر عزیز به هر گپی سختم گفتگی ما اخدا که زرانی ای دنیا و قیامت ما بخشش میپرسم استقال
نه که دیده و دانسته برادر عزیز همه ما میدونیم. ببین در کدام احوال قرار داره ملت ما. ای دادار تو مذاق داری با این تاریخ و با این امروزه آینده این ملت؟ تو دیوانه ای به سواد کده قشر جمعه را که مکتب بود نکده قطعی محلی سیگارت میکشه نشه عرق میخرم میگرزم مهاجرت. تو چی خیال در روز بعد این کادر میسازی آینده تمیاری وابستگی در تعلیم و تربیه پدر و مادر است. شخصی که به اون راه میره معلم حکومت یا کیان یا بود. بله هستن شخصانی که آموزگاران هستن که اونا تعلیم میدهن، اونا وظیفه خود اجرا میکنن، اما خواننده ها نیز گوش ندهن. اگر یه دقیقه باش بین من و تو پروردگار شاید چند قسم مردم نگاه داری. همینجا بگو که والله بالله تعالی قسمی هستی با خونت قسم میتونم یگان مکتبی اسلامی را در یگان کشور در داخل دیگان جو خواندگی نیست. آدم عادی کم یک سگره قدی کوچه خطا کو کنکرت دی پروردگار شاید معرفی کی تو بیا بسم الله. ما همچون به مثل شما یک شهروند یک هموطن شما، ما هم یک تاجیک هستم، ما هیچ مخالفت بر ضد شخصی ندارم. من تنها فکری خود ما میخواستم اعتراض کنم، یعنی در برنامه شما من میخواستم درک کنم که یعنی منظور از برنامه و یعنی همین استریم هایی که شما میکنین یعنی همون چیزا را من میخواستم درک کنم. من هیچ مخالفت بر ضد شما یا اینکه حکومت دیگر چیز ندارم. من میدونم که اوش در پیش تای باید کار ندارم، موزه باید کار ندارم. پروردگار شاید همون روز اوضاع چیدی یک مرا میگم جمشید جان قچاق میگیری کو یا پوت جمعش نمیجا پاپاتسانس کی همان اشتیاق با چاق میکنم. من میدونم واقعا که من گوش کو دزدی نکردم، آدم نکشتم، وطن من نفروختم، کم بغل نکردم، مهاجرت روان نکردم. در خشت تبار من نبردم در یکم قدرت‌های نظامی و ساختار دولت نموندم. کاری که کردم در همین جبران در همین استریمو یکم چی نوشتم ویدیو کردم. این برادران میرم من یکم تازه یکم کار دیگه میرم میام برابر من این نمی کار کردم همین قچی در اینترنت هم است در شخصی هم است. منظور تاگا استریمو چیه که در برابر استریم 1000 تا نمود استریم شما دکه همش منظورش نمبر 1 با اکاوس شو پروگنوز میتم سرنگونی رحمان و فکر تو میدونی چیزا را لیکن منظور تو میخوای بدون زیادتر بازم زیاد بدون کمیته امنیت وزارت کار داخلی آدم در اینجا گوش کسه گابسای هدف ما سرنگون کردن شما ساختار تو نایبن بود این اکر آزاد کردن که برای فرزندکای ما را فلکور تعلیمی جمشید جان صبی ما واقعا آزاد هستم. برادر عزیز یه دقیقه بس پیشوا و پیشنویسگی پیشوا و قفا تاجیکستان دولت دموکراتیه. بله واقعا یک دولت یعنی آزاد یک دولت در کازاد میگه که تاجیکستان دولت دموکراتیه. بله مرحمت در تاجیکستان همون دالش نرا تو همون چند در کازاد کرده میتونه که کامرا تگیرون میکنیم و تو میبینیم. چرا آوردی نشه؟ من واقعا من نمیخوام که یعنی با شما در نواری صحبت کنم چون که این خاصه برای تاجیکستان دموکرات یعنی استای میبره 50 سال ترمت منه با همون خاطر میترسی. فهمیدی تاجیکستان برای هم قد دموکراتی نبود نمیشوه. من واقعا میخواستم یک چیز رسانم. ما غیر از الله ما از هیچ کس ترسی ندارم. اینو الله میدونه و ما هم خودم میدونم. بس والله بالله تعالی دروغ میگوی. تو وقتی الله بترسی تو چهرهت نشانه میدی. تو هم ای رحمانوف میترسی هم ای الله. نه چه جوشی. ما از رحمانوف یا اینکه از دیگر ایستاها من نمیترسم. واقعا بحث کردن با شما خیلی بسیار یعنی محافظت از یک یعنی تو لوده هستی بزرگوار یعنی تو لوده هستی. نه ما لوده نه ما یک لوده هستی دیگه. نه ما اعتراض میکنم. ما فکری شخصانی اکل مزه دقیقه استریم دا اکل مزه آدم هست چیکار میکنیم تقایی همی در برم یک طالبی با قوت شگه نبود چویم ریخته سایه یک سلامش برسون همه گفته است که اما معلوم اکا جان ای تمیش سنخ با دیویژنی تو مکار برختونه
اکا همینجا هستی برادر جواب تی مظلوم ایرا بگوش نه مکا ما واقعا با شما یگان مشکلی ندارم. واقعا ما با شما مشکلی ندارم جمشید برادر، نگاه کنین. ما تنها خواستم که یعنی فکری شخصی خود رسانم، میخواستم منظور از برنامه های شما را درک کنم. ما واقعا با شما هیچ مشکلی ندارم. بزرگوار یک دقیقه جمشید، یک دقیقه انسان سالم نه دقیقه کلمه، انسان سالم دروغ نمیگه. شما از در وطن قرار دارید در بیرون وطن اکا. یا شوی تقویم کجاش در کلمزی ای ترسونچک دام گوش میکنم همین جمله گوش کاستم کن. میگم شما در خارج برادر در داخل لگجا قرار داره این اینیال. ما در تاجیکستان قرار دارم واقعا. خدا جان نگهبانت باشه، سلامت باشه. کجا اکل ما جواب شه حقیقت گفتن امجاش برای ما را بس بود که همین اول میگم من اجازه ما یک چیز میخواستم رسانم از شما خواهش داشتم اگر با اجازه شما. واقعا نگی تقایی در علم جانم بیا خیلی گبز مایلش برسان فرمان شد. واقعا مردم کل تاجیکستان واقعا از دفاع کردن از رحمانوف بر ضد مبارزه واقعا خیلی دشوار و ما با هیچ دلیل میکروفون تا بکش قاری ای کمی اسیری کمیته هم نداد اکل ماز میکروفون تا بکش کوی اسیری کمیته هم نداد وزارت کلا داخله گفته بیا که گفته نه ما میخواستم که واقعا مردم کل تاجیک تا به امروز چیزی که بر سر ما و شما آمد این یعنی از رفتار و کردار خودمان است. ما باید از ناموس خود ما خود دفاع کنیم واقعا. اول خود کدمو بوی نفهم بازم فهم مظلومه کجانه مظلومه اینم یک نمی چای باشه و هردم بشنه جای ده باور که کجان بگو بیا انشاءالله ما میخواستم رسانم به کل مردم تاجیک. ما واقعا یعنی بالای ما هیچ ظلم نیست لیکن انشاءالله این ارزو دوران یکا بشنن قطعی ما باور که خیره چیکارش میکنی و نمیزنیش که قرارش میکنی با گفزه که با ما یه پرالیل نکسی مایدان سیسته که اینجا با یک طالبین در پنجشته یک وشد کسی برادر از همون میدوند که کی یکا تکجو خواندگی برای سوال جواب کم سخت نگرفتم تقوی با گفزه. نه ما واقعا میخواستم که ما یعنی با شما هیچ خرافات بدبینی ندارم واقعا. ما تنها یعنی فکر شخصانی خدمت میخواستم رسانم مردم تاجیک یعنی اگر شما خواهید که بر بالای ما و شما ظلم نباشد ما باید یعنی دفاع کنیم از ناموس خود. من کامرا میکشم امروز ما طرف اینه گبزه تقوی گبزه بیا. خب ما دیگر هیچ چیز گفتن نمیخواهم واقعا. الله نگهبانتون. گب نیست تقوی همینجا هم کورس خاتم شتاگه تقوی ایبر هم گبزنیت شناختت کی چی در کدام مولد قرار داره برای خود سخت شده. ما واقعا تنها مکتب میانه ختم کردم. ما هیچ چیز نمیخوام یعنی واقعا ما هیچ علمی میگه شناختمش تمام. یعنی همین بدبینی و دیگر چیزها ما میخواستم که بین کل مردم تاجیک نشود انشاءالله که به نهایت خوب میشه. اکا دقیقا یک ده اسیر انسان همه که لینتش هم باید زفرچن هم داشتم سال لبوی همین پراش همون همه باید خونزای 50 بار شاکه همیه پا گفتستی بیو باز 60 بار شاکه گاب زن با گپی ناو نداره تقا معلوم شده همین هم کورس گفتس میگه هم یه جورایی میستا بوک صحبت میکنم فهمیدید کاروشی انیق شناختت که کیت بیا با گاب زاکا خدا نگهبانتونه مردم. ما هیچ همکورسی ندارم. ما واقعا از بین شما هیچ همکورسی ندارم. سلام علیکم و رحمت الله. برادر جمشید سلام علیکم. علیکم سلام و رحمت الله. ما گفتیم خیرخ شما کلماز گرمش کسی ابراکی خیلی بیا که بیو همین برادر یا چی کنیم برادر چیکار هستی خودت؟ ما به مثل شما یک انسانی که هیچ کار نمیکنم واقعا.
نه مقصد هیچ کار یک نمیکنه گفت دیگه انسان پای عادی، جمشید چوی کویده یک دیگه انسان عادی، یک مردی کار، یک انسان عادی به مثل بوار که من میدونم نه مردی نه مردی کار برادر هیچ وقت مردی کار نمی برای رحمان و دفاع نمیکنه. تو دزی بزی برادر ملای دوملای کی تو کده برادر معرفی کسا ما نه داملا هستم، یعنی دیگر نه هیچ چیز. ما به مثل شما من صد نمودم آخری گپش هم میفهمیش که کدام بیچاره خواندگی اومدگی علم داره که اسیر فرعونه ای در خاک پا جانو میتونه برادر جان نه کی نه ما یک کدام نه بیا گفت برادر جان بدون تب صدقان دیت مرا برادر این قلب بیا که اکای جمشید مایم برادر کتونم همین برادر را سوال بتم که مقصد این ما مقصد فرهنگ شناس هستم که مهاجرم تو خودت کی برادر ملای دفاع از شما یا اینکه اردیگر شخصا نیست. ما به مثل شما یک یعنی کی میخواستم صحبت کنم، یعنی منظور از همین برنامه های شما را میخواستم در کنم واقعا که ما به مثل شما یک خب برادر جان منظوری ای برنامه های ما فهماندن مردم مظلوم. برادر یک دقیقه خب فهمیدم یک دقیقه برادر منظوری برنامه های ما چیه که ما مردم ظلم دیده خودت برینه و فهمونیم که این رحمانوف یک دیکتاتور است و طریق اسلامیش بگیری یک طاغوت است که غیر از حکم الله با یک حکم دیگه کردگی است، حکم خود جاری کردگی است. ما میخواهیم مردم همین را بفهمونیم، غیر همین دیگه یگام چیزی نمیخواهیم. میخواهیم چشم مردم بکشویم که این مردم بیدار شن تا که عذاب میکشن شما ظلم میبینید. تمام والله بالله تالله قسم میخورم یگام برنامه ما غیر همین برنامه همین برادر و برنامه ما مبارز غیر حقیقت یگام چیز دیگه نیست. نه واقعا هستن راههایی که یعنی بی جنگ و گداز خرافات و دیگر چیزها. نه خوب برادر ما در کجا جنگ مردم به جنگ دعوت کردیم؟ مگر ما بخیزیم بگیم که فلان مقصد دهه ما سوید نداره جنگ میشه، یا که بخیزیم بگیم که رحمانو برای بعد رفتن رحمانو جنگ میشه؟ استاد یک دقیقه باش، هر کس در این میدان میویه این معنای خرافات چیه که جان؟ معنای خرافات یعنی یک چیزی که ما چخیت فهمم معنای خرافات یک بدبینی، یعنی با یک دیگر یک شورش مغوا برداشتن با همین معنا. از زندان رحمانوف در چند قدر طالب علم به قوتو خو که جواب در که قانع کننده نبود میدانم تون مشکل اکای جمشید جون گپ زنم اکا بخشش پیش گفتم برادر که در برنامه هستی با تو گفتنی هستیم که ما همه مردم تاجیک ما مبارزه مخالفه هر کسی که هسته، هر کسی که روشن فکر هسته، ما با اذن الله به نام الله به خاطر الله دوست می‌داریم هر یک شما را. ما نه خرافات با شما داریم نه چی، مگر ما رحمانوف بگیم که برات یک آدم با عقل با معنی با تربیه بیاید یک وطن دوست بیاید پرزیدنت شود، چی خرافات پرستی است؟ تو خرافات کاری است برادر، یا ما تروریست هستیم؟ اون دیگه مردم یعنی چیزا قبول دارن، خلق تاجیکستان چیزا قبول دارن واقعا. همین خودت برادر رژیم رحمانوف قبول داره تا که فقط به خاطر الله گپ زد، خاص به نام الله گپ زد. دروغ نگو برادر، ایمان داری انشاءالله مسلمان هستی. یعنی چی را قبول دار؟ همین رژیمی که در تاجیکستان رفته سیم برادران مرده سیان حجاب از سر گرفته سیان، ریش ممکن است آب نیست سوید نیست. وقتی که همین روز من تماشا کردم با برای 2024 حتی سازشنامه با افغانستان بستن که با این مثلا فروختن سویت اوجه تا آخر سال سویت فروختن سوید هست با افغانستان میفروشن شو و مردم تاجیک سوید نیست. در مهاجرت مردم عذاب کشیدن مهاجر شدن، همین را قبول داری تو؟
یعنی واقعا ما از این چیزا یعنی نمیدونم. ما واقعا ما از این چیزا خبر ندارم واقعا. ما یعنی در کسموس زندگی می‌کنی؟ بچه دنیا خبر داره، چه تو خبر نداری برادر؟ گفتی گپایم برادر در کسموسی تو چه عذاب در طیفو که تو میشه، در خونه همسایه تو میشه، در خونه برادر مومن و مسلمان تو میشه، تو خبر نداری. چه خب تو چه واقعا برادر بالای ای ما مسلمانی گپ هیچ میزنی؟ ظلمی نیست. واقعا بالای ما هیچ ظلمی نیست. ما آزاد زندگانی میکنیم یعنی این اثبات کننده نیست که در بالای تو نیست، در بالای سر دیگه مردم تاجیک نیست. این اثبات کننده نمیشه. شما شرم، من خودم شخصا شرم میدارم. یک برادر مسلمانی من میبروه، یک برادر تاجیکی من میبروه طرفداری رحمانوف میکنه. این شرم میدارم. من به خود من ننگ میدونم برادر. این فهمید برای خودش برادر عزیز بخش اکا الماس همینجا قرار داره. برادر عزیز اکا جمشید جان سوز هستی؟ خوب هستی انشالله؟ برادر عزیز پلاشتکر با دیگه مردم تیم چیه برادر از خداحافظی کنیم. اکا الماس قرار داره در استودیو. خب برادرای ما تبلیغات همچون سخنهای اکا جمشید ببرم که خود به خاطر الله لایک بمونه، قدیلی سکنه دستگیری کنیم. برادر کامنت های خوب نوشته کنن که همین یوتیوب ببینه و دیگرها با تقسیمش کنه. یک مردم خوب رفته ما، یک مردم گمراه ما بیدار شوند. خوش به خاطر الله برادر. من اون برادر مبارز اون برنامه ساز برادر جمشید جان. خدا نگهبان یک دستگیری کنیم برادر. الله پناهتون بر الله برادرها. برادر به کسب کارتون. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ای بابای ملا خود همینجا خارج شدی؟ ما داملا نیست واقعا. خالی اگه چی اگه امجا سوز گابزم اون لحجه خیلی گابزم بفهمیم بشنوزیم تاخی واقعا ولی بیادر در کابل هستی؟ سبحان الله. کاری چه میگم برادر نمیشه اکا جمشید جان. من ملاگی سوالای ملاگی من دادم. من گفتم که زبان این مردم من میرم، زبانی که کم این گپ میزنن من میرم. من اون برادر مبارزتون بودی هر چند میخوام کاری چه هم سخنان برادر با جو کرده استوده است. دلم نمیشه خارج شم برادر. خارج نشم چون همینجا شاید در استریم مردم زیاد باشه. در حقیقت نه اوکی اکا المازیان بیا ببرارمون باش برادر. همینجا باش شگم نداره. همی برادر کمی هستی نیستی نمیدونم. انسانی آدمی ترم یک مادر مومنه با دنیا آور شیری پاک داد. امروز آمدی در مقابل یک گروه با مثل خودتان اغوا انگیزا کسایی که امروز رحمان فاچاپا کردن میخوان. من میدونم دیگه برادرای من میدونه که شما کیین چیین، در کدام احوال قرار دارین، چی زندگی دارین. هرچند هم که مجبورتون میکنن بر ضد ما میبرونتونه. شما یک مدت ما هیچ مشکلی ندارم واقعا. زندگی ما مستک همین رحمانوف ای کدام سال راهبر کشور؟ خب طولی 32 سال. دولت ما دولت دموکراتی دیکتاتوری چه کشوره که؟ خب این چیزا مردم دیگه قبول داره. این چیزا مردم میخوان. ما فهمیدیم که کشور ما قانون در چی اومده؟ ما واقعا در این باره صحبت کردن نمیتونم چون که من تحصیل نکردم. من نمیدونم واقعا. خدا نگهبانت باشه. یگام چرا ای قرآن همه چی خبر نداری در قرآن کدام آیت ها مگی ای ایش هم نمیدونی که ای طالب علمی دست کشیدی که به خاطری که نفهماند قرآن در آمگی آیت ها یک چند آیت میدونی که نمیدونی قرآن اگم آیت میدونی آیا نه؟ از قرآن ما خواندگی نیست واقعا لیکن سوره هایی که یعنی در نماز و دیگر چیزا استفاده بردن میشه یعنی سوره ها میدونم. میدونی ها؟ قندو تابزه 20 چیزا میدونی که یک سخن حق که ما را تعلیم دادن تربیت دادن اومدن که در اون آیت قرآن در گیجوش هست. ما که قرآن خوان نیستم. میگه سخن حق در مقابل شاه ظالم ببرو بگو. ایرا قرآن میگه همین بین من تو پروردگار شاهد باشه. رحمان و فضالی میدونه که نمیدونی ها نه خدا در جواب شاهد که بیا گوش میکنم.
نمیبینم نمیدونم شم پروردگار شاهد اینجا شما حق دار بیا جواب تی. خب واقعا ما برای من هیچ یعنی بدی نکردم واقعا ما نمیدونم واقعا یعنی که تمام جواب تمیه بیا که ما جواب داری جواب داری نداری تمیه بود که با جواب داری واقعا من نمیدونم من یعنی یگان چیز نمیشه جواب دادی پروردگار بین من شاهدی دادم خیلی قلب زبان همه خیلی قبول کردم ما در همین میدی همه خیلی بفهمت که پروردگار در همین جواب من تو شاهد بود همه خیلی تقوی ما نه واقعا یعنی بدبینی بین یکدیگر یعنی که از روی انسانگری نیست ما هممون هموطن هستیم هم زبان هستیم یعنی بدی نکنیم برای وطن پیشرفت خودمون ما فکر میکنم به نهایت یعنی کار خوب و اکا ما فهمیدم سوال بین من و تو پروردگار شاهد بده ها نه بلند میتونی مردم بود جو نه ما در مورد دین واقعا ما نخوندم من یعنی تحصیل علم ندارم در بابت دین بین من و تو شاهدی شید داد پروردگار که رحمانوف ساختارش نظامش با بولت یگان فشار نیاورده تو در کار نداره تو عذاب شکنجهش ندهی ستم ظلمش ندهی همه برای شما را خوبه اعلی بهترینه پروردگار در همین جواب شاهد همین خیلی که خب این واقعا الله خودش یعنی چیزا میدونه ما و شما بنده های الله هستیم واقعا پروردگار بله میدونه ما در بین خودت من برادر عزیز گفتم پروردگار شاهد که جواب دیسم رحمان و ستمکاره خونخوره دزده حرامخوره قاتله با تمامی مقصد قشر جامعه امروز ظلم کرده آدم کشته گنتسید کسه قانونش جاری داره که روز تا روز کرسش محافظت کنه بین من و تا که شاهد پروردگار که همه گپای قلب بود ای زبان بود با در بین مردم بود این خیلی جواب میتی اگر چیزی که بخوایی نه که برادر از میگومد که همو کسایی که تر همی کارا کرده سای مجبورت میکنه همو بدونن در خودشون بگیرن که این برادر من ای این کسی هست که تیر روزا در مقابل من نه که من اون رو ساعده که ظالم قاتل که امنیت داخله ارتش رحمان حکومت ما یا برادر ما تر میزنه این برادر نمیزنه برای که این را مجبور آوردی دشنام هم کنه این برادر ما میبخشمش حقارت های حرام هم کنه بخشمش با اون سببی که جان زندگی در خطر بود این حق داشت این کار کرد دیگه راه نداشت سیتواسیش هم خیلی بود دیگه فضا در دستی نبود نه که برادر عزیز ما آزاد صحبت دارم یعنی هیچ کس یعنی یگام گپی نم نگفتی اکا واقعا آزاد صحبت دارم بالای مای چی نجده جنگ نکنین همین 4 تا اکا موضوع را میگیری ایش به ایش شخمت بوری اکا توج دیسی معلومه تقاضای در کدام حالت در کدام فضا قرار داری آخه میدونم تکا جون 20 تا 30 تا میلیون تاش خاطر کردن خود گپ زدیم تو آدم نو نیست در این میدان یا که یکم نفر نیستی که برادر عزیز گوشت کردم نفهمم چی میگوی چی میخواهی پروس هم کسایی که میورن دککو خود در مقابل الماس روزن که جب چهره ما برام دکا شرمندت میکنم کمیته امنیت وزارت کار داخله با این بازی و با این مکر نایرنگت نیست اون مکانیزمی که امروز در میدان پاک در میدانی که شهید بودگی از زندانی دیگه تبروری تمام مکانیزم اینسترومنت استفاده بری نموند خیلی مکانیزم اینسترومنت فقط سمکچتا جام میگنی پرچوگان موضوعات همشی هوی مخروس وقتی که بردم درآمدی که ادوری مردم خس بر سر ما یک فشار هم میاریم ظالم میرسونیم که حق ملت دیگ این ملت طالبای ملت ما میریم اسیرن یا آزاد چون میکنیم دیدم همه اکم نمیدونم همینجا نیم ساعت توش دیگه گپ موضوع یگان گپ زیاتی نمیزنه همون لنتای سال 66 توش میتایسه توش میتایسه همون یک زیل که یک زیل یک کلوچ هم برای بالون شه که یک ایکد یک نیستای
تمام میشکنه سرور میشه میره ناش همو کلوچ این نمیجا اکاوس نمیره وایو کانت روی کاربراتور بدونم که یک کار دیگه شبینه پیشکا دوره اوس نمیره و بیچاره برای چه برای رحمانو نگاه دوره اوجا خب پیچکا گرمی دیسه کاربراتور بنزین گردش همو محرک موتور که بخواد در خطر حکومت هموسی برادر نمیره منم کلوچ عقب ده میگم گالوفکای 36 32 دیگه گاب ندارم تقویم اکا الماس هستی نیست دیگه تغییر چیکارش کنیم غم شدیم ما خداحافظی کنیم بریم عقب زندگی مشام گاب زد هستی تغییر که خارج شدی برفتی نیست هیچ گام ندارم مرد اکا الماس مدت خد دو کیجور داخل میشوه این میره بدون برادر عزیز هموطنان عزیز که جمشید جون همین جهان بخشش او واقعا برفت این همجا 2-3 نفر دیگه قچو گاب زدن بعد تمام بره خادم خلق سلام علیکم میکروفون تو حکومتی باشه بیارش نه که حکومتی خیلی ملانه بیچاره مظلوم ما چیکار قضیه میزنه برا او واقعا برفت بیا نفر خارج مفروضه کنید خداحافظی کنیم اکا حاجی خادم خلق بفرما سلام علیکم و علیکم السلام روزه که الماس و که جمشید خوبی شکری خدا سازن بفرما بهترین خداوند نگهبانتون باشه با پیش تشکر برافت بیا دیگه برادر عزیز آواز خدمت الماس برام سلام علیکم السلام و رحمت الله استعفا رحمانوف ظالم با پیش جمشید شریفوف با پیش الماس جان استعفا رحمانوف ظالم پدرساق استعفا حکومت ظالم رحمانوف ما با مخالفایم برادر به پیش شما الهیم حرماتون دراز باشد ای پنجکند استعفا ظالم رحمانوف تمام الماس هم آواز خدم دوباره مثل الماس شو تلفن برادر مشکلی داشت واقعا استعفا رحمانوف چند کس در کامنت ها نوشته تشکر یک برادر دیگه قبولش می‌کنیم بعد خداحافظی می‌کنیم کلا دیگه یگان کس قبول نمی‌کنم تمام داخل نشین برادر عزیز که کلماز پروداکتش بود تمام دیگه بعد یگان هفته بعد دیگه بیا شکر خدا همش برمدن برفتن تمام ترا کایمه برو کمی فیره بکشیم خب تشکر زیاد دوستا قبول نکش کرده تشکر زیاد دوستا برادرها هموطنان که طرف رحمانو بدون که خطی رحمانو بکنیم میدونم زید رحمانو بدین هر چی گفتین خدا شما راضی باشه بله هموطنان عزیز دوستان گرامی این امی روزای سختی پسی که ملت داره دیده سن همت اسیر میگیره یک بیچاره برادر ما و شما را تقوی امکی یک نمی خشت برتا کمیرا در اینجا میگه بر مقابل همی گپ زن ما برادر از دشمنی به یگان ولایت ناحیه شهر و ده و کوچه نداریم برادر عزیز نداریم ما با یگان مردم روی دنیا مشکلی نداریم مشکلی ما فقط سر یک اولاد یک اویله می روه ای راهبر پرچوگان و راهبر دزدو ای رحمانو فای که با یک جامعه به قسم یا تاقی چپ چرقاتی ما در پاش موضوع شکه 3 ماه کن از کش آلیش که اگه نبود امروز شد راهبر یک کشور در بالای قالین راه میگرده مردم خواهر اپاکو بهترین یکی از زنهای دودرکای ما و شونه امرو خطار میکنه ازدواج سامان داره اکو میفهمین دودرو مرگ با اون ناموس و اکا او غیرت و اکا او کسایی که کلانا شما گذاشتن که این ملت امروز با این خوری و شکنجه و با این راه بیان با این زندگی که امروز دارند سری پس حیات مردگی های پرت افته نسلتونه من در آخر مرا گفتنیم برادر عزیز شما اکا هستین دودرو هستین در این میدان من ضعیفا را خواهرا اپورا دعوت نمیکنم او اکایی که بدین دیگه ما را ثابت نتین نصیحت نکنین راه نشان نتین چیکاری که نکن این رزولتاتی کارو برو تکه در سر زندگی دودرات اون رزولتات دکه در سر میلیون مهاجر یکت دودرکات دودرکا خوردکایی که ما را اختم من 90 تولدم میبینین
ما در ایران کشته میشیم، زندان میشیم، نابود میشیم، بعد پیش هرچه چیزی میگیم نمیگیم. این عذاب و شکنجه به مثل ملای برادر عزیز ستم انسان حق و حقوقش برادر عزیز دیگر راه نیست. هر مرد بچه در ایران جانش همین خیلی امرا قربانی نمیکنه، میگه ما ظالم نمیگه. چی گفتون میگم نمیگم، یا که یک برادر دیگه میره هر چیزتون میگه نمیگه، با او برادر دشمن نشین، جدی قبول نکنین، تحقیر دشمن نکنین. شما هدفتون نمره یک باید سرنگونی یعنی رحمانوفی دزد غارتگر بیوطن باشه برادرها. باقی خدا نگهبان همه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زنده باشین برادر عزیز. اینه کویس. خوش اومدی. مای برادر جمشید، تشکر زیاد. خدا نگهبانت. سلام علیکم. یک کلابی. علیکم با سلام. المسجد سازی خوبی؟ شکری خدا. سلامتی خوبه، کارتون خوبه؟ دوستید نکیم جمشید بر رفتن چیه؟ المسجد یک چیزی گفتم بگم برای نمیوزی نمی مرغه که برو اومد وزی اینجا بسیاری با طرفداری که استفاده کو یا چوپیک یا چوپلوس. واقعا گفتی. او بله این نمیوزی برو اومد نمیشه بر اومد کرد یا گلن تعریف کرد پرزیدنت برای انتخابات. کنی وک المسجد از ما یکا میگم اینما 2020 بود نمی آخرین ویبری پرزیدنت چشکو انتخاباتش آخرین بود. کدام سال بود؟ نمی آخرین بود. اگر باور بکنی نکنیم با خدا قسم میگم آدمایی که محکوم شده هن تویش گمانبر شده گمانبرن دلش در تفتیشات های نوخیلی همی کارکنای نمی ملیسوی همون درون کارکنای عدلیه باور میکنی نوخیلی مجبورت میکنه همون کامیرا میبرورد روز میورن نوخیلی در دست دیگر رو چکار همیتا یا چی را یک قوازه میتا میگن روز بر نموجا فرشته اگر نموجا 5 کس 6 کس هم تری او شنا میکنن فقط نمی روز نمی پدنالتی کافری ممالی ایره مسلمان گفتن امو آدم مسلمانش میگه امو آدم خودش اوجه گناهگار میشه. الو صدا تمی فهمیم بفرما. انا با چیه المسشو یا دیدی با فرومش کم یا گپ دیگه گفتم آخی برپدر یا برای چی گفتم چوپلوس نه گوسپان پلوس چکنیم امیره نمیشه ممکن دیگه نبرویان چوها نمیشه یا گوسپاندای ممالی مرامت ببرو گبزا هیچ کنمون کاروچی خدا نگهبان تو گاب نه اسماعیلی با همون خدا المسشو ما همون چی دن دو دبدیم کو تلگرام تا یگون خدمت چید مقصد آواز مون کاکا برای ورداشتن زدن پدن یگون کسا تریتوری مسکو دن. تشکر. ما یگون کسا نمیزنیم اکر نه ایتاری نمیزنیم یکی ها بچه توبه کن خدا بوده زده سا سود منکستانه توبه کن خدا من بزنیم چی کنم میکنه نه ما میگیم که نزنیم اکیر نه علمت شو گوش کنم رحمانوفا قاپیده زندان بردن در کورین همی قکار کنم نه اکیر ایره زندان انشالله دنوم خدامر خداوند امیره جون شنه گیره و همون زندان ها ببینه بعد بمبره. نه خدا جون نمره رحمانوف یا امر زنده باشنه که در زندان باشه. نه میگم همه زندان ها ببینه بعد بمبره. من علمت شو ما همی بسیاری وقت در نمازم دعا میکنم میدونی چی دعا میکنم همی چند کسی در همینجا هسته پوسکای بشنوم بدونن همی چوپلوسوش هم فقط مراد دعا میکنم که خداوند همی امامالی را خچه طاقه ام کارش کنه ام گنگش کنه ام کورش کنه ام شالش کنه. انا کت بگو برای چی؟ برای چی؟ انا نگاه که وقتی که کار کور و گنگی تاری کشید
برای رستمجانی بچهش نبینه نشنوه نتونه نوشته دیده نتونه همه نمیره. خداوند هر روز نمتری در همین 5 وقت نماز ما دعا میکنیم که همین پدنالت خداوند نمتری کنم. اینا نوری روش گرفتگی شده بجه توبه کم خدا بچه کلای بقره بمانی شده. این همی اگر همون کلای همون را بگیری دنگی چش کنی همه این همون چوپلوسوش سر میکنه یا گوسپندوشا. نه اگه کلاش نمیگیریم کلاش بزنش بیسته همون انشالله سرجم شیم انشالله در هم تلگرام بنویسه انشالله سرجم میشیم کاری بینیم که به همین اولی بهار انشالله نصیب انشالله آدم وره زندگی کنیم به وطن گاب نیست علمت شد خدا نگهبار به امان خداوند همه وقت برآمدی مهاجرا و کمبغلایی که درم آخی اینم میبروه نمی اخیر گوسپنده نمی گم بزنه بر پدرت نلت بگو پدنالت بلا رنگ موری نانی خوردن نداری پدنالت نواسش یک ماشینایی داره که نو باید ببروه گپ زنه نه یکی ما یا او. بله گفتی همون بچه که واقعا راست میگوی واقعا آخی نمو خودش یاد چون نمیه گوسپندی دیگه توبه کم خدا نخواهی تله قطی گاب زسته همین تله وقتی بولو تله رنگ همون رنگی در برنامه های آینده صحبت منیم گاب نیست مایلی خوب علمت شو پانوت مایلی با همون خداوند انشالله غالب میشیم خدا نگهبان انشالله مایلی خوب خدا نگهبان. تشکر زیاد برادران عزیز کسانی که اینجا مونده کسانی که کامنت کرده کسانی که برآمد کرده کسانی که نتونستین تو قبول کرده بخشش زیاد تشکری میکنم که برادرها اشتراک کرده. بازم یه بار دیگه میگم که در کانال ما ابونه شدن فراموش نکنه подписаться بکنه لایک تونه بمونه دستگیری شما پیشروی ما باقی خدا نگهبان. سلام علیکم.